تصویر بزرگ. نویسنده شان کارول. انتشارات آوای بوف. avayaboof.com. خاستگاه و هدف حیات. در یک پرواز شلوغ به مقصد کنفرانسی در شهر بوزمن در ایالات مونتانا من داشتم مقالاتی تحقیقاتی درباره ارتباط بین فیزیک آماری و خاستگاه حیات را مطالعه می کردم. مردی که کنار دست من نشسته بود نگاهی به آنها انداخت. سپس کنجکاوانه اظهار نظر نمود که بله، من با آن تحقیقات به خوبی آشنا هستم. در مقام یک فیزیکدان حرفه‌ای شما به کسانی برخورد می‌کنید که تئوری‌هایی درباره چگونگی کار جهان دارند و مشتاقند که آنها را با شما به اشتراک بگذارند. این تئوری‌ها ندرتاً خیلی وعده دهنده نیستند. شاید مطالعه حیات نیز به همین تعداد مشتاقان پرجاذبه‌ای را جذب می‌کند. اما ما یک پرواز طولانی در پیش داشتیم. من از او پرسیدم درباره موضوع چه فکرهایی دارد. او با اشاره سرش به نشانه رضایت جواب داد: این که آسان است. هدف حیات این است که دیوکسید کربن را هیدروژنه کند. این جوابی نبود که من انتظارش را داشتم. من خوشبختانه کنار مایکل راسل نشسته بودم که یک زمینشناس شیمیایی در آزمایشگاه نیروی محرکه جت در ناسا بود که نزدیک به انستیتوی تکنولوژی کالیفرنیا، یعنی محل کار خودم، قرار دارد. این یک اتفاق کاملا غیر مترقبه نبود. او و من هر دو برای سخنرانی در همان کنفرانس مسافرت می کردیم. معلوم شد که راسل یک شخصیت راهبردی، گرچه تا حدی بت شکنانه، در مطالعه خاستگاه حیات است و کسی که رویکردش به خصوص فیزیک دوستانه است. ما به خوبی همراه هم شدیم. راسل یکی از رهبران بخشی از بحث خاستگاه حیات است که باور دارند که اولین گام مهم ظهور متابولیسم بوده است. این اردوگاه پیشنهاد می‌کند که اتفاق اصلی ظهور یک شبکه کاملی از فعل و انفعالات شیمیایی است که انرژی آزاد موجود در محیط کره زمین جوان را مورد استفاده قرار داده که بعداً و به محضی که رونوشت سازی شروع شده می‌توانست از آن استفاده کند. علاوه بر این، یک اردوگاه اول رونوشت سازی هم وجود دارد که در جامعه بین دانشمندان مورد استقبال فراوانی است. این افراد متمایلند که فکر کنند که منابع انرژی نسبتاً فراوان بوده و مشکل ساز نیستند و جهش مهم در پیشرفت حیات سنتز یک مولکول حامل اطلاعات، احتمالاً RNA ریبونوکلئیک اسید است که میتواند خودش را رونوشت سازی کرده و اطلاعات ژنتیکش را به نسل‌های بعدی منتقل کند. ما درباره این عدم موافقت داوری نمی‌کنیم. سوالات سختی وجود دارند که ما هنوز هم برای آنها جوابی نداریم. اما اینها سوالات ناامید کننده ای نیستند. پیشرفت‌هایی برای فهمیدن خلق حیات که در چندین جبهه هم به طوری نظری و تجربی به انجام رسیدند. به هر ترتیبی که متابولیسم یا رونوشت سازی ظاهر شده اند، اما هر دو الزامی هستند و بخشی از لذت علم این خواهد بود تا به چگونگی جور آمدن همه اجزا با هم در یک نحوه اجرا پی برده شود. اگر شما در نظر دارید تا بدانید که حیات چگونه شروع شده است، منطقی است که به ویژگی‌هایی نظر بیاندازید که در فرم‌های گوناگون حیات مشترک هستند. به نظر می‌رسد که یکی از این ویژگی‌ها نیروی رانش پروتونی باشد که در کانویاس اسموسیسی درگیر است که در فصل 30 مورد بحث قرار دادیم. قشای سلولی از فوتون‌ها یا از ترکیباتی از قبیل قندها انرژی جمع کرده و این انرژی را مورد استفاده قرار می‌دهد تا الکترون‌ها را به بیرون از سلول رانده تا پروتون‌های اضافی در داخل سلول به جا بمانند. دفع دو جانبه پروتون‌ها نیرویی ایجاد می‌کند که می‌تواند برای انجام کار مفید مانند تولید ATP مورد استفاده قرار گیرد.
حیات این ایده را از کجا اخذ کرده است؟ این دقیقاً راه روشنی برای دستکاری انرژی توسط سلول نیست. وقتی که در سالهای 1960 فرایند کانویوس اسموسیس را پیتر میچل و جنیفر مویل مورد تحقیق قرار دادند، در جامعه زیست شناسی با شک بسیار زیادی روبرو شدند تا اینکه مدارک و شواهد تجربی کارهایشان را به اطمینان رساندند. ممکن است حقیقتی که طبیعت این تکنیک را به این حد مفید یافته سرنخی باشد که از ابتدا آن را مورد استفاده قرار داده است. این همان جایی است که هیدروژن کردن گاز کربونیک وارد می شود. اظهار نظر راسل به این حقیقت اشاره دارد که انرژی آزاد در مخلوطی از گاز کربونیک و گاز هیدروژن گنجانده شده است که هر دوی آنها در بعضی از محیط‌های کره زمین جوان به وفور یافت می‌شوند. اگر کربن موجود در CO2 به گونه‌ای بتواند 2 اتم اکسیژن را جدا کرده و به جای آن هیدروژن جانشین کند، برای ما گاز متان و مولکول آب به دست می‌دهد. متان یک پرکربندی است که انرژی آزاد کمتری دارد. تا آنجا که قانون دوم ترمودینامیک مد نظر است، این یک دگرگونی است که می‌خواهد اتفاق بیفتد. این امر به خودی خود اتفاق نمی‌افتد. هر وقت شما یک شمعی را روشن می‌کنید یا هر چیز دیگری را آتش می‌زنید، شما با ترکیب کردن ماده سوختی با اکسیژن انرژی آزاد را رها می‌سازید. اما شمع‌ها همینطوری آتش نمی‌گیرند، بلکه محتاج جرقه‌ای هستند تا فعل و انفعال را شروع کنند. در مورد گاز کربونیک ما محتاج چیزی پیچیده‌تر از یک جرقه هستیم. ابداع فعل و انفعال‌هایی که تدریجاً اکسیژن را از کربن جدا ساخته و به جای آن هیدروژن جانشین کنند آسان است. مسئله این است که در حالی که این توالی به طور کلی انرژی آزاد می‌کند، اما گام‌های لازم اولیه در واقع هزینه بر پر انرژی بوده، لذا به خودی خود رخ نمی‌دهند. استخراج انرژی آزاد از گاز کربونیک مثل دزدی از بانک است. پول زیادی در بانک وجود دارد، اما شما باید کوشش فراوانی انجام دهید تا پولها را از آنجا بیرون بیاورید. تعدادی از محققان من جمله ویلیام مارتین و نیکلین علاوه بر راسل به سختی کوشش کردند تا سناریوهایی را پیدا کنند که در آنها توالی مناسب فعل و انفعالها می توانند در مسیر دقیقی قرار گیرند تا وفور انرژی آزاد محیط را مورد استفاده قرار دهند. اینها فوتوفن‌های متعددی در اختیار دارند. یکی از اینها کاتالیز است، یعنی سرعت بخشیدن به فعل و انفعال مورد نظر با استفاده از ترکیبات مجاوری که خودشان فعل و انفعال نمی کنند، اما می توانند شکل یا ویژگی های مواد شیمیایی درگیر را تغییر دهند. دیگری عدم تعادل است، یعنی عدم تعادل در وضعیت‌های مکان‌های مجاوری که می توانند مورد استفاده قرار گرفته تا فعل و انفعال مورد نظر را به جلو برانند. این اجزا در محیطی مناسب، یعنی چشمه‌های هایدروترمال یا آب گرم، عمق دریاها، مخصوصاً چشمه‌های قلیایی در هم می‌آمیزند، یعنی جایی که مواد شیمیایی جذب کننده پروتونی تولید می‌شوند. این چشمه‌ها تنها محیط‌های محتملی نیستند که می‌توانیم در آنها در جستجوی خاستگاه‌های حیات باشیم. یک مثال دیگر آتشفشان‌های مارپیچی گلی هستند که یکی دیگر از ساختارهای کف اقیانوس‌ها هستند که ممکن است برای حیات آغازین مناسب بوده باشند، اما چشمه‌های قلیایی ویژگی‌های خوبی دارند. راسل بر اساس دیدگاهش برای خاستگاه حیات حتی در سال 1988 نوع خاصی از تشکیلات زمینشناسی را پیش بینی کرد که تا آن وقت کشف نشده بودند، یعنی چشمه‌های زیر آبی که قلیایی، گرم ولی نه خیلی داغ، به شدت متخلخل، با محفظه‌های کوچک غربالی مانند شده و نسبتاً باثبات و پایدار. ایده بود که بسته‌ها می‌توانند نوعی حجره شدن را حتی قبل از وجود هر گونه غشای سلولی ارگانیک در اختیار بگذارند و عدم تعادل بین مواد شیمیایی قلیایی در چشمه‌ها و آب سرشار از پروتئین اقیانوس‌ها که در همه اطراف بودند
طبیعتاً یک نسخه ای از نیروی رانش پروتونی را تولید می‌کنند که اینقدر مورد علاقه سلول‌های زیست شناسی است. در سال 2000 گریچن فروگرین در یک کشتی در وسط اقیانوس اطلس به عنوان عضوی از هیئت اعزامی که به رهبری دبرا کیلی زمینشناس دریایی مشغول تحقیقات بودند، به طور اتفاقی به یک مجموعه از برج‌های سفید شبح مانند در ویدیویی برخورد کرد که توسط رباتی از عمق کف دریا فیلم برداری شده بود. خوشبختانه همراه آنها زیردریایی بود به نام آلوین و خانم کلی برنامه ریزی کرد تا این ساختارها را از نزدیک مورد تجسس قرار دهد. تحقیقات بعدی نشان دادند که آنها دقیقاً نوعی از تشکیلات چشمه‌های قلیایی هستند که راسل پیش بینی کرده بود. 2000 مایل در شرق ایالت کارولینای جنوبی که خیلی از خط الرأس وسط اقیانوس اطلس دور نیست، میدان چشمه‌های آب گرم شهر گم شده حداقل 30,000 سال قدیمی است و ممکن است که واقعاً اولین مثال شناخته شده از یک نوع بسیار شایع تشکیلات زمین شناسی باشد. چیزهایی وجود دارد که ما هنوز هم درباره کف اقیانوس‌ها نمی‌دانیم. شیمی موجود در چشمه‌ها مانند آنهایی که در شهر گم شده هستند، غنی بوده و با نوعی از گرادیان انباشته شده که می‌تواند به طور منطقی راه‌های متابولیک حیات را از پیش متصور شود. فعل و انفعال‌هایی آشنا از تجربیات آزمایشگاهی توانستند تعدادی اسید آمینه، قندها و سایر ترکیباتی را تولید کنند که برای مونتاژ نهایی RNA مورد لزوم هستند. در تفکرات احتمالی اول، متابولیسم منبع نیرویی که توسط عدم تعادل ارائه می شود باید اول بیاید تا بالاخره شیمی منجر به حیات بر کل آن سوار شود. آلبرت سنت گیوریگی، فیزیولوژیست مجارستانی که در سال 1937 جایزه نوبل پزشکی را برای کشف ویتامین C برنده شد، یک وقتی نظریه‌ای ارائه داده بود که زندگی چیزی نیست مگر یک الکترون که به دنبال جایی برای استراحت می‌گردد. این یک خلاصه خوبی برای دیدگاه متابولیسم اول است. در بعضی هیکل‌بندی‌های شیمیایی، انرژی آزاد ذخیره شده است و حیات یک راهی برای آزاد کردن آن است. یکی از جنبه‌های متقاعد کننده تصویر این است که کار در حقیقت از این امر که ما می‌دانیم که زندگی وجود دارد به طور عقب رو به زندگی چگونه شروع شده است پیش نمی‌رود. در عوض این امر متصور این است که حیات راه حلی برای یک مسئله است. اینکه ما مقداری انرژی آزاد داریم. چگونه آن را رها کنیم؟ دانشمندان نجومی فرض کردند که چشمه‌های آب گرم مانند شهر گم شده اقیانوس اطلس ممکن است در ماه سیاره مشتری به نام یوروپا یا ماه سیاره زحل به نام انسلادوس به وفور موجود باشند. اکتشافات آینده منظومه شمسی ممکن است بتوانند این تصویر را تحت آزمایشات متفاوتی قرار دهند. در زیست بومی محققان تولید حیات، توضیح دهندگان متابولیسم اول در یک اقلیت با شهامتی قرار دارند. شایع ترین روی کرد همانطور که قبلا اشاره رفت همان رونوشت سازی اول است. متابولیسم اصولاً سوزاندن ماده سوختی است، چیزی که ما در همه اطرافمان می‌بینیم. از سوزاندن یک شمع تا روشن کردن موتور اتومبیل. رونوشت سازی به نظر سخت‌تر و گرانبهاتر بوده و مشکل‌تر به دست می‌آید. اگر بخشی از حیات وجود داشته باشد که بتواند به عنوان تنگنایی برای شروع آن باشد، این حقیقت است که موجودات زنده بتوانند خودشان را تولید مثل کنند. آتش یک فعل و انفعال به خوبی شناخته شده است که به راحتی خودش را باز تولید می کند. در بیشه‌زار از درختی به درختی می جهد، اما بنا به اکثر تعاریف به عنوان موجود زنده به حساب نمی آید. ما به دنبال چیزی هستیم که اطلاعات را از طریق فرایند تولید مثل حمل کند. چیزی که نسل‌هایش مقداری از اطلاعاتی را حفظ کنند که از کجا آمدند. مثال ساده‌ای از چنین اتفاقی وجود دارد. بلورها یا کریستال‌ها.
بعضی از انواع خاص اتم‌ها می‌توانند خودشان را در طرح‌های منظمی سازمان دهند که در این وضع به آنها کریستال می‌گویند. همان اتم‌ها ممکن است ساختارهای کریستالی دیگری را پشتیبانی کنند. وقتی کربن خودش را در یک طرح مکعبی مرتب می‌کند، ما الماس خواهیم داشت. اما اگر به طور 6 ضلعی طرح بگیرد، ما فقط گرافیت خواهیم داشت. کریستال ها با اضافه کردن اتم ها می توانند رشد کنند و بعداً به طور مقتضی با شکستن به 2 نیمه تقسیم شوند. هر کدام از نسل های بعدی ساختار کریستالی والدش را به ارث می برد. گرچه داریم نزدیک می شویم، اما این هنوز هم حیات نیست. در حالی که ساختار اساسی کریستال می تواند به ارث برسد، گوناگونی در این ساختار یعنی موتاسیون نمی تواند به ارث برسد. مطمئناً گوناگونی در کریستال ها ممکن است. کریستال های واقعی اغلب مملو از ناخالصی هستند یا از نقوصی زجر میبرند که در نتیجه آنها ساختارشان طرح غالب را دنبال نمی کند. اما راهی برای انتقال اطلاعات مربوط به این گوناگونی ها به نسل های بعدی وجود ندارد. چیزی که ما در نظر داریم یک پیکربندی است که شبیه به کریستال است که در آن یک ساختار ثابتی وجود دارد که میتواند تولید مثل کند، اما پیچیده تر از یک طرح تکراری ساده است. چیزی که ما لازم داریم توسط جان فون نیومن شرح داده شده که یک ریاضیدان باهوش مجارستانی آمریکایی بود که نقش عمده‌ای در پیشرفت مکانیک کوانتومی، مکانیک آماری و تئوری بازی داشته است. در دهه 1940 او در واژه‌های انتزاعی چیزی را پایه‌گذاری کرد که برای یک سیستم اگر بخواهد خودش را در طریقی بی انتها تولید مثل کرده یا تحول یابد لازم می‌آید. ماشین او یعنی سازنده جهانی فون نیومن که نه تنها حاوی مکانیزمی برای به انجام رساندن واقعی خود رونوشت سازی است، بلکه دارای نواری است که ساختار ماشین را رمزگذاری کرده است. خود رونوشت سازانی شبیه به ایده فون نیومن تکمیل شده با امکان موتاسیون و تحول در شبیه سازی های کامپیوتری پیاده شدند. هنوز هم کسی ماشینی فیزیکی با مقیاس بزرگی نساخته که به این طریق رفتار کند، اما هیچ چیزی در قوانین فیزیک وجود ندارد که مانع ما برای انجام این کار شود و ناسا و سایر سازمان‌ها این امکان را به طور جدی مورد تحقیق قرار دادند. آیا پیاده کردن فیزیکی سازنده جهانی فون نیومن مصداق زنده بودن است؟ آروین شرودینگر در کتاب حیات چیست الزام انتقال اطلاعات به نسل‌های بعدی را تشخیص داد. کریستال‌ها چنین کاری نمی‌کنند، اما به آن نزدیک می‌شوند. با در نظر گرفتن این امر، شرودینگر پیشنهاد کرد که مقصر باید نوعی کریستال بی‌تناوب باشد. یعنی مجموعی از اتم‌ها که به روش تولید مثلی با هم جور هستند، اما باید مجموعی باشد که استعداد حمل و نقل مقادیر قابل ملاحظه‌ای از اطلاعات را دارا باشد، به جای اینکه به سادگی یک طرح توتیوار را تکرار کند. این ایده موجب تحریک تخیلات 2 دانشمند جوان شد تا به دنبال معین کردن ساختار مولکولی شوند که واقعاً اطلاعات ژنتیکی را منتقل می‌کند. فرانسیس کریک و جیم واتسون که مارپیچ مضاعف دی را استنتاج کردند. دای اکسی رایبونوکلئیک اسید یا دی مولکولی است که اساساً همه ارگانیسم‌های زنده شناخته شده آن را مورد استفاده قرار می‌دهند تا اطلاعات ژنتیکی را انبار کنند که عملکردهایشان را هدایت می‌کنند. ویروس‌هایی وجود دارند که بر RNA وابسته هستند تا بر DNA، اما این امر که آیا این ویروس‌ها موجودات زنده هستند یا نه مورد مناقشه است. این اطلاعات در ردیف‌هایی از 4 حرف رمزگذاری شده که هر کدام با یک مولکولی همخوانی دارد به نام نوکلئوتید: آدنین، تایمین، سایتوسین و گوانین. این نوکائوتیدها الفبایی هستند که در آنها زبان ژنی نوشته می شود. این 4 حرف با هم زنجیره می شوند تا
تا رشته‌های طویلی را برپا کرده و در شکل یک مارپیچ مضاعف به دور هم لفاف شوند. هر رشته حاوی همان اطلاعات رشته دیگر است. چون که نوکلئوتیدهای واقع در یک رشته با نوکلئوتیدهای مکمل در رشته دیگر مزدوج می شوند. آها با تیها و سیها با جیها زوج می شوند. همانطور که واتسون و کریگ با مقداری کتمان حقیقت قانع شده در مقالهشان ذکر کردند، از ما پنهان نمانده است که زوج شدن خاصی که ما فرض گرفته ایم بلافاصله تصور یک مکانیسم محتمل کپی برداری برای مواد ژنتیکی را ایجاد می کند. اگر احتمالاً توجه نکرده باشید، مکانیسم کپی کردن اینطوری است. دو رشته دی ان ای می توانند از هم باز شده و بعد از آن به صورت قالب استفاده شوند. نوکلئویدهای آزاد در جاهای مناسب در هر رشته از هم جدا شده‌ای قرار می گیرند. از آنجا که هر نوکلئوتیدی فقط با زوج خاص خودش جور می شود، نتیجه این فرآیند دو کپی از مارپیچ مضاعف اولیه خواهد بود. حداقل تا آنجا که مضاعف سازی بدون خطا انجام گیرد. اطلاعات رمزگذاری شده در دی ان ای عملکردهای زیستشناسی داخل سلولی را هدایت می کند. اگر ما به دی ان ای به صورت یک ردیف از طراحی‌ها فکر کنیم، ممکن است حدس بزنیم که بعضی از متشابهان مولکولی به مثابه یک کارگر ساختمانی جلو آمده و طرح اوژالیدی را مطالعه کرده و بعداً رفته و کاری را که از او درخواست شده انجام می‌دهد. اما زیستشناسی سلولی یک لایه دیگری از بوروکراسی را در این عملکرد وارد می‌کند. پروتئین‌ها مستقیماً با دی ان ای فعل و انفعال نمی‌کنند. این کار به عهده RNA است. از نظر ساختاری RNA شبیه به DNA است، اما معمولاً به شکل تک رشته‌ای می‌آید. اسکلت رشته‌های RNA کمی از DNA متفاوت است و RNA آدنین را با یوروسیل زوج می‌کند، نه با تایمین. RNA از نظر شیمیایی از DNA کم ثبات‌تر است، اما در توالی نوکلئوتیدی خاص خودش می‌تواند اطلاعات معادلی را حمل کند. وقتی که دو رشته دی ان ای از هم باز می شوند، اطلاعات به بیرون رخنه کرده و توالیهای آنها بر قطعات RNA کپی می شوند. به این قطعات RNA پیامبر می گویند که اطلاعات ژنتیکی را به واحد متفاوتی در داخل سلول یعنی رابیوزوم می برند. رابیوزوم ها که در سال 1950 کشف شده اند، ساختارهای پیچیده‌ای هستند که اطلاعات موجود در RNA را برداشت کرده و آن را برای ساختن پروتئین‌ها مورد استفاده قرار می‌دهد. این فرآیند چند مرحله‌ای یک سیستم نسبتاً با ثبات اطلاعات DNA را قادر می‌سازد تا با استفاده از پیامبر با ثبات کمتر و تسهیلات کاملاً جدایی مولکول‌های مفیدی را بسازند. درست مانند حجره شدن و متابولیسم، تکثیر با مشکل ما چگونه از آنجا به اینجا رسیده ایم روبروست که همان مرتبط کردن ساختارهای پیچیده زیست شناسی مدرن امروزه با سیستم‌های ساده‌ای است که احتمالاً می‌توانند از بیرجانان به حیات پا گذاشته باشند. برای حجره‌ای شدن ما باید بفهمیم که چگونه دو لایه‌های ساخته شده از فسفولیپیدها را به دست آورده‌ایم. و جواب ممکن است در اسیدهای چرب باشد. برای متابولیسم ما باید بدانیم که چگونه به سلول‌هایی برسیم که با نیروی رانش پروتئینی تحریک پیدا می‌کنند و جواب می‌تواند در محفظه‌های متخلخل چهارچشمه‌های قلیایی باشد. برای رونوشت‌سازی باید بدانیم که چگونه به DNA رسیده‌ایم و جواب ممکن است RNA باشد. رابطه DNA با RNA مثل رابطه سنت دهن به دهن شعر با کلماتی باشد که در کتاب‌ها نوشته شدند. همان اطلاعات را می‌توان با هر دو وسیله منتقل کرد، اما DNA به مراتب قابل اعتمادتر و باثبات‌تر از RNA است. اما DNA هم به اندازه کافی پیچیده است که مشکل بتوان دید که چگونه به خودی خود پا به عرصه هستی گذاشته است.
وقتی که DNA کپی برداری می شود، بخش مهمی از کار پروتئین ها را انجام می دهند. اما فرض بر این است که پروتئین ها با استفاده از اطلاعات رمزگذاری شده در DNA ساخته شوند. چگونه هر یک از اینها می توانند بدون اینکه دیگری از قبل وجود داشته باشد سر برآورند؟ جواب مورد علاقه محققان خلقت حیات سناریویی است که به جهان RNA معروف است. ایده اساسی توسط یک عده از افراد من جمله الکساندر ریچ، فرانسیس کریگ، لیسی اورگل و کارل وئوس در سال 1960 پیشنهاد شده. DNA در ذخیره کردن اطلاعات کار خوبی انجام می دهد و پروتئین ها در عملکردهای بیوشیمیایی به خوبی کار می کنند. اما RNA قادر است هر دو کار را انجام دهد. گرچه به خوبی هیچ کدام کار نمی کند. RNA می تواند قبل از DNA یا پروتئین آمده باشد و به عنوان اساس یک فرم بدوی‌تر و کم قدرت‌تری از حیات اولیه خدمت کرده باشد. قبل از اینکه تحول و تکامل تدریجاً مسئولیت‌ها را به DNA و پروتئین‌ها محول کند. نقش RNA در استخراج اطلاعات از DNA خیلی زودتر شناخته شده، اما مدتی طول کشید تا زیستشناسان محقق کنند که RNA می‌تواند به عنوان کاتالیز عمل کرده، سرعت فعل و انفعالات بیوشیمیایی را سرعت بخشیده و بر آنها حکم روایی کند. مخصوصاً رایبوزوم‌ها که در دهه 1980 کشف شدند، نوع خاصی از RNA هستند که می‌توانند هم سنتز خودشان و همچنین سنتز پروتئین‌ها را کاتالیزوری کنند. واژه رایبوزوم به طور ناراحت کننده‌ای شبیه به رایبوزوم است. معلوم شده که بخش کلیدی کمپلکس رایبوزوم از RNA رایبوزومی تشکیل شده است. یعنی رایبوزوم ها اکثراً رایبوزوم هستند. اصطلاحات پیچیده مانند این هستند که دانشمندان جوان را به طرف فیزیک و نجوم می‌کشانند تا زیست شناسی. تحقیقات بیشتری نشان دادند که انواع گوناگونی از RNA وجود دارند که مسئول وظایف مختلفی در داخل سلول هستند. علاوه بر RNA پیامبر و RNA رایبوزومی، ما RNA ناقل داریم که اسیدهای آمینه را به محل مناسبی منتقل می‌کنند تا از آنها پروتئین‌ها ساخته شوند. RNA تنظیمی که به بیان ژن‌ها کمک می‌کند و انواع دیگری از آنها. این اکتشافات کمک کردند تا فرضیه دنیای RNA را مشهورتر کنند. اگر شما می‌خواهید که حیات از دیدگاه اول رونوشت سازی شروع شود، محتاج مولکولی هستید که می‌تواند اطلاعات ژنتیکی را بدون اتکا به سایر مکانیزم‌های پیچیده حمل کند تا خودش را تولید مثل کند. به نظر می‌رسد که RNA مفیدترین نکته باشد. ایده‌ای که RNA ممکن است اولین ناقل اطلاعات ژنتیکی بوده و این امر که هم می‌تواند خود بازسازی کرده و هم سایر ساختارهای بیوشیمیایی مفید را مونتاژ کند، متقاعد کننده و زیباست. مانند هر پارادایم خوبی، یکی از ویژگی‌های بزرگ سناریوی دنیای RNA این است که محرک به مقدار زیادی تحقیقات هیجان انگیز شده است. واقعیتی را در نظر بگیرید که RNA بتواند یک آنزیم باشد. یعنی بتواند کاتالیز کننده فعل و انفعالات شیمیایی هم برای خودمونتاژی و هم سنتز پروتئینی باشد. چون این توانی از کجا آمده است؟ کاملا آشکار است که چگونه یک رشته از نوکلئوتیدها می توانند اطلاعات را ذخیره کنند. اما به مثابه یک آنزیم رفتار کردن استعداد کاملا متفاوتی است. این سوال در یک آزمایشگاه جالب توجه توسط دیوید بارتل و جک زوستوک در سال 1993 مورد بررسی قرار گرفته است. زوستوک جایزه نوبل سال 2009 را برای تحقیقات درباره اینکه کروموزوم‌ها چگونه حین تقسیمات DNA محافظت می‌شوند سهیم شد. تکنیک آنها در اصل یک روایت از تحول داروینی با کمک انسان‌ها بود
این محققان با مقدار زیادی از RNA غیر انتخاب شده، یعنی از تریلیون‌ها مولکول RNA بدون هیچ توالی خاصی در نوکلئوتیدهایشان شروع کردند. آنها بعداً قسمت کمی از این مولکول‌ها را جدا کردند. بخشایی که به نظر می‌رسید تا حدی در ارتباط با درجات بالای کاتالیز کردن هستند و کپی‌های زیادی از آنها ساختند. این تکنیک را چندین بار تکرار کردند. آنها به دنبال RNA‌هایی بودند که بعضی فعل و انفعالات خاصی را کاتالیزی می‌کردند و از آنها رونوشت سازی می‌کردند. در هر مرحله رونوشت سازی موتاسیون‌های غیر مترقبه اتفاق می‌افتادند که گاهی منجر می‌شدند که RNA رونوشت سازی شده کاتالیزور بهتری از عقابش باشد. بعد از فقط 10 بار تکرار این تکنیک نتایج آشکار شدند. آخرین توده مولکولی تقریباً 3 میلیون برابر اثر بهتری در کاتالیز کردن فعل و انفعالات داشت تا نمونه اولیه. این یک نمایش روشن از این است که چگونه موتاسیون غیر مترقبه و یک طرفه می تواند منجر به بهبود قابل ملاحظه‌ای در استعداد مواد شیمیایی برای به انجام رساندن عملکردهای مفید زیست شناسی شود. پیشرفت دیگر از کارهای زیست شناسانی به نامهای تریسی لینکلن و جرالد جویس در سال 2009 به دست آمد. آنها توانستند یک سیستمی از 2 مولکول‌های آنزیمی RNA یعنی رایبوزایم بسازند که همراه خود رونویسی پابرجایی انجام می‌دادند. این مولکول‌ها بدون هیچ کمکی از پروتئین‌های اطراف یا ساختارهای زیست شناسی دیگر می‌توانند کاملاً یکدیگر را طی حدوداً 1 ساعت مضاعف کنند. از این هم بهتر، این مولکول‌ها گاهی موتاسیون پیدا کرده و در نتیجه دچار تحول داروینی می‌شوند که ساختارهای اسلحه‌تر به طور ارجحی بقا پیدا می‌کنند. این به هیچ عنوان یک سلول نیست، اما لازم نیست که شما کوشش زیادی بکنید تا ببینید که این امر می‌تواند یکی از گام‌ها در مسیر راهی باشد که از شیمی به حیات ختم می‌شود. حتی اگر RNA نقش اصلی در خاستگاه حیات داشته باشد، ما هنوز هم تصویر کاملی در دست نداریم. حجره‌ای شدن، متابولیسم و تولید مثل همه باید دور هم جمع شوند. RNA 2 لایه‌های ساخته شده از اسیدهای چرب ممکن است همزیگرا باشند. یعنی می توانند یکدیگر را کمک کنند تا در محیط خشن کره زمین آغازین شکوفا شوند. یک غشا می تواند RNA شکننده را از هرج و مرج خارجی محافظت کرده به آن کمک کند تا به مدت کافی بقا پیدا کرده تا بتواند تولید مثل کند. در این حال یک مولکول RNA می تواند سایر مولکول‌های زیست شناسی را به داخل غشا جذب کرده تا حدی به آنها کمک کند که به طور طبیعی به 2 بخش تقسیم شود. نوع بدوی تقسیم سلولی. ممکن است استقرار متابولیسم فوتوفن بیشتری لازم داشته باشد، با وجود اینکه زوستوک فکر نمی کند که این امر مشکل بزرگی باشد. او یک پیش سلول را متصور می شود. RNA‌ای که در یک غشای ساده محفظه دار شده. روی برکه‌ای معلق است که یک سمت آن گرم و یک سمت آن خنک‌تر است. جریان‌های انتقال گرمایی این پیش سلول را بین منطقه گرم و سرد هل می‌دهند. در انتهای سرد، RNA با جمع‌آوری نوکلئوتیدها از محیط رشد کرده و 2 رشته RNA یکدیگر را طوری در آغوش می‌کشند که گویی دنبال گرم کردن یکدیگر هستند. وقتی این پیش سلول به طرف گرمتر برکه کشیده می‌شود، گرما بیشتر شده 2 رشته را تدریجاً از هم جدا می‌کند. در اینجا قشای معدودی از مولکول‌های اسید چرب را به خودش می‌چسباند تا وقتی که تقسیم شود. و ما حالا 2 پیش سلول داریم که هر کدام یک رشته DNA دارند. هر دو اینها به طرف سرد برکه کشیده شده و تناوب پیش حیاتی دوباره شروع می‌شود. راسل و طرفداران متابولیسم اول فکر نمی‌کنند که وضع به همین آسانی باشد. آنها باور دارند که کار مشکل مونتاژ یک سیستم پیچیده از فعل و انفعالات شیمیایی است که می‌توانند انرژی آزاد محیط را مورد استفاده قرار داده
نیروهای رانش پروتئینی را در حجره‌های چشمه‌های زیرآبی متخلخل راه اندازی کنند. آنها پیشنهاد می‌کنند که این فعل و انفعال‌ها در این جاها به طور طبیعی از هر منبع سوخت انرژی آزاد اطرافی تغذیه می‌کنند که بتوانند پیدا کنند. این ممکن است به این معنی باشد که آنها با داخل شدن در غشاهای اسیدهای چرب خود را از صخره‌ها آزاد کرده و از طریق آنزیم‌ها و با نظم دادن به فعل و انفعالاتشان که بالاخره به RNA تبدیل می‌شوند به راهشان ادامه دهند. و امکان این هست که هر دو سناریو درست باشند یا هیچ کدام درست نباشند. هیچ دلیلی وجود ندارد که فکر کنیم که ما نخواهیم توانست که معلوم کنیم که حیات چگونه شروع شده است. هیچ دانشمندی جدی که درباره خاستگاه حیات کار می‌کند، حتی آنهایی که شخصاً دیندار هستند، به یک فرایند خاصی اشاره نمی‌کنند و نمی‌گویند که این همان گامی است که ما لازم داریم تا متوسل به حضور یک نیروی حیاتی غیر فیزیکی یا بعضی عناصر برای دخالت‌های ماوراء طبیعت بزنیم. اعتقاد راسخی وجود دارد که فهمیدن خلقت حیات موضوع حل معماها درون قوانین شناخته شده طبیعت هستند و نه درخواست کمک از خارج از آنها. چون این اعتقادی از سابقه باور نکردنی تاریخی برمیخیزد که علم مستقر کرده است، در حالی که سوالات زیادی درباره خاستگاه حیات وجود دارند که علم هنوز جواب نداده. تعداد بسیار زیادی مسئله وجود دارند که جواب داده شده‌اند که هر کدام از آنها می توانسته مشکلی بوده باشد که علم فقط به تنهایی قادر به جوابش نبوده است. اظهار نظر مطمئنانه ایمانوئل کانت را به خاطر بیاورید که گفته هرگز نیوتنی برای یک برگ علف وجود نخواهد داشت. گونه ها چگونه از گونه های ماقبل تحول می یابند؟ مولکول‌های ارگانیک چگونه سنتز می‌شوند؟ غشاهای سلولی چگونه مونتاژ می‌شوند؟ شبکه‌های فعل و انفعالات پیچیده چگونه می‌توانند بر موانع انرژی آزاد فائق آیند؟ چگونه مولکول‌های RNA قدرتی را به دست می‌آورند تا به عنوان کاتالیزور فعل و انفعالات شیمیایی کار کنند؟ اینها سوالاتی هستند که ما جواب داده‌ایم. ضریب اعتبار بیزینی ما در این مورد که این زنجیره موفقیت‌ها به روندش ادامه می‌دهد واقعاً باید که بسیار بالا باشد. نه فقط در بین بنیادگرایان دینی بلکه در بعضی زوایای دیگر هم چون این دیدگاهی با مقاومت‌های خاصی روبرو می‌شود. برای مثال ایده‌ای که حیات صرفاً می‌تواند از غیر حیات سر برآورد به هیچ وجه آشکار نیست. ما در جلوی چشمانمان نمی‌بینیم که چون این چیزی اتفاق بیفتد. اهمیتی هم ندارد که ژان بیپستیپس ولهالمانت ممکن است هر چیزی رو هم تصور کرده باشد. ارگانیسم‌های عصر مدرن پیچیدگی‌های سرگیجه آوری دارند و از اجزای منفردی ساخته شده‌اند که به طور شگفت‌انگیزی به خوبی با هم کار می‌کنند. ایده‌ای که همینطوری اتفاق افتاده‌اند، ایده چالش برانگیزی است. فرد هویل فیزیکدان نجومی معروف که به جهت مخالفت سرسختش با الگوی بیگ بنگ شهرت یافته، سعی کرده تا این ناراحتی را کم کند. او پیکربندی اتم‌های موجود در یک ساختار زیستشناسی مثل یک سلول را در نظر گرفته است. سپس در حرکتی اقتباس شده از راهکار لودویک بولتزمن، تعداد کلی راههایی را که این اتم‌ها می‌توانند مرتب شوند با تعداد بسیار کمتری مقایسه کرده که می‌توانند واجد شرایط یک سلول باشند. با ضرب کردن تعداد بسیار کمی در یکدیگر، او نتیجه گرفته که شانس اینکه حیات به خودی خود مونتاژ شود چیزی شبیه به 10 به توان 40,000 است. هویل استاد تصورات روشن است و این نکته را در یک قیاس مشهوری نمایش داده است. شانس اینکه فرم‌های عالی حیات به این طریق ظهور کرده باشند قابل مقایسه با این شانس است که یک گردبادی که از درون یک محل جمع‌آوری قطعات اوراق شده می‌گذرد، یک هواپیمای بوئینگ 747 را از مواد آن مونتاژ می‌کند.
مسئله این است که روایت هویل از این طریق به هیچ وجه شبیه به چیزی نیست که محققان خلقت واقعی حیات باور دارند که حیات سر برآورده است. هیچ کس فکر نمی کند که اولین سلول وقتی رخ داده که یک مجموعه ثابت اتم‌ها بارها و بارها در تمامی راه‌های ممکن نظم دوباره‌ای داده شده اند تا اینکه ناگهان یک پیکربندی شبه سلولی به خود بگیرند. چیزی که هویل توصیف می‌کند اساساً سناریوی مغز بولتزمن است، یعنی نوسانات واقعاً اتفاقی به هم می‌آیند تا چیزی پیچیده و نظم‌دار را خلق کنند. دنیای واقعی متفاوت است. غیر محتملی مربوط به پیکربندی با انتروپی پایین با انتروپی باور نکردنی پایینی از آغاز در جهان برپا شده است که نزدیک به بیگ بنگ وجود داشته است. حقیقتی که توسعه کائنات از این وضع بسیار خاص آغازین پیش رفته به جای اینکه در یک مجموعه از حالات تعادلی عادی‌تری سرگردان باشد. یک جنبه مترقبه قدرتمندی از تحول جهان را تحمیل می‌کند. ظاهر شدن سلول‌ها و متابولیسم بازتابی از پیشرفت جهان به طرف انتروپی بالاتری است. نه یک تصادف بختانه غیر محتمل در یک پس زمینه تعادلی. مانند به هم زدن خامه‌ای که با قهوه مخلوط می‌شود. پیچیدگی اعجاب آور ارگانیسم‌های زیستشناسی یک نتیجه طبیعی پیکان زمان است. ما پیشرفت‌های شگفت‌انگیزی در فهم اینکه حیات چیست و چگونه سر برآورده انجام داده‌ایم و دلایل زیادی در دست هست که فکر کنیم که پیشرفت‌ها ادامه خواهند یافت تا ما موضوع را بفهمیم. کار آینده شامل شیمی، فیزیک، ریاضیات و زیست شناسی خواهد بود، نه سحر و جادو. خودراه‌اندازی تحول. در سال 1988 ریچارد لنسکی یک ایده درخشانی داشت. او در نظر گرفت تا زیستشناسی تحولی را به یک علم تجربی تبدیل کند. تحول ایده است که پلی بین خلقت حیات و نمایش مجلل حیات در کره زمین کنونی را برپا می کند. شکی نیست که تحول یک علم است. زیستشناسان تحولی فرضیه‌هایی تدوین کرده، احتمالات نتایج را بر اساس فرضیه‌های رقیب تعیین کرده و اطلاعاتی جمع‌آوری می‌کنند تا ضریب اعتبار ما را در این فرضیه‌ها بروز کنند. اما شیمیدانان و فیزیکدانان مزیتی بر زیستشناسان تحولی و به همین نحو بر ستاره شناسان دارند. آنها می‌توانند آزمایشات مکرری را در آزمایشگاه‌هایشان انجام دهند. بسیار مشکل خواهد بود تا یک تجربه آزمایشگاهی را راه انداخت تا تحول داروینی را در عمل مشاهده کرد یا یک جهان تازه‌ای را خلق کرد. اما غیر ممکن هم نیست. حداقل برای تحول. ولی ما هنوز هم نمی‌دانیم که چگونه یک جهانی را بسازیم. و این دقیقاً همان چیزی است که لنسکی برای انجام آن برنامه‌ریزی کرد. برنامه‌ریزی اساسی او ساده بود و هست، چون آزمایش او هنوز هم در جریان است. او با 2 بطری آزمایشگاهی حاوی محیط کشت شروع کرد. مایعی با مخلوط خاصی از مواد شیمیایی من جمله کمی قند تا انرژی فراهم کند. او سپس یک گروهی از باکتری‌های ایکولای مشابه را به این بطری‌ها اضافه کرد. در هر بطری هر روز تعداد باکتری‌ها از چند میلیون به چند صد میلیون افزایش می‌یافت. او 1% باکتری‌های بقا یافته را استخراج کرده و به بطری دیگری منتقل می‌کرد که همان ماده رشدی قبلی را دارا بود. بقیه باکتری‌ها دور ریخته می‌شدند. گرچه گاهی یک نمونه از آنها برای آزمایشات آینده منجمد می‌شدند تا یک سابقه فسیلی تجربی تولید شود. با استفاده از تکنولوژی در دست، برخلاف انسان‌ها، باکتری‌های زنده به راحتی منجمد شده و دوباره در آینده احیا می‌شوند. رشد کلی جمعیت باکتری‌ها در هر روز به 6.5 نسل می‌رسد. کمتر از 1 ساعت طول می‌کشد تا یک سلول تقسیم شود. تا سال 2015 این افزایش تا بیش از 60,000 نسل از باکتری‌ها پیشرفت کرده است که برای پیدایش بعضی نوآوری‌های تحولی کافی است.
باکتری‌های تحول یافته با محصور شدن در این محیط خاص و باثبات تا حال به خوبی به محیطشان تطابق پیدا کردند. فعلا اندازه آنها 2 برابر اندازه باکتری‌های گروه اولیه شده است و با سرعت بیشتری از قبلی‌ها تولید مثل می‌کنند. این باکتری‌ها در متابولیسم گلوکوز خیلی ماهر شده، در حالی که توانشان کلاً برای رشد و توسعه در محیط‌های تغذیه‌ای متنوع رو به زوال رفته. شگفت‌انگیزتر این که تغییرات کیفی و کمی در این کلاه‌ها ایجاد شدند. در بین ترکیبات محیط رشد اولیه سیترات وجود داشت، اسیدی که از کربن، هیدروژن و اکسیژن ساخته شده است. باکتری‌های اولیه قادر نبودند این ترکیب را مورد استفاده قرار دهند. اما لنسکی و همکارانش در حدود نسل 31000 توجه کردند که باکتری‌های واقع در یک شیشه خاص رشد بیشتری از دیگران داشتند. وقتی با دقت بیشتری نگاه کردند، متوجه شدند که بعضی از باکتری‌ها در آن شیشه استعداد متابولیزه کردن سیترات به جای گلوکوز را پیدا کردند. سیترات منبع انرژی به خوبی گلوکوز نیست، اما اگر شما باکتری در یک شیشه پر از باکتری‌های دیگری هستید که برای مقدار ثابتی گلوکوز رقابت می‌کنید، استعداد گذران زندگی با سایر منابع انرژی بسیار مفید واقع می‌شود. بدون داشتن هدفی برای سعی به نائل شدن آن و بدون سود بردن از هر ترفیع دهنده یا هر دستورالعملی، تحول به یک راه روشنی برای امکان دادن به ارگانیسم رسیده است تا در محیط خاص خود شکوفا شود. خاستگاه حیات ما در همه گذارهای دورانهای تحول و تغییر است. حیات مانند فعل و انفعالات شیمیایی دیگر یا ترکیبات آنها با تبدیل انرژی آزاد به انرژی بی‌نظم جلو رفته است. جنبه‌ای که زندگی را در بین فعل و انفعالات شیمیایی خاص می‌کند این است که حیات با خودش یک سری از دستورالعمل‌ها را حمل می‌کند. مانند نوار موجود در یکی از سازندگان جهانی جان فون نیومن، اطلاعات ژنتیکی واقع در DNA رقص به هم وابسته فعل و انفعال‌هایی را نظم داده و هدایت می‌کند که معرف یک ارگانیسم زنده هستند. دستورالعمل‌ها با انتقال از نسلی به نسل‌های بعدی می‌تواند تغییر پیدا کند. این استعداد همان چیزی است که انتخاب اسلحه طبیعی را راه اندازی می‌کند. ما فرض گرفته ایم که DNA از RNA آمده است که به نوبه خودش ممکن است تحت شرایط مناسبی تولید خودش را خود کاتالیزوریلی کرده باشد. ممکن است که طی مسیر خلق اولین مولکول RNA درگیر نوسانات اتفاقی در نقطه‌های کلیدی بوده است. بولتزمن به ما یاد داده است که انتروپی معمولاً افزایش می‌یابد، اما همیشه احتمال خاصی وجود دارد که به طرف پایین نیز حرکت کند. هرچه تعداد اجزای متحرک یک سیستم بیشتر باشند، چون این نوساناتی نادرتر می‌شوند. در مقیاس ماکروسکوپی تعداد اتم‌های درگیر آن قدر زیاد هستند که ارزش ندارد درباره آنها نگرانی داشته باشیم. اما در سطح مولکول‌های فردی نوسانات نادر به اندازه کافی فراوان هستند تا مهم شوند. ظهور اولین مولکول خود رونوشت‌ساز RNA ممکن است صرفاً امری سعادتمندانه بوده باشد. ما اغلب به انتخاب طبیعی به صورت بقای مناسب ترین ها فکر می کنیم. اما قبل از اینکه تحول در مفهوم داروینی رسما سهمی دارا شود، نوعی رقابت برای دسترسی به انرژی آزاد در جریان بوده است. مقداری از این انرژی به راحتی در دسترس بوده، اما مقداری شبیه به انرژی آزادی که در سیتریت شیشه باکتری ریچارد لیسکین قفل شده بود برای آزاد کردنش باید محتاج خلاقیت باشد. یک شبکه بغرنج از فعل و انفعال‌ها که توسط پروتئین‌هایی راهنمایی می‌شوند که توسط یک توالی از نوکلئوتیدها در RNA خلق شدند. می‌توانستند در جایی رونق پیدا کنند که فرآیندهای ساده‌تر خاموش می‌شدند. به محض اینکه اطلاعات موروثی ژنتیکی شروع به نقش بازی کردند، تمامی اجزای تشکیل دهنده برای آغاز انتخاب طبیعی در جایشان قرار گرفته بودند. از دیدگاه‌های خاصی، تئوری داروین به اندازه کافی عقل سلیمی است که به نظر غیر قابل اجتناب می‌آید. توماس هنری هانکسلی، معاصر و حامی پرسر و صدای داروین، وقتی برای بار اول کتاب خاستگاه را مطالعه کرد،
اقرار کرد که چقدر احمقانه بوده که به چنین چیزی فکر نکرده. اما انتخاب طبیعی یک فرایند بسیار خاصی است و به هیچ وجه غیر قابل اجتناب یا آشکار نیست. انتخاب طبیعی در حقیقت تغییر گونه‌ها طی زمان یا ارگانیسم‌های به خوبی تطابق پیدا کرده احتمال بیشتری برای تولید مثل دارند نیست. ارگانیسم‌ها تولید مثل می‌کنند و اطلاعات ژنتیکی را به نسل بعدی تحویل می‌دهند. این اطلاعات تا حد زیادی باثبات هستند. کودکان شبیه به والدینشان می‌شوند، اما به طور مطلقی باثبات نیستند. تغییرات کوچک و اتفاقی در هر گامی می‌توانند معرفی شوند و هیچ ارگانیسم فردی هم نمی‌تواند بر اعمالشان اثرگذار باشد. فرزندان شما عضلانی‌تر نمی‌شوند چون که شما بدنسازی می‌کنید. اگر ما با توارث تبار پیدا کنیم و تغییرات مختصر و اتفاقی در اطلاعات ژنتیکی پیش می‌آیند که بر احتمال تولید مثل مؤثر باشند، انتخاب طبیعی می‌تواند رخ دهد. تغییراتی که به طور اتفاقی شانس ارگانیسم را برای تحویل میراث ژنتیکی بهبود می‌بخشند، احتمال بیشتری دارند تا دوام بیاورند تا آنهایی که اثرات مضری داشته یا خنثی هستند. این اجزای تشکیل دهنده را نباید مفروض گرفت. به این دلیل است که زیست شناسان تفاوت بین تحول و انتخاب طبیعی را برجسته می‌کنند. اولی تغییر ژنوم، رده کامل اطلاعات ژنتیکی است، در حالی که دومی اشاره به مورد خاصی دارد که در آن تغییرات در ژنوم ناشی از مقادیر متفاوت موفقیت در تولید مثل است. داروین چیزی درباره دی ان ای یا آر ان ای یا حتی ژن‌ها، یعنی واحدهای مجزای اطلاعات به ارث رسیده، نمی‌دانست. این راهب آگوستینی به نام گرگول مندل بود که قوانین اساسی توارث را طی آزمایشات اکنون مشهور شده بارورسازی انواع گوناگون گیاه نخود مستقر کرد. در دهه‌های 1930 و 40 زیست شناسان سنتز مدرن را با ترکیب انتخابی طبیعی و ژنتیک مندلی ابداع کردند. با علم بیشتر و بیشتر ما درباره زیست شناسی و توارث، این پارادایم مبسوط‌تر شدند، اما تصویر اساسی به طور کلانی موفقیت آمیز باقی مانده است. جای تعجب نیست که واقعیت زیست شناسی در کره زمین پیچیده‌تر از ساده ترین شرح انتخاب طبیعی است. تئوری داروین مثل صحبت کردن درباره جهان فقط در حیطه کاربردی خودش کار می‌کند. در تاریخ حیات نیروهایی مشغول به کارند که غیر از ارگانیسم‌هایی هستند که با محیط‌هایشان توافق پیدا می‌کنند. این کاملا با ایده داروین سازگاری دارد. انتخاب طبیعی اتفاق می‌افتد، ولی در هرج و مرج دنیای واقعی اتفاق می‌افتد. اما این تنها چیزی نیست که اتفاق می‌افتد. ویژگی‌های زیادی از ژنوم هر گونه منفردی نتایج تصادفات خواهند بود تا یک تطابق خاص. به این امر سرگردانی ژنتیکی میگویند. بعضی اوقات موتاسیون‌هایی رخ می‌دهند که سازگاری یک ارگانیسم را نه زیاد می‌کنند نه کم. مواقع دیگر غیر مترقب بودن سرشتی در تولید مثل جنسی یا ویژگی‌های غیر قابل پیشبینی محیط موجب بعضی خصایصی می‌شوند که شیوع پیدا می‌کنند، در حالی که خصایص دیگر اطفا می‌شوند. زیستشناسان درباره اهمیت نسبی تطابق و سرگردانی ژنتیکی با هم مناقشه دارند، اما شکی نیست که هر دو اهمیت دارند. در آزمایش تحولی درازمدت لنسکی، موتاسیون‌هایی که امکان دادند که بعضی باکتری‌ها سیترات را متابولیز کنند، در حوالی نسل 31000 اتفاق افتادند. وقتی که محققان بعضی از نسل‌های قبلی را از حالت انجمادی خارج کردند تا ببینن آنها هم دوباره همین استعداد را پیدا می‌کنند، متوجه شدند که جواب مثبت است. اما این امر وقتی اتفاق می‌افتد که آنها از سلول‌های نسل 20000 یا دیرتر شروع کرده باشند. در حوالی نسل 20000 یک یا چند موتاسیون رخ داده بودند که خودشان به باکتری‌ها امکان نمی‌دادند تا سیترات را متابولیزه کنند.
اما صحنه را برای موتاسیون‌های بعدی آماده کرده بودند تا باکتری‌ها چنین کاری را انجام دهند. یک خصیصه واحد را می‌توان با موتاسیون‌های متعدد و جداگانه‌ای جان بخشید که نمی‌توانند به تنهایی هیچ اثر قابل ملاحظه‌ای داشته باشند. فشار انتخاب بر خصیصه‌ها عمل می‌کند، در حالی که اطلاعات ژنتیکی از طریق DNA منتقل می‌شوند و نقشه از یکی به دیگری یک نقشه ساده‌ای نیست. چیزی به بنیادی بلندی قد یک شخص را معمولاً نمی‌توان با یک رشته از نوکلئوتیدها ثابت کرد، بلکه در عوض به فعل و انفعال دو جانبه بین عوامل متفاوتی وابسته است که همزمان کار می‌کنند. در نتیجه فشار انتخابی که بر یک خصیصه اعمال می‌شود ممکن است در نهایت خصیصه دیگری را متأثر کند اگر آن خصیصه‌ها به رده‌های مشترک توالی‌های DNA وابسته باشند. تاریخ تحولی همانطور که به طور معروفی توسط زیستشناسان استیفن جی گولد و ریچارد لونتین تاکید شده مملو از محصولات جانبی است. اینها خصیصه‌هایی هستند که به دلیلی سر برمی‌آورند و سپس برای چیزی کاملا متفاوت مورد استفاده قرار می‌گیرند. محصولات جانبی به جای اینکه جنبه‌هایی باشند که مستقیما برای آن انتخاب شده باشند، فرایند تحولی هستند. گولد و لونتین پیشنهاد کردند که تعداد زیادی از ویژگی‌های مغز انسان در این فقره قرار می‌گیرند. برای پیچیده‌تر کردن موضوع، توارث می‌تواند در واقع بیشتر از تحویل DNA از نسلی به نسل بعدی باشد. انتقال افقی ژنی هم وجود دارد که طی آن ژن‌ها از طریقی غیر از تولید مثل از یک ارگانیسم به ارگانیسم دیگر منتقل می‌شوند. این امر در باکتری‌ها نسبتاً شایع است و گاهی در گونه‌های چند سلولی هم اتفاق می‌افتد. در پدیده‌های اپیژنتیک ساختار شیمیایی DNA به ارث رسیده طی رشد با تأثیراتی از قبیل مواد غذایی در دسترس یک ارگانیسم و محیط بدن مادری که در آن جنین رشد می‌کند تعدیل می‌شود. فعلاً معلوم نیست که تا چه اندازه چنین تغییراتی می‌توانند توسط نسل‌های بعدی به ارث برده شوند، اما تا حدی که به ارث می‌رسند انتخاب طبیعی طبق معمول بر آنها اعمال اثر می‌کند. بنابراین دنیای واقعی یک هرج و مرج زیبایی است. آیا این همان مکانیسم هدایت نشده است که یعنی دقیقاً همان چیزی که ما از جهانی انتظار داریم که با قوانین تعمق نشده زیربنایی و پیکان قدرت زمان حکم روایی می شوند؟ برای شرح تمامی ریزکاری‌های کره حیاتی سیاره خودمان کفایت می کند؟ داروین در کتاب درباره خاستگاه انواع می نویسد در این دیدگاه از حیات عظمتی وجود دارد، اما آیا مکانیسم ساده او واقعاً کافی است تا دالفین‌ها و پروانه‌ها و جنگل‌های بارانی را از یک تجمع ناچیز مولکول‌های ارگانیک برپا کند تا برای انرژی آزاد مبارزه کنند؟ آیا شگفتی‌های کارآمدی و خلاقیتی که ما در ارگانیسم‌های زیست‌شناسی می‌بینیم واقعاً از تغییرات اتفاقی به اضافه زمان سر بر آورده‌اند؟ اشاره می‌کنم که بله، همینطور است. تصویر بزرگ. نویسنده شان کارول. انتشارات آوای بوف. avayaboof.com. جستجو در چشم‌انداز. مثل حیات، ما در علوم کامپیوتری اغلب با مسئله ساده پیدا کردن بعضی اقلام در یک فهرست بلند احتمالات مواجه می‌شویم. مسئله فروشنده دوره‌گرد را در نظر بگیرید. با در دست داشتن فهرستی از شهرها و فواصل بین آنها، کوتاه‌ترین راهی که او هر شهری را فقط یک بار بازدید کند چیست؟ این مسئله را می‌توان به این طریق هم بازگویی کرد. فهرستی از شهرها و فواصل بین آنها را در نظر بگیرید. حالا فهرست دیگری درست کنید که شامل هر مسیر ممکنی باشد که حداقل از هر شهری یک بار بگذرد. این فهرستی به مراتب طولانی تر خواهد بود،
اما هنوز هم نامحدود نیست. کدام راه کوتاه‌تر است؟ یک الگوریتم جستجو رویه بیان شده دقیقی برای یافتن چیزی است که شما در یک فهرست از اشیا به دنبالش هستید. البته که شما می توانید با زحمت زیاد تمامی اقلام فهرست را مرور کرده از خودتان بپرسید آیا این همان چیز است؟ این امر می تواند کار مشکلی باشد، چون که سوالاتی که به نظر کاملا منطقی می آیند می توانند شامل فهرست هایی به اندازه های بسیار غیر منطقی باشند که بتوان آنها را بررسی کرد. در مورد مسئله فروشنده دوره‌گرد، تعداد مسیرهای ممکن به مقدار کم و بیشی بستگی به حاصل ضرب تعداد شهرهای درگیر رشد خواهند کرد. حاصل ضرب عدد n مساوی با 1 ضرب در 2 ضرب در 3 و ضرب در 4 ضرب در n خواهد شد. برای 27 شهر حاصل ضرب 10 به توان 28 مسیر می شود که باید تجسس شوند. با سرعت تجسسی 1 میلیارد مسیر در هر ثانیه، چون این تجسسی طولانی تر از عمر جهان قابل مشاهده خواهد بود. پس فوتوفن قضیه فقط این نیست که در جستجوی یک الگوریتم تجسسی قدیمی براییم، بلکه الگوریتمی را پیدا کنیم که کارآمد باشد و غالباً هم تعداد گزینه‌ها آنقدر زیاد هستند که ما خوشحال خواهیم شد اگر راه حل‌هایی را پیدا کنیم که فقط نسبتاً خوب باشند به جای اینکه مطلقاً کامل و تمام عیار باشند. به انتخاب طبیعی می‌توان به مثابه یک الگوریتم تجسسی فکر کرد. سوالی که تحول با آن سر و کله می‌زند این است که در این محیط خاص حیاتی کدام ارگانیسم به طور کارآمدتری بقا پیدا کرده و تولید مثل می‌کند. به غیر از اینکه حقیقتاً این ارگانیسم‌ها نیستند که موضوع جستجو هستند، بلکه ژنوم‌ها یا توالیه‌های خاصی از نوکلئوتیدها در یک رشته از DNA هستند. این کار زیادی است در مقایسه با برای مثال یک باکتری که ممکن است چندین میلیون نوکلئوتید داشته باشد. اما اجازه دهید که خیلی مغرور نباشیم. گیاهان گلداری وجود دارند که بیش از 100 میلیارد زوج نوکلئوتیدی بنیانی در DNA آنها وجود دارند. بعضی از ارگانیسم‌ها بقا پیدا کرده و تولید مثل می‌کنند، در حالی که بعضی نمی‌کنند. ما چگونه طی نسل‌ها توالیه‌های DNA هایی را پیدا کنیم تا ارگانیسم را به سمت بیشترین شانس زنده ماندن هدایت کنند؟ از دیدگاه منابع محاسبه‌ای این مسئله سختی به حساب می‌آید. هر کدام از 3 میلیارد زوج نوکلئوتیدی انسان‌ها یکی از 4 گزینه ممکن است. A، C، G یا T. تعداد کل ترتیبات ممکن DNA اندازه انسان 4 ضرب در 3 میلیارد نیست که خیلی بد نخواهد بود، بلکه 4 به توان 3 میلیارد است، یا تقریباً عدد یکی است که به دنبالش 2 میلیارد صفر می آیند. این به طور بهت‌آور و مسخره‌ای عدد بزرگی است، ولی این یک تخمین بیشتر از حد است. چون بعضی از توالیه‌های نوکلئوتیدی همان اثر عملکردی را مانند بعضی دیگر دارند و تعداد متنوعی از توالیه‌ها حتی منجر به ارگانیسم نمی‌شوند. ما می‌توانیم به جای نوکلئوتیدها ژن‌ها را محاسبه کنیم. این امر تعداد ابعاد را به طور قابل ملاحظه‌ای کاهش می‌دهد. از آنجا که این ژن‌ها می‌توانند بیش از 4 فرم ممکن به خود بگیرند، لذا تعداد هنوز هم بسیار زیاد است و استقلال عملکردهای متفاوت ژن باعث می‌شود که چنین حسابگری‌هایی کمی نامطمئن‌تر شوند. با هر وسیله ممکنی مشکل یافتن بهترین ارگانیسم با تجسس در همه ژنوم‌های ممکنی که یک ارگانیسم ممکن است داشته باشد مسئله دلهره آوری است. تحول در خصوص تجسس برای یافتن بالاترین سازگاری ژنوم‌ها در یک فضای مسخره‌آمیز بزرگی از احتمالات یک استراتژی ارائه داده است. دانشمندان کامپیوتری اخیراً نشان داده‌اند که یک الگوی ساده شده‌ای از تحول که به ترکیب شدن از طریق تولید مثل جنسی امکان می‌دهد، اما نه برای موتاسیون‌ها،
از نظر ریاضی معادل الگوریتمی است که سالها قبل توسط تئوری‌های بازی ابداع شده که به نام بروز کردن‌های وزنی مضربی شناخته می‌شوند. ایده‌های خوب تمایل دارند که از جاهای مختلفی خودشان را نشان دهند. عبارت الگوریتم تجسسی به این معنا نیست که دلالت بر این دارد که کسی یک الگوریتمی نوشته یا کسی یک هدفی را مشخص کرده که از تحول انتظار می رود به آن هدف دست یابد. تحول هیچ هدفی در پیش ندارد. تحول در حقیقت با خونسردی لاپلاسی هر گامی به دنبال گام قبلی رخ می دهد. در روحیه طبیعت‌گرایی شاعرانه، الگوریتم تجسسی در حقیقت یک راه مفید برای صحبت کردن درباره فرآیند تحول است. تحت شرایط مناسب اینها از نظر ریاضی رسما هم ارز هستند و رابطه آنها بینش‌های زیبای بینایی را ارائه می‌دهند. نگذارید سخنان گولتان بزنند تا باور کنید که عاملی وجود دارد که سیر تحول را نظم می‌دهد یا قبل از موعود اهدافی تعیین می‌کند. ضمناً اجازه ندهید که ترس از اینکه به نظر می‌آید که به عاملیت باور دارید مانع از این شود تا از زبانی استفاده کنید که بینش‌های مهمی در مورد فرایند به شما می‌دهد. یکی از راه‌های تصور مسئله جستجوی تحولی در واژه‌های چشم‌انداز سازگاری است. ایده این است که ما می توانیم به هر ژنوم خاصی در هر محیط مشخصی یک نمره ارزشی بدهیم که سازگاری خوانده می شود. این نمره مشخص کننده این است که چه احتمالی دارد که یک ارگانیسم برقرار شده بر اساس آن ژنوم در آن محیط می تواند تولید مثل کند. ما می توانیم سازگاری را در واژه‌های یک منظره موجدار تصور کنیم. با پستی و بلندی ها جایی که نقش جهت در فضا را فرم‌های متفاوتی بازی می‌کنند. جایی که نقش جهت در فضا را فرم‌های متفاوتی بازی می‌کنند که هر ژنی می‌تواند به خود بگیرد و نقش ارتفاعات بالای زمینی را سازگاری بازی می‌کند. وقتی که ما واقعاً یک منظره سازگاری را می‌کشیم، معمولاً در هر بار به یک یا دو ژن نگاه می‌کنیم. اما باید به خاطر داشته باشید که منظره در واقع یک فضای 25,000 بعدی است که ما به آن فکر می‌کنیم. یک بعد برای هر ژن. ارتفاع با سازگاری بالا با ژنومی مطابقت دارد که ارگانیسمی را تولید می‌کند که احتمال زیادی دارد که تولید مثل کند. هرچه موالید بیشتری داشته باشد، چه بهتر، در حالی که یک پستی با سازگاری پایین با ژنومی مطابقت دارد که نامحتمل است که نسل‌های بعدی را تولید مثل کند. ما می‌توانیم به تحول به مثابه تشویق کردن جمعیت به طرف بالا رفتن از ارتفاعات در منظره سازگاری فکر کنیم و به ژن‌هایی التفات کنیم که منجر به ارگانیسم‌های واجد شرایط‌تری می‌شوند. البته این امر یک ساده سازی است. هیچ منظره واحد ثابتی وجود ندارد که برای تمامی ارگانیسم‌ها و همه شرایط و در همه زمان‌ها مناسب باشد. شکل منظره به تمامی ویژگی‌های این محیط وابسته است. گونه‌های دیگر می‌آیند و می‌روند. محیط اطراف تغییر پیدا می‌کند، لذا منظره طی زمان عوض می‌شود. اما بعضی جنبه‌های محیط می‌توانند به اندازه کافی و به مدتی لازم با ثبات بمانند تا یک منظره ثابت بتواند استعاره مفیدی برای آن چیزی باشد که در جریان است. زیستشناسان دنیا را از فیزیکدانان متفاوت‌تر می‌بینند. مفهوم منظره در فیزیک هم پیش می‌آید. برای مثال، ما می‌پرسیم که یک سیستم با یک درجه حرارت و فشار خاصی در چه فازی آرامش می‌گیرد. اما فیزیکدانان همیشه در فکرشان به توپی فکر می‌کنند که از یک سراشیبی در حال غلتیدن است. در نتیجه، نقاط مطلوب در منظره ارزش‌های حداقلی عملکردی است که طراحی می‌شود، چون که توپ به پایین می‌غلتد. زیستشناسان درباره بزهای کوهی زیرک یا کودکانی فکر می‌کنند که مشغول بازی سلطان تپه هستند. برای آنها نقطه‌های مطلوب منظره ارزش‌های حداکثری برای سازگاری هستند. این همان طریقی است که تحول در منظره سازگاری جستجو کرده.
به دنبال ارتفاعات بالاتر می‌گردد. ما جمعیتی از ارگانیسم‌ها از گونه‌های خاصی را داریم، لذا آنها در منظره یک رده از نقاط نزدیک به هم را اشغال می‌کنند. افراد متولد می‌شوند. امیدوارانه تولید مثل کرده و می‌میرند. نسل‌هایشان ژنوم کمی متفاوت‌تر دارند. لذا آنها در جاهای دیگری در منظره قرار می‌گیرند که خیلی دور از آنها نیستند، اما دقیقاً در همان محل هم نیستند. آنهایی که در دامنه پایین‌تری قرار می‌گیرند احتمال کمتری برای تولید مثل از آنهایی دارند که خودشان را در ارتفاعات بالاتری پیدا می‌کنند. با گذشت نسل‌ها جمعیت تدریجاً خودش را در ارتفاعات بالاتری پیدا می‌کند. ما یک طرح دو بعدی کشیدیم، اما در واقعیت تعداد ژن‌ها می‌تواند بسیار زیاد باشد. لذا مدت‌های زیادی ممکن است طول بکشد تا یک جمعیت از ارتفاعات بالا بکشند. گونه‌ها ممکن است هرگز به قله یک تپه هم نرسند، چه برسد به اینکه به قله بلندترین کوه اطراف صعود کنند. گرچه خصیصه منحصر به فردی ممکن است این کار را انجام دهد. بعضی قسمت‌های چشمانداز نسبتاً مسطح هستند. اینها همان جاهایی هستند که ژنوم‌های متفاوت درجات خیلی متفاوتی از سازگاری ندارند و در این جاها سرگردانی ژنتیکی می‌تواند ویژگی غالب در تحول باشد. تصویرسازی واقع بینانه تر یک منظره زمان متغیر هم خواهد داشت، چون که ویژگی‌های فیزیکی و زیست‌شناسی محیط زندگی طی زمان به طور مستمری در اطراف جابجا می‌شوند. وقتی که این امر رخ می‌دهد، واقعاً ممکن نیست تا به سادگی قله یک تپه را یافته و در آن نشست. قله در یک روز می‌تواند در یک روز بعد باشد. بالاخره هیچ مظنونی وجود ندارد که بر اساس آن الگوریتم تحولی تضمین کند تا بهترین نتیجه ممکن را پیدا کند. اکثر تغییرات کوچک هستند و به ما امکان می‌دهند تا فقط نقاط همجوار در چشمانداز را کاوش کنیم. گاهی ممکن است یک موتاسیون نادری اتفاق بیفتد که ما را قادر سازد تا از یک نقطه به نقطه دیگری بجهیم، اما فقط به ارتفاعاتی که از ابتدا به هم نزدیک بوده‌اند. درست شبیه به مسئله فروشنده دوره‌گرد، یافتن راه حل مقبولی ممکن است برای اهداف عملی بسیار مفید واقع شود. روش جستجو کننده‌ای که تحول به کار گرفته آنقدر کارآمدی دارد که برنامه‌ریزان کامپیوتری انسانی حقیقی اغلب یک فرایند مشابهی را مورد استفاده قرار دهند تا استراتژی‌های خودشان را وسعت بخشند. این تکنیکی است که الگوریتم‌های ژنتیکی شناخته می‌شود. ما می‌توانیم مانند ژنوم‌ها به یک رده از تمامی الگوریتم‌های ممکن با طول مشخصی حداقل در یک زبان کامپیوتری فکر کنیم. تعداد بسیار زیادی از آنها وجود خواهند داشت و در اصل ما می‌خواهیم دانست که کدام یک در حل بعضی مسائل خاص بهترین هستند. رویکرد الگوریتم ژنتیکی مثل انتخاب طبیعی کار می‌کند، به استثنای اینکه نقش منظره سازگاری را برنامه‌ریزی وارد می‌کند. در زیست‌شناسی به این تحول هدایت شده می‌گویند تا بر تفاوت بین آن و انتخاب طبیعی، یعنی جایی تاکید شود که منظره سازگاری بدون هیچ برنامه کاری خاصی توسط طبیعت استقرار می‌یابد. برای این کار با تعدادی الگوریتم شروع کنید که بدون برنامه انتخاب شدند و اجازه می‌دهید تا آنها با برنامه سر و کله بزنند. بخشی را انتخاب می‌کنید که بهترین کار را انجام می‌دهد و بعد آن را دستخوش موتاسیون می‌کنید و احتمالاً اجازه می‌دهید که با الگوریتم‌های موفق دیگر مخلوط شود. استراتژی‌های ناموفق را دور ریخته و فرایند را تکرار می‌کنید. جمعیت الگوریتم‌هایی که مورد مطالعه هستند تدریجاً از منظره سازگاری مربوطشان صعود می‌کنند که با این ویژگی تعریف می‌شود که هر استراتژی در یافتن یک راه حل خوب برای مسئله خودش به چه خوبی کار می‌کند. الگوریتم‌های ژنتیکی نمایش زیبایی از بعضی از ویژگی‌های جالب توجه تحول را به مثابه یک مخترع استراتژی ارائه می‌دهند. یکی از این مثال‌ها را دانشمند کامپیوتری به نام ملانی میچل اختراع کرده است. او از ما می‌خواهد تا رابی را در نظر بگیریم.
یک ربات مجازی که در دنیای ساده ای یعنی یک شبکه 10 در 10 از مربع‌ها زندگی می کند. رابی شب قبل یک پارتی داده است و قوطی‌های خالی در سرتاسر شبکه پخش و پلا شدند. رابی در نظر دارد که آنها را با عجله، با کارآمدی هرچه ممکنی، فقط با مقدار محدود وقتی که در اختیار دارد جمع‌آوری کند. تکلیف ما این است که یک استراتژی یعنی یک رده از دستورالعمل‌های غیر مبهم در این باره که در هر گامی چه باید کرد ابداع کنیم که به رابی کمک کند تا تمامی قوطی‌های شبکه را جمع‌آوری کند. شما ممکن است فکر کنید که رابی می‌تواند همینطوری از یک قوطی به قوطی دیگر برود و چالشش این است که کوتاه‌ترین راه را پیدا کند. اما رابی شاید به این علت که شب قبل در مهمانی کمی زیادی روی کرده است، دچار دو ناتوانی مهم است. اول اینکه نمی‌تواند خیلی دورترها را ببیند. با ایستادن در هر مربعی فقط می‌تواند ببیند که آیا یک قوطی در هر یک از مربع‌های بلافاصله واقع در شمال، جنوب، شرق یا غرب خودش هستند یا نه. اما این تنها جهت دیدش است. او نمی‌تواند ببیند که آیا قوطی در مربع‌های مورب یا در مربع‌های دورتر وجود دارد. شما بعداً فکر کردید که رابی می‌تواند در یک نوع طرحی حرکت کند. یعنی به طور سیستماتیک شبکه را اسکن کند و هر قوطی را که می‌بیند بردارد. اما او ناتوانی دیگری هم دارد. رابی به هیچ وجه هیچ حافظه‌ای ندارد. او نمی‌داند کجا بوده است، چه چیزی را برداشته است یا حتی یک لحظه قبل مشغول به چه کاری بوده است. استراتژی او فقط می‌تواند به چیزی اشاره داشته باشد که او در گام بعدی بر اساس وضعی که همین الان دارد چه کاری باید انجام دهد. استراتژی نمی‌تواند شامل چیزی مانند برو به شرق و دفعه بعد برو به جنوب، چون این امر در برگیرنده دو حرکت پشت سر هم می‌شود. با در نظر گرفتن این محدودیت‌ها آسان است تا هر استراتژی را بشماریم که رابی می‌تواند دنبال کند. 5 مربع هست که او درباره آنها می‌داند. مربع خودش و 4 مربع همسایه‌اش که با هر کدام از جهت‌های اصلی مطابقت دارند. هر مربعی یکی از این 3 وضع را داراست. می‌تواند خالی باشد، یک قوطی داشته باشد یا پشت دیوار باشد، جایی که او نمی‌تواند ببیند. وضع رابی یک لیستی از چیزهایی است که او درباره 5 مربع می‌داند. مجموعه 3 به توان 5 مساوی 243 حالت. 7 عمل ممکن وجود دارد که او می‌تواند انجام دهد. او می‌تواند یک قوطی را بردارد. او می‌تواند در یکی از جهات اصلی حرکت کند. او می‌تواند در جهتی اتفاقی حرکت کند یا همانجا ایستاده و هیچ کاری انجام ندهد. یک استراتژی برای رابی فقط مشخص کردن یکی از 7 عمل برای هر یک از 243 حالات است. لذا تعداد استراتژی‌های ممکن 7 به توان 243 یا 10 به توان 205 است. شما در نظر ندارید تا هر یک از استراتژی‌ها را امتحان کنید تا اینکه بهترین راه را برای رابی پیدا کنید. شما می توانید زیرک بوده و استراتژی را طراحی کنید که فکر می کنید کار خوبی انجام می دهد. میشل دقیقاً همین کار را کرد. انتخاب یک استراتژی پایه‌ای برای چیزی که به عنوان تا حدی خوب به حساب می آید حتی اگر الزاماً بهترین استراتژی نیست. این یک دستورالعمل ساده برای رابی است. رابی اگر در مربعی با یک قوطی هستی آن را بردار. رابی اگر در مربعی با یک قوطی هستی آن را بردار. اگر نه به دنبال قوطی در یکی از مربع‌های اطراف بگرد. اگر یک قوطی وجود دارد به آن سمت حرکت کن. اگر قوطی وجود ندارد در جهتی دل بخواه حرکت کن. اگر در اطرافت بیش از یک قوطی وجود دارد در جهت خاصی حرکت کن. شما می توانید این را استراتژی معیاری بخوانید. آنطور که امید می‌رفت ثابت شده که استراتژی معیاری کار مقبولی انجام می‌دهد. در تعداد زیادی از آزمایشات به طور معمولی به 69% نمره کامل رسیده است. متناوباً ما می‌توانیم از روش طبیعت الهام بگیریم
و با استفاده از تحول هدایت شده استراتژی را متحول کنیم. استراتژی خاصی برای رابی شبیه به لیست خاصی از نوکلئوتیدها، یعنی یک رشته مجزای حامل اطلاعات در یک DNA است. ما می توانیم آن را به طور مصنوعی با شروع از تعدادی از استراتژی هایی که بدون نظم خاصی انتخاب شده اند تحول بخشیده امکان دهیم برای مدتی جریان پیدا کنند و آنهایی را که بهترین کار را انجام می دهند برداشت کنیم. بعداً چون این رونوشت از هر بقا یافته‌ای را ساخته، هر رونوشتی را با معدودی از اعمال خاصی متحول کنیم که هر استراتژی برای یک حالت خاصی معین می کند و حتی تولید مثل جنسی را هم با بریدن استراتژی ها و به هم چسباندن آنها با استراتژی های دیگر تقلید کنیم. این فرآیند یادآور تحول است. آیا این می‌تواند برای رابی استراتژی پیدا کند که بهتر از استراتژی طراحی شده نسبتاً خوب باشد؟ البته که می‌تواند. تحول به آسانی راه حل به مراتب بهتری از طراحی پیدا کرده است. بعد از فقط 205 نسل کامپیوتر می‌توانست به همان خوبی استراتژی معیاری کار کند و بعد از 1000 نسل تقریباً به 97% نرمه کامل رسید. بعد از اینکه الگوریتم ژنتیکی تحول پیدا کرد، ما می توانیم به عقب رفته و نگاه کنیم که چه کاری می کند. سعی کنیم تا بفهمیم چی باعث شد اینقدر کارآمد شود. این تکه فوتوفنی از مهندسی معکوس به طوری روزافزون چالشی برای دنیای روزمره است. تعداد زیادی برنامه‌های کامپیوتری مفید بر اساس الگوریتم‌های ساخته شده ژنتیکی کار می‌کنند که واقعاً هیچ برنامه‌ریز انسانی آنها را نمی‌فهمد که یافته ترسناکی است. خوشبختانه گزینه‌های رابی به اندازه کافی محدود هستند که ما می‌توانیم سعی کنیم تا بفهمیم که چه اتفاقی می‌افتد. بهترین استراتژی‌های رابی در استراتژی معیار در تعدادی از طرق زیرکانه بهبود پیدا می‌کنند. موقعیتی را در نظر بگیرید که در آن رابی در مربعی است که دارای یک قوطی است و در مربع‌های شرق و غرب او هم قوطی‌هایی قرار دارند. استراتژی معیاری کاملا به طور طبیعی به او راهنمایی می‌کند تا قوطی‌ها را بردارد. اما فکر کنید که بعد از این چه اتفاقی می‌افتد؟ رابی یا به شرق یا به غرب حرکت می‌کند. در نتیجه رد پای قوطی واقع در جهت دیگر را از دست می‌دهد. الگوریتم ژنتیکی با وجود اینکه طوری برپا شده است که از هیچ چیز مگر تغییرات و انتخاب غیر مترقبه استفاده نمی‌کند، این را سنجیده و به استراتژی بهتری پرداخته است. وقتی که رابی در وسط یک مربعی با 3 قوطی است، او قوطی را که در مربع خودش هست بر نمی‌دارد. او به شرق یا غرب حرکت می‌کند تا به لبه گروه بندی قوطی ها برسد و فقط در این حال است که یک قوطی را بر می‌دارد. کاملا به طور طبیعی او به گروه بندی برگشته و در مسیرش قوطی ها را جمع آوری می کند. معلوم شده که این و خرد مهندسی های زیرکانه دیگر به مراتب کارآمدتر از استراتژی طرح شده معیاری آشکار است. تحول همیشه از طراحی بهتر نیست. یک طراح واقف به همه چیز می تواند هر بار بهترین استراتژی ها را پیدا کند. نکته این است که انتخاب طبیعی یا در این مورد تحول هدایت شده واقعاً یک استراتژی تجسسی خوبی است. اگرچه که الزاماً بهترین استراتژی ها را پیدا نمی کند، اما مرتباً استراتژی های ذکاوتمندانه چشمگیری را پیدا می کند. علیرغم شگفت‌انگیزی تحول در تجسس برای ارتفاعات موجود در یک منظره سازگاری پیچیده با ابعاد زیاد، مکانهایی وجود دارند که تحول پیدایشان نمی‌کند. منظره‌ای را در نظر بگیرید که دارای یک قله بسیار مرتفعی است که با یک دشت مسطح طولانی از تجمع تپه‌های مواجی جدا شده است و گروهی را در نظر بگیرید که ژنوم‌هایشان در آن تپه‌ها قرار گرفتند. فرآیند تغییر کوچک و انتخاب طبیعی به گونه‌ها امکان می‌دهد تا اطراف تپه‌ها را کاوش کنند تا به دنبال ارتفاعات بلندتری باشند که می‌توانند پیدا کنند. اما تا زمانی که تغییرات در ژنوم موجود در گروه کوچک می‌ماند، همه افراد گروه در مجمع تپه‌ها باقی می‌مانند. هیچ کدام دلیلی ندارند تا یک کوچه پرزحمت بیپاداشی را در سر تا سر دشت متقبل شوند تا به قله منزوی برسند.
تحول نمیتواند در سرتاسر عرض فضای ژنوم ها نگاه کرده و بهترین رو انتخاب کند، بلکه به طور موضعی از طریق تغییرات اتفاقی و بعداً با ارزیابی جلو می رود که این تغییر در این لحظه به چه خوبی کار می کند. شکست در یافتن یک راه حل مشخص برای بعضی از مسائل در بین یک فهرست بلندی از احتمالات مختص تحول نیست. تقریباً هر استراتژی تجسسی سعی می‌کند تا ساختار موجود در لیست احتمالات را مورد استفاده قرار دهد. مثل حقیقتی که نقاط نزدیک در منظره سازگاری ارزش‌های سازگاری مشابهی دارند، به جای اینکه کورکورانه هر گزینه‌ای را اسکن کند. با این وجود می‌تواند یک چالش تجربی به انتخاب طبیعی را به عنوان تئوری صحیح تحول گونه‌ها قادر سازد. اگر کسی بتواند نشان دهد که ژنوم یک ارگانیسم خاص در چشم‌اندازی که با محیطش تعریف شده سازگاری بالایی دارد، اما نمی‌توان آن را با استراتژی که تحول به کار گرفته پیدا کرد، ضریب اعتبار ما را به تحول داروینی کم می‌کند. با در نظر گرفتن هر ژنوم خاصی، ما چگونه می‌دانیم که آن یک قله منزوی در منظره سازگاری است؟ قرین به یقین چون این قله‌هایی وجود دارند، گرچه ممکن است شیوع کمتری از آن حدی داشته باشند که در اول به نظر می‌آیند. وقتی که ما یک منظره دو بعدی را رسم می‌کنیم، قله‌های منزوی تقریباً غیر قابل اجتناب هستند. اما وقتی که فضای زیربنایی ابعاد بسیار بیشتری دارد، می‌تواند مسیرهای بسیار بیشتری برای رسیدن از یک قله به قله دیگر وجود داشته باشد. مایکل بهی یک منتقد انتخاب طبیعی و مدافع طراحی هوشمند است. یک معیار ممکنی برای ژنوم‌ها را پیش کشیده که نمی‌تواند توسط تحول تولید شده باشد. بهی در کوششی برای اینکه نشان دهد که بعضی از ارگانیسم‌ها نمی‌توانستند از طریق تحول داروینی مرسوم برخاسته باشند، ایده پیچیدگی غیر قابل تقلیل را پیشنهاد کرده. در تعریف بهی، یک سیستم پیچیده غیر قابل تقلیل سیستمی است که عملکردهایش شامل تعدادی بخش‌های فعل و انفعال کننده است، با خصوصیتی که هر یک از بخش‌ها برای سیستم لازم هستند تا وظیفه خود را انجام دهند. ایده این است که سیستم‌های خاصی از بخش‌هایی ساخته شده‌اند که چنان به طور تنگاتنگی به هم وابسته شده‌اند که نمی‌توانند تدریجاً سر برآورده باشند. همه آنها باید همراه هم آمده باشند. این چیزی است که ما از تحول انتظار نداریم. مسئله این است که ویژگی پیچیدگی غیر قابل تقلیل به راحتی قابل اندازه‌گیری نیست. برای نشان دادن مفهوم، بهی یک تله موش معمولی را ذکر می‌کند با یک مکانیسم فنری و یک اهرم رها کننده و امثال. او دلیل می‌آورد که اگر هر بخشی را خارج کنید، تله موش بی‌حاصل می‌شود. لذا تله موش باید طراحی شده باشد، نه اینکه به طور تدریجی از طریق تغییرات کوچکی کنار هم قرار داده شده باشد که هر کدام به تنهایی مفید بوده باشند. شما شاید حدس می‌زنید که بعداً چه اتفاقی رخ می‌دهد. حداقل دو فرد متفاوت، جان مکدانلد و الکس فیدلزبوس، مسیرهای تحولی را ارائه دادند که تله موش ممکن است دنبال کرده باشد. آنها یک سری طرح‌ها را ابداع کردند، از بسیار ساده شروع کرده و تدریجاً به صورت تله موش کارآمدی آن را پیچیده‌تر کردند. هر گامی کمی بهتر از گام قبلی کار می‌کرد، علی‌رغم اینکه فقط با تغییر کمی از آن متفاوت بود و گام نهایی دقیقاً تله موش مدرن است. جواکیم دک برای پاشیدن نمک بر زخم راهی را تحقیق کرد که تله موش‌های واقعی طی سالها تغییر پیدا کردند و نشان داد که علی‌رغم طراحی بودن آنها تدریجاً تحول پیدا کردند، نه اینکه ناگهان کل آنها ظاهر شود. به گفته دگ، تمامی پیش نیازها برای تحول در گروه‌های تله موش‌ها فراوان هستند. تحول شامل ارتعاش، انتقال و انتخاب. پیچیدگی غیر قابل تقلیل بازتاب یک دلواپسی عمیقی است که افراد زیادی درباره تحول دارند. ارگانیسم خاصی که ما در بایوسفر کره حیاتی پیدا می‌کنیم، آنقدر به نظر طراحی شده می‌آید که ممکن نیست از طریق شانس اتفاقی به اضافه انتخاب سر برآورده باشد. نسخه از این اعتقاد را می‌توان تا قیاس ساعت ساز ویلیام پیلی ردگیری کرد.
پیلی قبل از اینکه داروین وارد صحنه شود به این قصد نوشته بود تا مقداری کوشش در تلاشی تزریق کند که در صدد انکار متفکران داروین مانندی بود که نقش مرکزی خدا را در شرح پیچیدگی دنیا حاشا خواهند کرد. واژه چشم بیش از 200 بار در کتاب الهیات طبیعی یا مدارک وجود و صفات خدایی جمع‌آوری شده از ظواهر طبیعت پیلی آمده است. از نظر پیلی، قطعات متعددی که باید با هم کار کنند، کارآمد بودن غیر قابل انکار چشم در کاری که به آن محول شده و کوششی که بدن انجام می‌دهد تا چشم را محافظت و نگه دارد، شدیداً به نفع دیدگاهی صحبت می‌کند که چشم دلالت بر الزام وجود یک خالق هوشیار دارد. نه تنها چشم را می‌توان از طریق انتخاب طبیعی شرح داد، بلکه به نظر می‌رسد که طی تاریخ طبیعی بارها به طور جداگانه‌ای تحول پیدا کرده است. مشکل نیست تا مسیرهای محتملی را که چشم‌ها چگونه می‌توانستند توسعه یابند را ردیابی کرد. جذب فوتون‌ها یکی از فعالیت‌های اساسی است که موجودات زنده انجام می‌دهند. این استعداد می‌تواند در تکه‌های حساس به فوتون یا لکه‌های چشم متمرکز شوند که می‌توان آنها را حتی در ارگانیسم‌های تک‌سلولی هم یافت. داشتن استعداد حس کردن نور به ارگانیسم این مزیت را می‌دهد تا حساسیت به جهاتی بدهد که نور از آنها می‌تابد. راه ساده‌ای به دست آوری این استعداد این است که این لکه در یک کاسه فرو رفته‌ای قرار گیرد. همانطور که در بعضی از کرم‌های مسطح مشاهده می‌شود. عمیق کردن کاسه تا تقریباً به حد یک حفره کره‌ای به ارگانیسم امکان می‌دهد تا یک عدسی بدوی را مانند دستگاه‌های عدسی سوراخ سوزنی به کار گیرد. این همان چیزی است که ما در حلزون‌های معاصر پیدا می‌کنیم. پر کردن این سوراخ چشمی با یک مایع شفاف هم به حفاظت و هم به تمرکز کمک می‌کند. طی مسیر تعداد زیادی از این گام‌ها در یک جهش واحد رخ نمی‌دهند. تحول می‌تواند مکانیزم‌ها را از سایر عملکردهایی در ارگانیسم قرض بگیرد که به دلایل دیگری پیش آمدند. موضوع دستگیرتان شد. نه تنها چشم‌ها می‌توانند در مراحل با افزایش پیچیدگی و سازگاری توسعه پیدا کنند، بلکه ما واقعاً چنین رشد و توسعه‌ای را در مخلوقات امروزی می‌بینیم و چشم انسان‌ها با شگفت‌انگیزی‌اش دارای خطاهایی است که برای یک طراح ماهر پوزش پذیر نیستند، اما در پرتو تحول کاملا قابل فهمند. رشته‌های عصبی که اطلاعات بینایی را به مغز منتقل می‌کنند بدون هیچ دلیل مقبولی در جلوی شبکیه هستند تا در عقب آن. چشم‌های 8 پایان که شبکیه در جلو و اعصاب در عقب هستند بهتر طراحی شدند، طوری که هشپوها در میدان دیدشان هیچ نقطه کوری مانند انسان‌ها ندارند. تشریح بدن ما بازتابی از اتفاقاتی از تاریخ تحولی ماست. هدف ظهور. وقت آن است که به چند سوال انتخابی بپردازیم. چرا زرافه‌ها چنین گردن درازی دارند؟ 1. طی نسل‌ها زرافه‌ها گردن‌هایشان را به طرف بالا کش دادند تا به برگ‌های بالای درختان برسند. 2. گردن دراز کمک به خوردن می‌کند. موتاسیون‌های اتفاقی در دی ان ای آنها به بعضی زرافه‌ها گردن‌های درازتری از دیگر زرافه‌ها داده است. این افراد از یک مزیت تغذیه‌ای بر هم نوعانشان برخوردار شدند، چون که می‌توانستند به برگ‌های تازه در بالای درختان برسند. این مزیت به نسل‌های بعدیشان منتقل شد و تدریجاً جمع زرافه‌ها گردن‌های درازی پیدا کردند. 3. گردن‌های دراز سکسی هستند. زرافه‌های نر برای جذب احساسات ماده‌ها سرهایشان را به طرف آنها تاب می‌دهند. موتاسیون‌های اتفاقی در دی ان ای آنها به بعضی از زرافه‌ها گردن‌های درازتری از بقیه داده که مزیت تولید مثلی به آنها عطا کرده است. این مزیت به نسل‌های بعدی آنها منتقل شده و تدریجاً جمع زرافه‌ها گردن‌های درازتری پیدا کردند.
4. با در نظر گرفتن قوانین فیزیک و وضع آغازین جهان و موقعیت ما در کائنات، مجموعی از اتم‌ها به شکل زرافه‌های گردن دراز 14 میلیارد سال بعد از بیگ بنگ پا به عرصه هستی گذاشتند. تفاوت بین گزینه 1 و 2 راه شایعی برای توضیح تئوری انتخاب طبیعی داروین است. گزینه 1 غلط است. تغییراتی که افراد طی زندگی‌هایشان دچار آنها می‌شوند، مانند تغییرات ناشی از ورزش یا یادگیری رفتارهای تازه، در اطلاعات ژنتیکی ادغام نمی‌شوند و لذا به نسل‌های بعدی منتقل نمی‌شوند. اختلاف نظرهای مختصری در اینجا وجود دارند، چون که بعضی راه‌های بیان ژن‌ها که از محیط متأثر می‌شوند ممکن است مورثی شوند، حتی اگر خود ژن‌ها تغییر پیدا نکنند. گزینه دوم یک توضیح استانداردتر داروینی است. موضوع این نیست که اعقاب زرافه‌ها می‌خواستند به بالاترها برسند. موضوع این است که زرافه‌هایی که توانستند به بلندی‌های دسترسی پیدا کنند، این استعداد را به نسل‌های بعدی منتقل کردند. سپس گزینه 3 وجود دارد که به انتخاب جنسی معروف است. این یک شرح کاملاً محتمل داروینی است. شرحی که بر مکانیسم خاصی از فشار انتخابی تکیه دارد تا نتایج تجربی به دست آورد. بعضی از محققان پیشنهاد کرده‌اند که شکلی از انتخاب جنسی شرح بهتری از داستان رسمی برگ‌های بالای درخت است که ما درباره درازی گردن زرافه می‌گوییم. این امر نشان دهنده یکی از مشکلاتی است که ما در این فهم داریم که تحول در جهان واقعی حقیقتاً چگونه پیش می‌رود. ممکن است بیش از یک راهی وجود داشته باشد تا ظهور یک خصیصه منفردی شرح داده شود. مناظره برقرار است. برای مثال، بر اساس انتخاب جنسی احتمال دارد که زرافه‌های نر و ماده به طور متفاوتی تحول پیدا کنند، اما به نظر می رسد که اطلاعات معرف این هستند که آنها به وضوح شبیه هم هستند. در زمان حال گزینه دوم شایع‌تر است، اما اطلاعات تازه به تحت تاثیر گذاشتن ضرایب اعتباری ما برای هر یک از فرضیه‌ها ادامه خواهند داد. پس درباره گزینه 4 چی؟ که از هر داستانسرایی تحولی احتراز می کند. این یک بیان درستی است، اما در این زمینه مفید واقع نمی شود. از دیدگاه طبیعت‌گرایی شاعرانه، انتخاب طبیعی راه موفقیت آمیزی برای صحبت کردن درباره ویژگی‌های ظهوری دنیای زیست شناسی را ارائه می دهد. ما محتاج این نیستیم تا از واژگان تحول و تطابق استفاده کنیم تا به درستی چیزی را که اتفاق می‌افتد شرح دهیم. اما انجام این کار به ما دانش مهم و مفیدی می‌دهد. تحول حیات منبع غنی از پدیده‌های سطح بالا را در دسترس می‌گذارد که از شرح بنیادی واقعیت ظهور پیدا می‌کند. من جمله پدیده‌هایی که هیچ قیاس مستقیمی در عمیق‌ترین سطح ندارند. از آنجا که جهان خاص ما از یک حالت خاص شروع می شود و یک پیکان زمان قدرتمندی را نشان می دهد، این تصاویر ظهوری می توانند متوسل به واژه‌هایی از قبیل هدف و تطابق شوند. با وجود اینکه این ایده ها در هیچ کجای رفتار مکانیستی واقعیت زیربنایی یافت نمی شود. قضیه شایع در بین شک‌گرایان تحول این است که چگونه فرض گرفته شده است که تحول منجر به خلق انواع چیزهای جدید از حرکت بی‌تفکر ماده شود. ما بدون خجالت ظاهری میگوییم که چیزهایی از قبیل هدف گردن دراز زرافه کمک به اوست تا به برگ‌های نزدیکتر به بالای درخت برسد. مثال دیگر اطلاعات است. گفته می شود که دی ان ای اطلاعات ژنتیکی را حمل می کند. عصب بینایی اطلاعات را از چشم به مغز منتقل می کند. سپس موضوع آگاهی است. قضیه این است که این مفاهیم بازنمود انقطاعی افراطی از کار کردنهای صرف قوانین فیزیکی لاپلاسی است.
چگونه تحول که خودش در غایت صرفاً فیزیکی است، چنین انواع به شدت تازه چیزها را به هستی در می‌آورد. این یک موضوع طبیعی است که موجب نگرانی است. فرایند تحول برنامه‌ریزی و هدایت نشده است. چه اطلاعات ژنتیکی به نسل‌های بعدی منتقل شوند و چه نشوند، فقط به شرایط محیط اطراف و به شانس اتفاقی بستگی دارد، نه بر یک هدفی در آینده. چگونه یک فرایند ذاتاً بی هدف منجر به وجود هدف می شود؟ اما این دلواپسی حداقل در دست هر کسی که قبول کرده که انتخاب طبیعی شرحی برای چیزهای بیشتر کسل کننده از قبیل آبشوش و کره چشم ارائه داده است کمی عجیب و غریب است. این نوع اعضا در راه‌های خودشان به شدت تازه هستند. هیچ اصل کلی در راستای اینکه انواع جدید چیزها نمی‌توانند به طور طبیعی طی سیر غیر هدایت شده تحول سر برآورند وجود ندارد. چیزهایی از قبیل ستاره‌ها و کهکشان‌ها به جهانی وارد می‌شوند، جایی که قبلا در آن وجود نداشتند، چرا که اهداف و اطلاعات اینطور نباشند. در طبیعت‌گرایی شاعرانه ظاهر شدن یک مفهوم واقعاً تازه، آنطور که یک تئوری از تئوری دیگر ظهور پیدا می‌کند، کمترین چیز تعجب آوری در دنیاست. با گذشت زمان و افزایش انتروپی، پیکربندی ماده در جهان شکل‌های متفاوتی به خود می‌گیرد که ظهور راه‌های سطح بالاتری از صحبت کردن را ممکن می‌سازد. ظهور چیزی مانند هدف حقیقتاً به این سوال منتهی می‌شود که آیا وقتی که به تئوری کارآمدی از این بخش از واقعیت در این حیطه خاص کاربردی می‌پردازیم، هدف مفهوم مفیدی است؟ آیا هدف مفهوم مفیدی است؟ ممکن است هر تعدادی از موضوعات جالب توجه و چالش برانگیز وجود داشته باشند که باید به آنها پرداخته شود، اما طی راه هیچ مانعی برای ظهور انواع گوناگون مفاهیم وجود ندارد. درباره رابی رباتی فکر کنید که مشغول جمع‌آوری قوطی‌ها در شبکه‌اش است. در موفق‌ترین استراتژی‌ها که به طور مصنوعی از طریق نسل‌های فراوانی از تغییر و انتخاب تولید شده‌اند، رابی یک تکنیکی را متحول کرده که اگر قوطی در شرق یا غربش وجود دارد، قوطی موجود در مربعی را که در آن هست بر ندارد، بلکه او در یک جهت حرکت می‌کند. مثلا به غرب تا به مربعی برسد که در آن یک قوطی وجود دارد، اما هیچ قوطی در مربع غربی او وجود نداشته باشد. فقط در آن هنگام است که برگشته و تمامی قوطی‌های سر راهش را جمع‌آوری می‌کند. چرا رابی به این وضع رفتار می‌کند؟ ما به سادگی خواهیم گفت که این حرکات بخشی از استراتژی است که در فرایند الگوریتمی ژنتیکی بقا پیدا می‌کند. این معادل جواب شماره 4 در لیست شرح درازی گردن زرافه‌ها در فوق است. اشتباه نیست، اما خیلی هم روشن کننده نیست. یا ما می توانیم بگوییم رابی نمی‌خواهد فراموش کند که قوطی‌هایی در هر یکی از طرفین وجود دارند، لذا او آنها را سر جایشان باقی گذاشته، با این اطلاع که برگشته و آنها را بعداً جمع‌آوری خواهد کرد. آیا این راهی منطقی برای صحبت کردن است؟ رابی رباتی واقعاً چیزی نمی‌خواهد. او حتی یک ربات واقعی نیست. فقط یک رشته از صفرها و یکها در داخل یک حافظه کامپیوتری. وقتی که ما افکار یا احساسات انسانی را به اشیاء بیجان نسبت می‌دهیم، روانشناسان گاهی از سفسطه شبه انسانی صحبت می‌کنند. مثلا اگر من کامپیوترم را گاهی مجدداً راه اندازی یا ریبوت نکنم، بدخلق می شود. ممکن است سرگرم کننده و بی ضرر باشد که راجع به رابی طوری صحبت کنیم که گویا او می خواهد، اما این واقعاً حقیقت ندارد. درسته؟ این احتمال را در نظر بگیرید که ما این امر را معکوس داریم. وقتی ما میگوییم که رابی رباتی واقعاً در همان مفهومی که یک انسان خواسته دارد
خواسته ای ندارد، ما موضوع تلویحی میگیریم که چیزهایی به نام خواسته ها وجود دارند که میتوان آنها را به درستی به چیزهایی در جهان مانند انسان ها نسبت داد، نه به دیگران مانند ربات های مجازی. به هر حال این خواسته ها چه هستند؟ ایده‌ای که چیز دیگری را می‌خواهد راهی برای صحبت در این مورد است که این چیز به طور بالقوه در شرایط مناسبی مفید واقع می‌شود. ایده ساده‌ای که مقدار قابل ملاحظه‌ای از رفتارهای پیچیده را به طریقی سهل و آسان خلاصه می‌کند. اگر ما ببینیم که میمونی از درخت بالا می‌رود، ما می‌توانیم با ارائه لیستی کارهایی را که این میمون در هر لحظه زمانی انجام می‌دهد وصف کنیم. یا برای همین امر ما می‌توانیم موقعیت و سرعت هر اتمی در بدن میمون و محیط را در هر لحظه مشخص کنیم. اما به طور فوق‌العاده‌ای راحت‌تر و کارآمدتر خواهد بود که بگوییم این میمون آن موزها را در بالای درخت می‌خواهد. حقیقتی که ما می‌توانیم این را بگوییم یک قطعه اطلاعاتی مفید به مراتب برتر از همه آن موقعیت‌ها و سرعت. هیچ ایده افلاطونی از خواسته وجود ندارد که در دنیای ایده ها معلق باشد که بتواند به طور مناسبی با انواعی از موجودات مربوط بوده و با دیگران نباشد، بلکه موقعیت‌هایی وجود دارند که در آنها مفید خواهد بود که چیزها طوری توصیف شوند که گویی چیزی خواهان چیزی است و موقعیت‌های دیگری وجود دارند که در آنها چنین کاری آنچنان مفید نخواهد بود. این موقعیت‌ها می‌توانند در تحول طبیعی و هدایت نشده ماده در جهان ظهور کنند. این خواسته‌ها به همان اندازه حقیقی هستند که چیزها هرگز حقیقی می‌شوند. در مورد خواسته رابی نه الزامی دارد و نه مخصوصاً مفید واقع می‌شود که رفتار آن را در واژه‌های خواستن‌ها، اهداف یا امیال توصیف کنیم. به همان اندازه آسان خواهد بود که به سادگی گفته شود که استراتژی قوطی جمع کردن آن واقعاً چیست. اما تفاوت بین او و یک انسان تا آنجا که موضوع هستی شناسی خواسته ها مورد نظر است، حقیقتاً موضوع درجه است. اما ما رباتی را تصور می کنیم که دارای برنامه‌ریزی به مراتب پیچیده تری از رابی کوچولوست. ما ممکن است چیز زیادی درباره آن برنامه‌ریزی خاص ندانیم، اما شاید ما قادریم تا مشاهده کنیم که ربات چگونه رفتار می‌کند. ممکن است بهترین راه فهم ربات، رفتار ربات این باشد که گفته شود این ربات واقعاً می‌خواهد آن قوطی‌ها را جمع‌آوری کند. بر اساس طبیعت گرایی تفاوت زیادی بین یک انسان و یک ربات وجود ندارد. ما همه صرفاً تجمعات پیچیده‌ای از ماده هستیم که در طرح‌هایی حرکت می‌کنند. از قوانین بی‌فاعل فیزیکی در محیطی با یک پیکان زمانی اطاعت می‌کنند. خواسته‌ها و مقاصد و آرزوها انواعی از چیزها هستند که به طور طبیعی طی راه ایجاد می‌شوند. داستان مشابهی وجود دارد که می‌توان در مورد اطلاعات گفت. چون که این موضوع وقتی که ما درباره آگاهی شروع به صحبت کنیم مجدداً پیش خواهد آمد. بهتر است درباره آن فکر کنیم. اگر جهان فقط یک مشتی از مواد است که از قوانین فیزیکی مکانیکی اطاعت می‌کنند، چگونه یک چیزی هرگز می‌تواند حامل اطلاعات درباره چیز دیگری باشد؟ چگونه یک پیکربندی از اتم‌ها می‌تواند درباره بعضی پیکربندی‌های دیگر باشد؟ واژه‌هایی از قبیل اطلاعات راه مفیدی برای صحبت کردن درباره چیزهای خاصی است که در جهان اتفاق می‌افتند. ما هرگز لازم نداریم تا درباره اطلاعات صحبت کنیم. ما می‌توانیم دیدگاه گزینه 4 را اتخاذ کرده و فقط درباره حالت کوانتومی جهانی صحبت کنیم که به طور اجتناب ناپذیری طی زمان تحول پیدا می‌کند. ما حقیقتی که اطلاعات راه کارآمدی برای مشخص کردن بعضی واقعیت‌های فیزیکی است، بینشی حقیقی و پر اهمیت درباره جهان است. کتاب خطی ووینیچ را در نظر بگیرید. این کتابی جالب توجه و منحصر به فرد است که سرمنشأش احتمالاً به ایتالیای اوایل قرن 15 ردیابی شده است.
کتابی عجیب و غریب مملو از تصاویری از سوژه‌های نجومی و زیست شناسی. اکثر گیاهانی که در تصاویر کشیده شده‌اند را نمی‌توان با نمونه‌های واقعی گیاهان شناسایی کرد. از این هم جالب توجه‌تر این است که ثابت شده که نوشته‌های کتاب تا امروزه کاملاً غیر قابل رمزگشایی هستند. نه تنها زبان بلکه الفبای ظاهری چیزی است که هرگز قبلا دیده نشده است. به نظر می رسد که تجزیه و تحلیل آماری کلمات و نمادها در نوشته با زبان معمولی مطابقت دارد. اما رمزگشایشان در کوشش‌هایشان برای تفسیر این متن به عنوان نوعی رمزگیر کرده است. ممکن است که نوع بسیار خوبی از رمزگذاری باشد. ممکن است که زمان منحصر به فردی باشد که توسط یک نفر اختراع شده و بعد از آن فراموش شده است، یا ممکن است کاملا شوخی فریب آمیزی باشد. آیا کتاب خطی ووینیچ شامل اطلاعات است؟ ممکن است وسوسه شد و گفت که این بستگی به خاستگاه کتاب دارد. اگر واقعا شوخی باشد و کلمات نوعی مهملات نیمه اتفاقی باشند، نباید حاوی اطلاعات زیادی باشد. اما اگر صرفاً یک رمز زیرکانه باشد که یک روزی رمزگشایی شود، ممکن است حاوی مقدار زیادی اطلاعات باشد. حتی اگر آن اطلاعات مطلقاً محصول تصورات نویسنده باشد. اگر نوشته ووینیچ رمزی است که هرگز گشوده نمی شود چی؟ اگر در ابتدا به هدف بسیار خاصی نوشته شده ولی معنیش آنقدر به خوبی پنهان شده که هیچ کس هیچ وقت قادر به آشکار کردن آن نشود چی؟ اگر نوشته در یک محفظه‌ای قرار داده شده و به فضا فرستاده شود و زمین به وسیله برخورد با یک سنگ آسمانی فاجعه آمیزی از بین برود و کتاب در خلا تا ابدیت معلق بماند چی؟ آیا در آن موقع حاوی اطلاعات است؟ ما تمایل داریم که از واژه اطلاعات به راه‌های متعدد و اغلب متناقضی صحبت کنیم. در فصل 4 ما درباره حفظ اطلاعات در قوانین بنیانی فیزیک صحبت کردیم. در آنجا چیزی که ممکن بود ما اطلاعات میکروسکوپی بخوانیم، اشاره به مشخص کردن کامل حالت دقیق سیستم فیزیکی بوده باشد و نه خلق شده و نه نابود شده. اما ما اغلب به مفهوم ماکروسکوپی بالاتری از اطلاعات فکر می‌کنیم. مفهومی که واقعاً می‌تواند بیاید و برود. اگر کتابی سوزانده شود، اطلاعات موجود در آن از دست ما می‌رود. اگر از دست جهان نرود. اطلاعات ماکروسکوپی که در یک کتاب محتوا شده نسبت به محیطی است که در آن تعبیه شده است. وقتی که ما درباره اطلاعات موجود در یک کتابی صحبت می‌کنیم که مورد مطالعه شماست، مقصودمان این است که این واژه‌ها با ایده‌های خاصی مطابقت دارند که شما با مطالعه آن به دست می‌آورید. شما کلمه زرافه را می‌خوانید و ایده نوع خاصی حیوان سمدار گردن دراز آفریقایی در ذهنتان ظاهر می‌شود. همین امر در مورد اطلاعات موجود در یک رشته از DNA صدق می‌کند. این رشته با سنتز بعضی پروتون‌ها در داخل سلول مطابقت دارد. اتصال با یک ترکیب بندی ماده با چیز دیگری در جهان، تصویر زرافه با یک مولکول پروتئین مفید است که به ما امکان می‌دهد تا درباره وجود اطلاعات صحبت کنیم. بدون این مطابقت‌ها اگر کسی نیست یا هرگز نخواهد بود که کتاب را مطالعه کند یا مولکول RNA که بتواند DNA را بخواند و برود و پروتئین سازی کند، صحبت کردن درباره اطلاعات بی‌حاصل است. از این دیدگاه ظهور اشیا حامل اطلاعات در سیر تحول یک جهت ماده و حیات تعجب آور نیست. چون این چیزی اگر برایش صبر کنید رخ خواهد داد. چون که جهان از آنتروپی بسیار پایینی شروع شده است. این امر به این معنی است که در یک حالت بسیار خاصی بوده. تنها دانستن پیکربندی ماکروسکوپی با آنتروپی پایین جهان به ما مقدار هنگفتی اطلاعات درباره حالت میکروسکوپی آن می‌دهد. در حالت تعادل وقتی که آنتروپی بالاست، حالت میکرویی می‌تواند تقریباً هر چیزی باشد و ما اساساً هیچ اطلاعی از آن نداریم.
به محضی که جهان از این پیکربندی بسیار خاص به یک پیکربندی عمومی تحول پیدا کرد، به طور طبیعی مطابقت بین بخش‌های مختلف جهان پیش آمده است. گفتن اینکه یک بخش حامل اطلاعات درباره بخش دیگر است، مفید واقع می شود. این فقط یکی از چندین راه مفید صحبت کردن درباره دنیا در یک سطح ماکروسکوپی ظهوری است. در اواخر دهه 1990 جنجالی در مورد بیانیه‌ای درباره تدریس تحول پیش آمد که توسط اتحادیه ملی معلمان زیستشناسی در ایالات متحده آمریکا اتخاذ شده بود. تنوع حیات در کره زمین نتیجه تحول است که یک فرایند بدون نظارت، بی‌فاعل، غیر قابل پیشبینی طبیعی نزول زمان با تعدیل ژنتیکی که متأثر از انتخاب طبیعی، شانس، احتمالات تاریخی و محیط‌های متغیر است. موضوع مورد مشاجره ادغام واژه‌های بدون نظارت و بی‌فاعل بود. عده‌ای فکر کردند که چنین مشخص کردنی با قضاوت درباره مسائلی که به حوزه دین تعلق دارند فراتر از علم محض رفته است. دو متخصص الهیات مشهور، آلوین پلانتینگا و هادسون اسمیت، نامه‌ای به NATB نوشتند و بحث کردند که چنین تعدی با پایین آوردن احترام آمریکایی‌ها برای دانشمندان و مقامشان در فرهنگ ما نتیجه معکوسی خواهد داشت. فرضاً فکر این بود که در هر مناظره بین علم و دین، آمریکایی‌ها همیشه دین را انتخاب می‌کنند. پلانتینگا و اسمیت به مدیران عامل انجمن اصرار کردند تا تبصره‌ای به بیانیه اضافه کنند تا واژه‌های بدون نظارت و بی‌فاعل را حذف کنند. بعد از مقداری مباحثه، مدیران عامل موافقت کردند و این واژه‌ها در چاپ‌های بعدی از بیانیه حذف شدند. می‌توان در مورد عقلانیت سیاسی چنین حرکتی دلیل آورد، اما واژه‌نگاری اول NATB از نظر علمی مناسب بود. تئوری تحولی یک فرایند بی‌نظارت و بی‌فاعلی را توصیف می‌کند. تئوری ممکن است غلط یا ناکامل باشد. چیزی که به نظر ما تحول بی‌هدایت می‌آید ممکن است به طور اسرارآمیزی توسط نیروی ظریف، نامرئی به جهتی ارجح تشویق شده باشد. اما این یک تئوری متفاوتی است. تئوری که شما حق دارید موشکافی‌اش کنید و سعی کنید با تکنیک‌های علمی رسمی آن را مورد امتحان قرار دهید. در تئوری که به نظر می‌رسد ارائه دهنده توصیف عالی از تاریخ حیات در کره زمین باشد. هیچ چیزی تحت نظارت نبوده و هیچ چیزی فاعل نداشته است. انتخاب طبیعی به سمت هیچ هدفی تکاپو نمی‌کند. چه افزایش پیچیدگی و ظهور نهایی آگاهی و چه شکوه بیشتر خداوند باشد. با در نظر گرفتن موفقیت فوق‌العاده تئوری داروین، جای تعجب نیست که بعضی از متفکران دینی روایت‌هایی از تحول الهیاتی، یعنی انتخاب نیمه طبیعی اما هدایت شده توسط دست‌های خداوند را پیشنهاد کردند. حامیان چنین دیدگاهی شامل تعدادی زیستشناس مشهور من جمله فرانسیس کولینز، مدیر مؤسسه بهداشت آمریکا، و کنت میلر، زیستشناس سلولی که فعالانه بر علیه تعلیم خلقت‌گرایی در مدارس آمریکا فعالیت می‌کنند. شاید بهترین راه برای کوشش در وقف دادن تحول و دخالت الهی این است که از ذات محتمل بودن مکانیک کوانتومی استفاده شود. استدلال چنین پیش می رود یک جهان کلاسیک از ابتدا تا انتها احتمالاً جبری است و هیچ راهی برای خدا وجود ندارد که تحول حیات را تحت تأثیر قرار دهد بدون اینکه به طور سرراستی از قوانین فیزیک تخطی کند. اما مکانیک کوانتومی فقط احتمالات را پیش بینی می کند. در این دیدگاه خدا به سادگی می تواند فقط بعضی از نتایج مکانیک کوانتومی را انتخاب کند تا به واقعیت بپیوندند بدون اینکه واقعاً قوانین فیزیک را زیر پا بگذارد. او در حال حاضر واقعیت‌های فیزیکی را در راستای یکی از این احتمالات متعدد ایجاد می کند که ملازم مکانیک کوانتومی هستند.
در راستای این چنین خطوطی پلانتیگا پیشنهاد کرده که مکانیک کوانتومی می‌تواند تعدادی از مواردی از اعمال الهی از شفای معجزه آسا گرفته تا تبدیل آب به شراب و شکافتن دریای سرخ را شرح دهد. درسته، به تمامی این ظاهراً اتفاقات معجزه آسا می‌توانند بر اساس قوانین مکانیک کوانتومی امکان داده شوند، اما حقیقتاً بسیار نامحتمل است. به شدت فوق‌العاده و به طور وحشتناکی نامحتملند. اگر ما همه سیاره‌هایی را که دور ستاره‌ها در جهان می‌چرخند مملو از دانشمندان کنیم و به آنها امکان دهیم به طور دائمی طی تمامی عمر امروزی جهان مرئی آزمایش کنند، به طور فوق‌العاده‌ای غیر محتمل است که حتی یکی از آنها شاهد یک قطره آبی شوند که به شراب تبدیل شده است. اما این هم امکان دارد. امکان دارد کاملا کاری را انجام نمی دهد که مدعیان تحول الهی دوست دارند آن را انجام دهند. تخمیناً 2 سناریو وجود دارند. در یکی، انتخاباتی که در هر اتفاق کوانتومی انجام می شوند احتمال زیادی دارند که به خودی خود به حقیقت بپیوندند و دست خدا به سادگی اتفاق محتمل را از بین احتمالات زیادی انتخاب می کند. در این مورد خدا به هیچ وجه کار زیادی انجام نمی دهد. ظاهر شدن انسانها هرگز خیلی نامحتمل نبوده. به سهولت می توانست بدون دخالت خدا اتفاق افتد. اگر شما دعا می کنید که در یک شیر یا خط منصفانه شیر بیاید و چون این شود به نظر عجیب خواهد آمد اگر که به خدا تمجید زیادی نسبت دهید. یا از دیدگاه بیضینی حاصل احتمالی که شما از دخالت الهی به دست می آورید به هیچ وجه کافی نیست تا بر پیچیدگی اضافه شده و از دست رفتن غیر قابل اجتناب دقت درگیر در امکان دادن تأثیرات الهی غلبه کند تا مسیر دنیای فیزیک را تغییر دهد. سناریوی دیگر این است که اتفاقاتی که لازم هستند تا انسان را طی مسیر تحول به وجود آورند در مقایسه با احتمالاً شکافتن دریای سرخ به طور فوق‌العاده‌ای نامحتمل ترند ولی امکان دارند. در این مورد شما نه تنها به سادگی از غیر جبری بودن کوانتومی استفاده می کنید بلکه شما قوانین فیزیک را زیر پا می گذارید. مشاهده اتفاقی که فوق‌العاده نامحتمل است که شما انتظار ندارید آن را در جایی در جهان مرئی ببینید. باید به عنوان مدرکی به حساب آید که شما احتمالات را در تئوری غلطی محاسبه می کنید. اگر کسی یک سکه را 100 بار بالا بیاندازد و هر بار شیر بیاید به شرطی که سکه منصفانه باشد شما نتیجه ممکنی را مشاهده می کنید. اما احتمال بسیار بیشتری دارد که سکه دستکاری شده است. غیر جبریت کوانتومی هیچ مفری برای آنها ارائه نمی دهد که در نظر دارند برای خدا جایی بسازند تا تحول جهان را متأثر کند. اگر خدا در ریزکاری هایی دخالت کند که کدام نتیجه محقق شود به همان اندازه دخالت است که گویا او مومنتوم سیاره‌ای را در مکانیک کلاسیک تغییر دهد. خدا یا بر جهان اثری دارد یا ندارد. مشکل تئیسم این است که هیچ مدرکی در دست نیست که خدا در کار جهان دخالتی دارد. مدعیان تحول الهی هیچ مورد مثبتی را ارائه نمی‌دهند که ما محتاج دخالت خدا هستیم تا مسیر تحول را شرح دهیم. آنها صرفاً مکانیک کوانتومی را به عنوان توجیه ارائه می‌دهند که ممکن است اتفاق افتد. اما البته که امکان دارد اتفاق بیفتد. اگر خدایی وجود داشته باشد، خدا می‌تواند هر چه دلش می‌خواهد انجام دهد. اهمیتی ندارد که قوانین فیزیک چه ممکن است باشند. چیزی که تحولگرایان الهی در واقع انجام می‌دهند، استفاده از غیر جبری بودن کوانتومی به مثابه برگ انجیر، ستاره عورت آدم و حواست. موضوع این نیست که خدا امکان دارد که در دنیا دخالت کند، بلکه موضوع این است که آنها اجازه دارند که او را طوری تخیل کنند که او به طریقی کار می کند که هیچ کس متوجه نمی شود و هیچ اثر انگشتی باقی نمی گذارد.
معلوم نیست که چرا خدا چنین ارزش والایی به عمل کردن در طریقی می‌دهد که انسان‌ها نمی‌توانند متوجه شوند. این رویکرد تئیسم را به موردی تقلیل می‌دهد که فرشته‌ها ماه را به دور زمین می‌چرخانند که ما به آن در فصل 10 پرداختیم. شما نمی‌توانید کذب تئوری را با هیچ آزمایشی ممکن اثبات کنید، چون که دقیقاً طوری طرح‌ریزی شده است که از تحول معمولی فیزیکی قابل تشخیص نباشد. اما هیچ چیزی هم به دست نمی‌آورد. منطقی تر است که ضرایب اعتباریمان را در ایده‌ای قرار دهیم که دخالت الهی حقیقتاً وجود ندارد. تصویر بزرگ. نویسنده شان کارول. انتشارات آوای بوف. avayaboof.com. آیا هدف ماییم؟ با وجود چشمگیر بودن پیدایش آن، آیا حیات کمی شکننده به نظر نمی رسد؟ اگر شرایط مختصری متفاوت بودند، آیا به نظر محتمل نمی رسید که حیات به هیچ وجه سر بر نمی آورد؟ گاهی پروای چنین چیزی تبدیل به ادعای مثبتی می شود که وجود حیات مدرکی بر علیه طبیعت گرایی است. ایده این است که شرایط از وزن الکترون گرفته تا درجه انبساط جهان آغازین به طور ظریفی برای هستی یافتن حیات نظم داده شدند. استدلال چنین پیش می رود که اگر این اعداد فقط مقدار ناچیزی متفاوت می بودند، ما در اینجا نمی بودیم تا درباره آن صحبت کنیم. این گفته بر اساس تئیسم کاملا مفهوم دارد، چون که خدا می‌خواسته که ما اینجا باشیم. اما بر اساس طبیعت گرایی مشکل می‌توان شرحی برای آن داد. در زبان بیزینی احتمال اینکه زندگی در جهان پدیدار شود باید بر اساس تئیسم بسیار بزرگ و بر اساس طبیعت گرایی بسیار کوچک باشد. لذا می توانیم نتیجه گیری کنیم که در واقع هستی ما دلیل قدرتمندی به نفع وجود خداست. استدلال تنظیم باریک بینانه برای وجود خدا بعضی افراد را عصبانی می کند. به نظر می رسد که این استدلال تمام چیزهایی را که علم از زبان کوپرنیکوس جمع‌آوری کرده را کاملا معکوس می کند. اگر چنین منطقی صحیح باشد، ما به طور استعاره‌ای واقعا در مرکز کائنات قرار گرفته ایم. ما دلیل هستی جهان هستیم. اعدادی از قبیل وزن الکترون ارزش‌هایی را که می‌گیرند نه واقعا به طور تصادفی یا حتی به علت مکانیسم پنهان فیزیکی، بلکه به خاطر وجود ما هستند. این امر با غرور بیش از حدی قرین می شود تا به تمامی میدانهای فعل و انفعال کننده کوانتومی تئوری هسته‌ای اندیشیده یا تصویری از صدها میلیارد کهکشانی را در نظر بگیریم که جهان ما را اشغال کرده اند و به خودمان بگوییم من می دانم چرا این چنین است، برای اینکه من اینجا باشم. به هر حال تنظیم ظریف شاید قابل احترام ترین استدلال به نفع تئیسم باشد. این یک قطعه استدلال استقرایی ظاهراً زیرکانه‌ای نیست که بدون اینکه از جایمان تکان بخوریم به ما امکان دهد تا وجود بعضی از ویژگی‌های جهان را نشان دهیم. بحث تنظیم ظریف با قواعدی بازی می‌کند که ما چگونه درباره جهان اطلاع حاصل می‌کنیم. این استدلال هر دو تئوری طبیعت‌گرایی و تئیسم را در دست گرفته و سپس آنها را با پیش‌بینی کردن و بیرون رفتن و نظاره جهان برای این تست کردن که کدام پیش‌بینی درست از آب در خواهد آمد، آنها را آزمایش می‌کند. این بهترین دلیل برای وجود خداست. هنوز هم این دلیل خیلی خوبی نیست. این دلیل بر چیزی تکیه دارد که آمارشناسان آن را مدرک قدیمی می‌خوانند. ما در گام اول پیشبینی‌های تئیسم و طبیعت‌گرایی را تدوین نکردیم
و بعد بیرون رفته و آنها را آزمایش کنیم. بلکه ما از اول می‌دانستیم که حیات وجود دارد. در اینجا یک تأثیر انتخابی وجود دارد. ما این مکالمه را فقط در دنیاهای ممکنی می‌توانستیم داشته باشیم که در آنها وجود داریم. پس هستی ما واقعاً به ما چیز تازه‌ای نمی‌گوید. هنوز هم طبیعت‌گرایی باید شدیداً با تنظیم ظریف مقابله کند. این امر به معنی فهمیدن چیزی است که پیش‌بینی می‌شده که جهان بر اساس تئیسم و طبیعت‌گرایی شبیه به آن باشد تا ما بتوانیم به طور مشروعی مقایسه کنیم که چگونه مشاهدات ما ضرایب اعتباریمان را متأثر می‌کند. خواهیم دید که وجود حیات در بهترین وضع کمک کوچکی به احتمالی ارائه می‌دهد که تئیسم صحیح است، در حالی که ویژگی‌های مربوطه به جهان کمک بسیار بزرگی به طبیعت گرایی می‌کنند. مهمترین گام این است که احتمالی را تعیین کنیم که ما نتایج تجربیات مختلف را در هر تئوری اندازه‌گیری می‌کنیم. با در نظر گرفتن اینکه نسخه‌های مخصوص متعددی از تئیسم و طبیعت گرایی وجود دارند، گفتن این امر راحت‌تر از انجامش است. ما سعی خودمان را خواهیم کرد، اما به خاطر داشته باشید که راه گریز زیادی در تخمین احتمالات و بعضی از عناصر خاص قضاوتی وجود دارند که به جواب نهایی ما رنگ می‌دهند. اگر طبیعت گرایی صحیح باشد، احتمال اینکه جهان قادر می بود که از حیات پشتیبانی کند چیست؟ استدلال معمولی تنظیم ظریف این است که احتمالش بسیار کم می بود، چون که تغییرات کوچکی در اعدادی که دنیای ما را تعریف می کنند، حیات را غیر ممکن می ساختند. یکی از معروفترین این اعداد انرژی خود فضا یا انرژی خلا یا ثابت کهکشانی است. بر اساس نسبیت عام، فضای خالی مقداری انرژی ذاتی در هر سانتی متر مکعب دارد. بهترین مشاهدات امروزی ما نشان می‌دهند که این انرژی بسیار مختصر است، اما کاملاً صفر نیست. در حدود 100 میلیونیوم یک ارگ در هر سانتی متر مکعب فضاست. یک ارگ انرژی زیادی نیست. یک لامپ 100 واتی در هر ثانیه 1 میلیارد ارگ انرژی مصرف می‌کند. اما انرژی خلا می‌توانسته به شدت بیشتر از این باشد. یک حساب سرانگشتی نشان می‌دهد که مقدار منطقی می‌توانسته 10 به توان 112 ارگ در هر سانتی متر مکعب باشد. کاملاً 120 بار 10 برابر از آنچه که واقعاً هست. اگر انرژی خلا چنین مقدار طبیعی را به خود می‌گرفت، شما همین الان این سطور را نمی‌خواندید. چون این چیزی به عنوان جهان یا کتاب یا انسان‌ها وجود نمی‌داشتند. انرژی خلا سرعت انبساط جهان را افزایش داده و چیزها را از هم دور می‌کند. انرژی به این قدرت تک تک اتم‌ها را می‌شکافد و بر پایه چیزی مانند حیات را غیر محتمل می‌کند. برعکس، مقدار ناچیز انرژی خلا در دنیای واقعی به نظر ظریف و تایید کننده حیات است. به نظر نمی رسد که انرژی خلا تنها عددی باشد که برای زندگی تنظیم شده باشد. طریقی که ستاره ها می درخشند که در نهایت انرژی آزاد برای کره حیاتی یا بایوسفر مهیا می سازند به طور حساسی به جرم نوترون ها وابسته است. ستاره ها با سوخت هسته‌ای کار می کنند. اولین گام وقتی است که 2 پروتون به هم آمده و یکی از آنها به نوترون تبدیل می شود و هسته دوتریوم را می سازند. اگر نوترون مقدار کمی سنگین تر می بود، در ستاره ها چنین فعل و انفعالی اتفاق نمی افتاد. اگر کمی سبکتر هم می بود، همه هیدروژن موجود در ابتدای جهان به هلیوم تبدیل می شد و ستاره های برقرار شده بر هلیوم عمر بسیار کوتاه‌تری می داشتند. به نظر می رسد که وزن نوترون مانند انرژی خلا به طور ظریفی تنظیم شده تا وجود زندگی را ممکن سازد. ممکن است که چنین باشد، اما 2 ظریفکاری وجود دارند که چنین استدلالی را کمی نامطمئن می کنند. اول، ما راه قابل اعتمادی نداریم که قضاوت کنیم که آیا ارزش کمیت‌های فیزیکی محتملند یا غیر محتمل.
انرژی خلا در جهان ما بسیار کمتر از آن چیزی است که ممکن است تخمینی ساده ما را به مقدار آن هدایت کند. اما این تخمین‌های ساده که بر اساس فهم ناکامل ما از قوانین نهایی فیزیک آنطوری که هستند بنیانگذاری شده‌اند، ممکن است به شدت گمراه کننده باشند. برای مثال، وقتی که انرژی خلا کمتر باشد، آنتروپی حداکثری که یک ناحیه از فضا می‌تواند داشته باشد بیشتر خواهد شد. شاید یک اصل فیزیکی وجود دارد که ترجیح می‌دهد که فضا دارای حداکثر آنتروپی بالایی باشد تا آنتروپی پایین‌تری. اگر چنین است، این امر ارزش‌های بسیار کم انرژی خلا را ترجیح می‌دهد که دقیقاً همان چیزی است که ما مشاهده می‌کنیم. ما نباید وقتی که کمیت‌های فیزیکی به طور غیر طبیعی به نظرمان بزرگ یا کوچک می‌آیند، اگر مکانیزمی وجود دارد تا وقتی که آن مکانیزم را نفهمیده ایم که این ارزش‌ها را برقرار کرده، هیجان زده شویم. این ارزش‌ها می‌توانند منسوب به فرآیندهای معمولی فیزیکی باشند و هیچ ارتباطی با وجود حیات نداشته باشند. دوم، ما اطلاع زیادی در این باره نداریم که اگر اعداد جهانهای ما بسیار متفاوت می بودند، آیا زندگی ممکن می شده است؟ به این موضوع اینطوری فکر کنید. اگر ما غیر از اعداد اساسی تئوری هسته‌ای و کیهانشناسی هیچ اطلاعی درباره جهان نداشتیم، آیا می توانستیم پیش بینی کنیم که حیات سر برمی آورد؟ به نظر بسیار نامحتمل می آید. آسان نیست که از تئوری هسته‌ای به چیزی به بنیادی جدول تناوبی عناصر برسیم تا چه برسد که به شیمی ارگانیک و در نهایت به حیات برسیم. بعضی اوقات سوال ساده است. اگر انرژی خلا به شدت بیشتر بود، ما اینجا نبودیم. اما وقتی که به حد اکثر اعدادی میپردازیم که مشخصه فیزیک و کیهانشناسی هستند، مشکل خواهد بود که بگوییم که چه اتفاقی میافتاد اگر این اعداد ارزش‌های دیگری به خود می‌گرفتند. شک کمی وجود دارد که جهان به شکل کاملا متفاوتی به نظر می‌آمد، اما ما نمی‌دانیم که آیا مهمان نواز زیست شناسی می بود یا نه. واقعاً یک تجزیه و تحلیلی توسط ستاره شناسی به نام فرد آدامز نشان داده است که جرم نوترون می‌توانسته به طور قابل ملاحظه‌ای متفاوت از ارزش واقعی آن باشد و ستاره ها هم هنوز می توانستند بدرخشند و از مکانیزم های جایگزین دیگری به جای مکانیزم های استفاده کنند که ستاره های امروزه مورد استفاده قرار می دهند. حیات یک سیستم پیچیده از فعل و انفعالات شیمیایی در هم آمیخته است که با بازخورد و انرژی آزاد رانده می شود. حیات در کره زمین یک شکل خاصی به خودش گرفته است. از نرمش پذیری شگفت‌انگیز شیمی برپا شده از کربن استفاده می کند. چه کسی می تواند بگوید که سیستم های مشابه دیگر ممکن است چه شکل های دیگری به خود بگیرند؟ فرد هویل، موی دماغ ستاره شناسی که دوست دارد بر بیگ بنگ و خاستگاه حیات شک وارد کند، یک داستان ساختگی علمی را نوشته به نام ابر سیاه که در آن کره زمین توسط یک ابر وسیع زنده با ذکاوتی از گاز بین ستاره‌ای مورد تهدید قرار گرفته است. رابرت فوروارد، دانشمند دیگری که او هم متمایل به داستانسازی علمی است، کتاب تخم اژدها را درباره فرم‌های میکروسکوپی حیاتی نوشته که در سطح یک ستاره نوترونی زندگی می‌کنند. شاید 1 تریلیون سال بعد، مدتها بعد از اینکه آخرین ستاره به خاموشی گراییده، کهکشان تاریک آن موقع پر از موجودات شفافی می شود که در نور ضعیفی معلقند که از تشعشعات سیاه‌چاله‌ها ساطع می شود. زمانی قابل قیاس با یک ضربان قلبی که 1,000,000 سال طول بکشد. هر یک از احتمالات به نظر بعید می آیند، اما ما از تعدادی سیستم های فیزیکی اطلاع داریم که به طور طبیعی با افزایش آنتروپی طی زمان رفتارهای پیچیده‌ای تولید می کنند. به هیچ وجه مشکل نیست تا تصور کنیم که حیات می تواند در جاهای غیر منتظره‌ای توسعه یابد. بغرنجی دیگری هم وجود دارد. ممکن است که ما یک جهان یا یونیورس نداشته باشیم.
بلکه چندین جهان یا مالتیورس وجود داشته باشد. اعداد فیزیکی که مدعی شده ظریفانه تنظیم شده اند، حتی فرزن اعداد ثابت پابرجا مانند وزن نوترون ممکن است از جایی به جای دیگر ارزش متفاوتی به خود بگیرند. اگر این مورد داشته باشد، حقیقتی که ما خودمان را در بخشی از مالتیورسی میابیم که با زندگی سازگاری دارد، دقیقاً همان چیزی است که ما باید انتظار داشته باشیم. چه جای دیگری ما خودمان را میافتیم؟ به این ایده گاهی برچسب اصل آنتروپیک یا انسان مداری میزنند. تنها ذکر آن باعث می شود که مناظره‌ای پرشور و شر بین موافقان و مخالفان آن برقرار شود. این کار بدی است چون که مفهوم اساسی بسیار ساده بوده و عملاً مسلم است. اگر ما در دنیایی زندگی می کنیم که شرایط از جایی به جای دیگر بسیار متفاوت می بود، پس یک اثر انتخابی توانمندی بر چیزی وجود دارد که ما واقعاً در مورد آن دنیا مشاهده می کنیم. ما همیشه خودمان را در بخشی از آن دنیا میابیم که به ما امکان هستی میدهد. برای مثال، چندین سیاره در منظومه شمسی وجود دارد و بعضی از آنها به مراتب بزرگتر از زمین هستند. اما هیچ کس فکر نمی کند که عجیب و غریب است که کره زمین جایی است که ما در آن زندگی می کنیم. زمین نقطه‌ای است که به شدت مهمان نواز حیات است. این همان اصل آنتروپیک در عمل است. تنها سوال واقعی این است که آیا معقول است که تصور کنیم که در گام اول ما در یک جهان چندگانه زندگی می کنیم؟ واژه شناسی تخصصی می تواند موجب سردرگمی باشد. طبیعت‌گرایی می گوید که فقط یک جهان وجود دارد، اما آن جهان می تواند شامل تمامی مالتیورس ها شود. در این زمینه چیزی که ما اهمیت می دهیم یک کیهان شناسی مالتیورسی است. این موضوع معنیش این است که واقعاً نواحی مختلفی از فضا وجود دارند که بسیار دور بوده و برای ما قابل مشاهده نیستند. جاهایی که شرایط کاملاً متفاوتند. ما به اینها جهانهای دیگر میگوییم، گرچه آنها هنوز هم بخشی از دنیای طبیعی هستند. از آنجا که سالهای یتناهی از بیگ بنگ میگذرد و چون نور با سرعت ثابتی حرکت میکند، بخشهایی از فضا وجود دارند که حقیقتاً آنقدر دور هستند که ما نمیتوانیم آنها را ببینیم. کاملاً ممکن هم هست که در ورای افق مرئی ما نواحی وجود دارند که قوانین محلی فیزیک معادل تئوری هسته‌ای به شدت متفاوت هستند. ذراتی متفاوت، نیروهای متفاوت، حتی تعداد ابعاد متفاوتی از فضا و میتواند تعداد بسیار زیادی از این نواحی حتی با نسخه‌هایی از قوانین محلی فیزیک وجود داشته باشند. این همان مالتیورس کیهانی است. این ایده‌ای غیر از دنیاهای متعدد مکانیک کوانتومی است، جایی که شاخه‌های متفاوت عملکرد موجی مفعول همان قوانین فیزیک هستند. بعضی افراد این نوع فرضگیری را نامطبوع می‌یابند، چون که بر پدیده‌هایی تکیه دارد و خواهد داشت که فراتر از دسترسی مشاهده است. اما اگر ما نمی‌توانیم دنیاهای دیگر را ببینیم، وجودشان می‌تواند بر فهم ما از دنیایی که می‌بینیم اثر بگذارد. اگر فقط یک جهانی وجود دارد، معمای انرژی خلا این است که چرا انرژی خلا این ارزش خاص را به خودش می‌گیرد که گرفته است. اگر چندین جهان با ارزش‌های متفاوتی از انرژی خلا وجود دارد، سوال این خواهد بود که چرا ما خودمان را در این بخش از جهان مالتیورس می‌یابیم، جایی که انرژی خلا چنین ارزشی را به خود می‌گیرد. اینها موضوعات کاملا متمایزی هستند، اما هر کدام یک مورد تعمقی علمی کاملا معمولی هستند. اینکه ما در مالتیورس زندگی می‌کنیم یا نه، یک موضوع مورد نظر علمی کاملا معمولی است که باید با روش‌های کاملا معمولی قضاوت شود. کدام الگوی فیزیکی بهترین شرح را برای اطلاعات می‌دهد؟ مسلماً اگر ما تمامی این نواحی مختلف فضا را بدون هیچ دلیل خوبی فرض بگیریم،
یا تنها به این دلیل که ما می‌توانیم به مسئله تنظیم ظریف بپردازیم، چیز بی‌اعتباری درباره ایده مالتیورس وجود خواهد داشت. این بازنمودی از الگویی بسیار استادانه و اندیشمندانه برپا شده خواهد بود. حتی اگر این سازگاری خوبی با اطلاعات ارائه دهد، طبیعی است که هنگامی که وقت آن میرسد که ضریب اعتباری پیشینی به آن تخصیص دهیم، آن را مجازات کنیم، چون که همیشه باید تئوری‌های ساده را بر تئوری‌های پیچیده‌تر ترجیح دهیم. اما در کیهانشناسی مدرن، مالتیورس به هیچ وجه اصلاً تئوری نیست، بلکه یک پیشبینی است که توسط تئوری‌های دیگر به انجام رسیده. تئوری‌هایی که برای اهداف کاملاً متفاوتی ابداع شدند. مالتیورس به این علت ابداع نشده چون که مردم فکر می‌کردند که یک ایده سرگرم کننده است، بلکه به وسیله بهترین کوشش‌های ما برای فهم بخشی از جهانی که می‌توانیم ببینیم به ما تحمیل شده است. به خصوص دو تئوری ما را به فکر مالتیورس می‌کشانند. در حال حاضر تئوری تارها استرینگ کاندید پیشرو برای تلفیق جاذبه با قواعد مکانیک کوانتومی است. این تئوری به طور طبیعی پیشبینی ابعاد بیشتری از 3 بعد فضایی را می‌کند که ما می‌بینیم. شما ممکن است فکر کنید که این امر ایده را رد می‌کند و ما باید کاری به این کارها نداشته باشیم. اما این ابعاد اضافی فضا می‌توانند در یک شکل هندسی کوچک بپیچند، فضاهایی آنقدر کوچک که با هیچ آزمایشی که تا حال انجام شده قابل رؤیت نیستند. چندین راه برای به هم پیچیده شدنشان، یعنی شکل‌های متفاوت زیادی که ابعاد اضافی می‌توانند به خود بگیرند، وجود دارند. ما تعداد واقعی آنها را نمی‌دانیم، اما فیزیکدانان دوست دارند که آنها را چیزی مانند 10 به توان 500 راه مختلف تخمین بزنند. هر کدام از این راه‌ها در پنهان کردن ابعاد اضافی همان چیزی است که تئوری تارها آن را فشرده سازی می‌خواند. منجر به تئوری کارایی با قوانین فیزیکی مشهود متفاوتی می‌شود. در تئوری تاری، ثابت‌های طبیعت از قبیل انرژی خلأ یا جرم ذرات بنیادی توسط راه دقیقی معین شده که در آن ابعاد اضافی در هر ناحیه‌ای مورد نظر جهان به طریق متفاوتی پیچیده شدند. در جای دیگری از جهان اگر ابعاد اضافی به طریق دیگری پیچ بخورند، هر کسی که در آنجا زندگی می‌کند اعداد مختلف را به طور بسیار متفاوتی اندازه‌گیری می‌کند. راه‌های متفاوتی که ابعاد اضافی فضا می‌توانند به هم فشرده شده و از دید ما پنهان بمانند. هر احتمالی منجر به اعداد متفاوتی می‌شود که مشخص کننده قوانین فیزیکی است که ما در آن منطقه اندازه‌گیری می‌کنیم. پس تئوری تاری به وجود مالتیورس امکان می‌دهد. برای اینکه آن را واقعاً به هستی بیاوریم، به انبساط متوسل می‌شویم. ایده انبساط که توسط فیزیکدانی به نام آلن گوت فرض شده، ادعا دارد که جهان بسیار آغازین محتمل یک انبساط بسیار سریع شده که توسط نوعی از انرژی خلأ موقتی فوق‌العاده متراکم نیرو گرفته است. این ایده چندین جنبه مفید دارد. به نظر می رسد که جهانی را که ما می بینیم شرح می دهد. یک فضا زمان مسطح را پیش بینی کرده، اما فضا زمانی که جرمش دچار نوسانات مختصری می شود، دقیقاً نوعی که می تواند طی زمان و بر اساس نیروی جاذبه به ستاره ها و کهکشان ها منجر شود. در زمان حال ما مدرک مستقیمی در دست نداریم که واقعاً انبساط انجام گرفته است. اما این چنان ایده بدیهی و مفیدی است که تعداد زیادی از کیهانشناسان آن را به مثابه مکانیسم پیشفرضی برای شکل دادن جهان ما به وضع امروزی قبول کردند. اتخاذ ایده انبساط و ترکیب آن با نامطمئنی مکانیک کوانتومی با هم می‌توانند منجر به عاقبت دراماتیک و غیر منتظره‌ای بشوند. یعنی جهان در بعضی نقاط از انبساط باز ایستاده و ستاره‌ها شبیه به چیزی می‌شوند که می‌بینیم، در حالی که در نقاط دیگر ادامه پیدا می‌کند. انبساط لایزال موجب فضایی بزرگتر و بزرگتر می‌شود. بالاخره در هر منطقه خاصی انبساط متوقف می‌شود و وقتی متوقف می‌شود ما می‌توانیم خودمان را با یک فشردگی کاملاً متفاوت‌تری از ابعاد اضافی بیابیم که در جاهای دیگر داشتیم.
انبساط می‌تواند به طور بالقوه تعداد بی‌نهایتی از منطقه ها را خلق کند که هر کدام دارای نسخه‌ای از قوانین فیزیک محلی دارا باشند. هر کدام جهانی جداگانه. انبساط و تئوری تار همراه هم محتملاً می‌توانند به مالتیورس جان ببخشند. ما لازم نداریم که مالتیورسی را به صورت بخشی از تئوری فیزیکی نهاییمان فرض بگیریم. ما تئوری تار و انبساط را که ایده‌های فربه و ساده‌ای هستند و به دلایل مستقلی ابداع شده اند را فرض می‌گیریم و مالتیورس را مجانی به دست می‌آوریم. در زمان حال هم تئوری انبساطی و هم تئوری تاری کلاً ایده‌های فرضی هستند. ما هیچ مدرک مستقیمی در دست نداریم که هیچ کدام از آنها صحیح هستند. اما تا آنجایی که می‌توانیم بگوییم این ایده‌های معقول و امیدبخش هستند. ما امیدواریم که مشاهدات آینده و توسعه‌های نظریه‌ای به ما کمک کنند تا در مورد آنها تصمیم قاطعی بگیریم. چیزی که می‌توانیم با اطمینان بگوییم این است که اگر ما از این طریق مالتیورسی را به دست آوریم، هر نگرانی که در مورد تنظیم ظریف و وجود حیات داریم برباد خواهد رفت. پیدا کردن خودمان در جهانی که مهمان نواز حیات است، نه بیگانه است و نه مطلع کننده بیشتری از یافتن خودمان در حال زندگی در کره زمین است. نواحی مختلفی وجود دارند و اینجا آن محلی است که ما می‌توانیم در آن زندگی کنیم. در این مورد که چنین مالتیورسی وجود دارد، ضریب اعتبار ما چه باید باشد؟ با در نظر گرفتن سطح فهم امروزه ما از فیزیک بنیادی و کیهان شناسی مشکل میتوان به این سوال جواب داد. بعضی فیزیکدانان شانس را قریب به یقین میدانند، بعضی عملاً صفر. احتمالاً 50-50 است. برای بحث در دست ما چیزی که اهمیت دارد این است که یک مکانیسم ساده و فربهی وجود دارد که بر اساس آن طبیعت‌گرایی میتواند کاملاً با وجود حیات سازگاری داشته باشد، حتی اگر معلوم شود که حیات به شدت به ارزش‌های دقیق پارامترهای فیزیکی مشخص کننده محیط زندگی ما حساس است. پس درباره احتمالی که بر اساس تئیسم جهانی مانند جهان ما وجود می‌آید چی؟ در اینجا ما با مسئله مشابهی روبرو هستیم. واژه تئیسم به یک تئوری منحصر به فرد و پیش بینی کننده درباره جهان اشاره ندارد. اشخاص آن را در راه‌های مختلفی تعبیر می‌کنند که منجر به تخمین‌های متفاوتی از احتمالات ویژگی‌های قابل رؤیت گوناگونی می‌شود. ما راه دیگری نداریم مگر اینکه پیشرفته نامطمئنی‌های ذاتی سؤال را در خاطر داشته باشیم. معقول است که قبول کنیم که تئیسم وجود زندگی را با احتمال بالا پیش بینی می‌کند. حداقل اکثر تئیسم‌ها از ایده‌ای از خدا دفاع نمی‌کنند که بر اساس آن خدا کاملاً به وجود انسان‌ها بی‌تفاوت است. ما می‌توانیم چنین ایده‌ای را تصور کنیم: خدای بی‌مداخله‌گری که جهان را خلق کرده یا پایدار نگه داشته، اما هیچ اهمیتی به آنچه که من و شما زندگی می‌خوانیم نمی‌دهد. اما می‌توانیم استطاعت این را داشته باشیم که دست و دلبازی بیشتری کرده و فرض بگیریم که احتمال زندگی بر اساس تئیسم قابل ملاحظه است. در واقع بیشتر از آنچه که بر اساس طبیعت گرایی است. این به هیچ عنوان ختم داستان نیست. تمایز مهمی بین حیات و اعدادی وجود دارد که جهانی را شرح می‌دهند که با انواعی از فعل و انفعالات شیمیایی پیچیده‌ای مطابقت دارند که ما با ارگانیسم‌های زیست‌شناسی تعریف می‌کنیم. خدا ممکن است دلواپس اولی باشد، اما کمتر روشن است که به دومی هم اهمیتی می‌دهد. پارامترهای فیزیکی دنیای ما بر اتفاقاتی حکم روایی می‌کنند که بر اساس قوانین فیزیکی رخ می‌دهند. اما بر اساس تئیسم، حیات کلاً چیزی غیر از تظاهر ساده قوانین فیزیکی است. تئیست‌ها تمایل دارند که فیزیکالیست نباشند. آنها باور دارند که ارگانیسم‌های زنده حقیقتاً بیش از رفتار تجمعی اجزای فیزیکی آنها هستند. یک جوهر، روح یا نیروی حیاتی وجود دارد که مهمترین جزء چیزی است که حیات واقعاً هست. جنبه‌های فیزیکی ممکن است مهم باشند، اما آنها در مرکز چیزی نیستند که ما از حیات قصد داریم.
اگر این حقیقت داشته باشد، معلوم نیست که چرا اصلاً ما باید به تنظیم ظریف ویژگی‌های فیزیکی جهان اهمیت بدهیم. دنیای فیزیکی می‌تواند به هر طریقی که دلش می‌خواهد رفتار کند. هنوز هم خدا می‌تواند حیات را خلق کند و اون را با تجمعات متفاوتی از ماده به هر طریقی مرتبط کند که خودش انتخاب می‌کند. الزامی که وضع فیزیکی ما باید با شبکه‌های پیچیده فعل و انفعالات شیمیایی تطبیق کنند که خودشان را دائمی کرده و از انرژی آزاد به روشی تغذیه می‌کنند که ما معمولاً به ارگانیسم‌های زنده مربوط می‌کنیم. فقط وقتی مورد دارد که طبیعت‌گرایی حقیقت داشته باشد. به هر حال این حقیقت که جهان ما این پیکربندی‌های فیزیکی را ممکن می‌سازد را باید قبول کرد تا ضریب اعتبار ما را برای طبیعت‌گرایی به هزینه تئیسم افزایش دهد. مسلماً هر تئیستی که در حرفش ماهر باشد دلایل زیادی خواهد آورد که چرا خدا انتخاب می‌کند تا ارواح غیر مادی را حداقل تا مدتی با فعل و انفعالات شیمیایی خود نگهدارنده‌ای مرتبط کند. به همین منوال اگر ما در جهانی زندگی می کردیم که حیات به این طریق با ماده ارتباطی نداشت، مشکل نمی بود تا به توجیهی برای آن برآییم. این مشکل تئوری هایی است که به خوبی مشخص و شناسایی نشده‌اند. مشکل اساسی دیگری برای این ایده وجود دارد که تنظیم ظریف مدرکی به نفع تئیسم ارائه می دهد. برای مثال در مورد قوانین طبیعت و پیکربندی جهان چیزهای زیادتری از این امر وجود دارد که آیا حیات حقیقتاً میتواند وجود داشته باشد یا نه. اگر کسی بخواهد ادعا کند که تئیسم بعضی ویژگی‌های جهان ما را شرح می‌دهد چون که ما پیش بینی می‌کنیم که خدا می‌خواسته حیات حسی پیدا کند، در آنجا ما باید بپرسیم کدام ویژگی‌های جهان را ما بر اساس تئیسم پیش بینی می‌کنیم. در اینجاست که تئیسم خوب کار نمی کند. به دو دلیل پیشبینی این که جهان بر اساس تئیسم چگونه باید به نظر بیاید مشکل است. ایده های بسیار متفاوتی از خدا وجود دارند که همه آنها تا اندازه‌ای مورد مشخصه های مقاصد خدا درباره ثابت های طبیعت مبهم هستند. علاوه بر این حقیقت که ما چیزهای زیادی در این باره می‌دانیم که جهان واقعی چه شکلی به نظر می آید باعث می شود که جلایی به پیشبینی‌های ما بدهد. این یک مشکل ذاتی با هر تئوری است که با استفاده از کلمات تدوین شده است. معادلات آزادی کمتری به شکل دادن پیشبینی‌ها می دهد تا با نتایج شناخته شده تطبیق کنند. معادلات آزادی کمتری به شکل دادن پیشبینی‌ها می دهد تا با نتایج شناخته شده تطبیق کنند. با این حال اجازه دهید امتحانش کنیم. جهان تعدادی ویژگی دارد که اگر وجود حیات یا انسان منظور اصلی در طراحیش می بود، شاید انتظار می داشتیم که آنها را ببینیم. اجازه دهید 3 عدد از آنها را برجسته کنیم. درجه تنظیم ظریف. اگر دلیل اینکه چرا بعضی ویژگی‌های جهان به نظر به ظرافت تنظیم شده‌اند این است که حیات لازم دارد هستی داشته باشد، ما انتظار داریم که آنها به اندازه کافی تنظیم شده باشند تا حیات را ممکن سازند، اما هیچ دلیلی برای آنها وجود ندارد که بیشتر از آن تنظیم شده باشند. انرژی خلا واقعاً چنین صفتی را دارد. کمتر از آن چیزی است که میتواند باشد، اما به اندازه کافی بزرگ است که قابل رؤیت باشد. اما اعداد دیگر برای مثال آنتروپی جهان آغازین که به نظر می رسد که بیش از اندازه تنظیم شده تا به هستی حیات امکان دهد. حیات محتاج یک پیکان زمان است، لذا در وضع آغازین باید نوعی آنتروپی پایینی وجود داشته باشد. اما در جهان ما آنتروپی به مراتب پایین تر از آن چیزی است که برای امکان یافتن حیات لازم است. از منظر انسانواری مطلق به هیچ وجه هیچ دلیلی برای خدا وجود ندارد که آنتروپی را اینطوری بسازد. لذا ما فکر می‌کنیم که دینامیکی و دلیلی برپا شده بر فیزیکی وجود دارند که چرا آنتروپی با ارزش ظریفانه‌ای تنظیم شده شروع شده است و به محضی که ما به این احتمال امکان دهیم سایر تنظیمات ظریف ممکن است شرح‌های مشابه فیزیکی داشته باشند. در هم و برهمی فیزیک مشهود، اگر
قوانین فیزیک انتخاب شده‌اند تا اینکه حیات بتواند به وجود آید، ما باید انتظار داشته باشیم که هر کدام از ویژگی‌های گوناگون این قوانین نقش مهمی در شکوفایی حیات داشته باشند. برعکس، چیزی که ما می‌بینیم چیز قروقاتی است. همه موجودات زنده از نسل سبکترین فرمیون‌ها ساخته شدند. الکترون و کوارک‌های بالا و پایین با ظهور گاهگاهی نوترونی‌ها از الکترون. اما دو خانواده سنگین‌تر از ذرات وجود دارند که هیچ نقشی در حیات ندارند. مثلا چرا خدا کوارک‌های بالا و پایین را ساخته و چرا آنها جرمی را دارند که دارند؟ بر اساس طبیعت‌گرایی ما انتظار ذرات مختلفی را داریم که بعضی از آنها برای حیات مهم هستند و بعضی نیستند. این دقیقاً همان چیزی است که ما مشاهده می‌کنیم. مرکزیت حیات. اگر ظهور مشروط به شرایط معین حیات وقتی که خدا جهان را طرح‌ریزی می‌کرد منظور مهمی برای او بود، مشکل بتوان فهمید که چرا حیات اینقدر در محصول نهایی بی اهمیت است. ما در کهکشانی زندگی می‌کنیم که بیش از 100 میلیارد ستاره دارد و در جهانی که بیش از 100 میلیارد کهکشان دارد. تا آنجا که منظور حیات است، تمامی این شکوه و عظمت زائد هستند. هیچ چیزی درباره زیست شناسی در اینجا در روی کره زمین متفاوت‌تر به نظر نمی آمد اگر ما در جهانی زندگی می کردیم که فقط منظومه شمسی ما و چند هزار سیاره اطراف ما را می داشت. شاید برای اینکه دست و دل باز باشیم بقیه کهکشان را هم قبول می کردیم. اما میلیاردها کهکشان که ما به سختی در تلسکوپ‌های قدرتمندمان می بینیم، آنها را دریابیم هیچ نقشی در هستی ما ندارند. تا آنجا که به فیزیک و زیست شناسی مربوط است، جهان به راحتی می توانست از تعداد نسبتاً کمی از ذراتی ساخته شده باشد که در هم آمیخته شده اند تا معدودی ستاره را برپا کنند و اینها محیط راحتی برای زندگی انسانها مهیا می کردند. تئیسم پیش بینی می کند که به هیچ وجه بیشتر ستاره ها و کهکشان های دیگر نباید آنجا می بودند. به شوخی اگر حیات برای خدا اهمیت می داشت، وجود ما در اینجا در کره زمین سودای بزرگتری جلوه می کرد. یک پاسخ ممکن این باشد که گفته شود خدا مرموز است. ما هیچ ایده‌ای نداریم که او چه نوع جهانی را طراحی می کند. این یک موضوع محتمل است، اما در این زمینه منصفانه نیست. ذات استدلال تنظیم ظریف این است که ما چیزی درباره جهانی که خدا طراحی می‌کرده می‌دانیم. طرحی که توسط قوانین فیزیکی ظهور فعل و انفعالات شیمیایی پیچیده‌ای را ممکن می‌سازد که ما به عنوان موجودات زنده می‌شناسیم. برحق است که ادعا کنیم که این را می‌دانیم، اما چیز بیشتری در این باره نمی‌دانیم که خدا چه کاری می‌خواهد انجام دهد. یک تئوری فقط تا حدی اعتبارش را برای شرح ویژگی‌هایی از دنیا به دست می‌آورد که خودش را به مخاطره انداخته و پیش‌بینی‌هایی برای وضعی کند که جهان به چه شکلی باید باشد. پاسخ کمی بهتر این است که نوعی تئوری مثبت برای این امر ارائه داده شود که چرا خدا می‌خواهد جهان به وضعی به نظر آید که می‌آید. مخصوصاً چرا با این همه ستاره‌ها و کهکشان‌ها و چیزهای دیگری که چنین شدیداً گزافه‌گرانه است. معمولاً چون این تئوری‌هایی منجر به این می‌شوند که مدعی نوعی دلیل فیزیکی برای این امر شوند که چرا برای خدا آسان‌تر است که به جای یک کهکشان این همه کهکشان‌ها را خلق کند. ممکن است خدا انبساط و مالتیورس را دوست دارد. در اینجا مشکلات معدودی وجود دارند. اول اینکه این دلیل حقیقت ندارد. هیچ چیزی در قوانین فیزیک وجود ندارد که مانع خلق یک جهان متراکمتر و متمرکزتر از جهانی شود که ما در اطرافمان داریم. دوم، شخص باید دلیلی ابداع کند که چرا خدا ترجیح می‌دهد که جهان راحت‌تری را برپا سازد به جای اینکه زحمت بیشتری بکشد. و سوم، شما مسیری را می‌بینید که این امر ما را به آن می‌کشاند. در سیر شرح این که چرا خدا خواسته جهانی را بسازد که مانند جهانی است که می‌بینیم، ما به این منتها می‌شویم که
تأثیر خاص او را از این جهان خارج کرده و به مکانیزم‌های خالص فیزیکی برگردیم. اگر آنقدر آسان است که جهانی مانند آنچه را که ما می‌بینیم بسازیم، چرا اصلاً به خدا وابسته شویم؟ تئوری‌های ما به ناچار توسط چیزی متأثر می‌شوند که ما درباره دنیا می‌دانیم. برای اینکه دیدگاه منصفانه تری از چیزی به دست آوریم که تئیسم به طور طبیعی پیش بینی می‌کند، ما به سادگی می‌توانیم به چیزی نگاه کنیم که قبل از اینکه مشاهدات نجومی مدرن را انجام دادیم، پیشگویی می‌کرده است. کیهانشناسی ما قبل علم متمایل بود تا مشابه ایده ابری باشد که در شکل فصل 6 نشان داده شده که زمین و انسانیت در مقامی خاص در کائنات قرار گرفته بود. هیچ کس قادر نبود تا ایده خدا را استفاده کند تا فضای گسترده‌ای با صدها میلیارد ستاره و کهکشان را پیش بینی کند که تقریباً به طور یک نواختی در جهان مشهود پراکنده شدند. شاید در بین مرتدهای دیگر نزدیکترینشان جیوردانو برونو بود، کسی که درباره کائناتی بی‌نهایت صحبت کرد. او را زنده سوزاندند. خزیدن به درون آگاهی. تقریباً 400 میلیون سال قبل ماهی جسور کوچکی به خشکی بالا کشید و تصمیم گرفت تا در خشکی بماند تا به دریا برگردد. نسل‌های بعدیش به گونه تیکتالیکروزا تحول یافتند که فسیل‌هایشان برای اولین بار در سال 2004 در قطب شمال کانادا کشف شدند. اگر شما هرگز در صدد هستید تا پیوند گم شده‌ای بین دو مرحله بزرگ تحولی را مشاهده کنید، تیکتالیک همان پیوند است. این مخلوقات شایان ستایش بازنمود شکل گذاری بین حیات حیوان وابسته به آب و وابسته به خشکی است. چاره‌ای نیست مگر حیرت کنیم که این اولین حیوانات مسکن گزیده در خشکی به چه چیزی فکر می‌کردند. ما نمی‌دانیم، اما می‌توانیم حدس‌های معقولی بزنیم تا آنجا که منظور تحریک راه‌های تازه تفکری است. مهمترین ویژگی محیط تازه آنها بود که به سادگی فاصله‌های دورتری را بتوانند ببینند. اگر وقتی صرف شنا کردن یا غواصی کرده باشید، می‌دانید که زیر آب به اندازه هوا قادر به دیدن فاصله‌ها نیستید. طول ضعیف کردن، فاصله‌ای که نور پس از آن توسط محیط رسانه‌ای که شما از درون آن نگاه می‌کنید جذب می‌شود، در آب زلال 10 متر است، در حالی که در هوا عملاً بی‌نهایت است. ما برای دیدن ماه یا اشعاع دوردست در افق‌هایمان دچار اشکال نمی‌شویم. چیزی که می‌بینید اثر چشمگیری در چگونگی تفکرتان دارد. اگر شما ماهی باشید، می‌توانید در هر ثانیه 1-2 متر شنا کنید و می‌توانید 10 متر جلوی خودتان را ببینید. شما هر چند ثانیه در یک محیط ادراکی تازه‌ای می‌شوید. به محض اینکه چیز تازه‌ای از دور در دیدتان جلوه کند، شما فقط مقدار بسیار کمی وقت دارید تا چگونگی فعل و انفعال به آن را ارزیابی کنید. این چیز تازه دوستانه است، ترسناک است یا شبیه به غذاست. در این شرایط فشار تحول برانگیز متعددی برای تفکر سریع وجود دارد. چیزی را دیدی تقریباً بلافاصله فعل و انفعال نشان ده. مغز یک ماهی برای انجام این کار بهینه‌سازی شده است. فعل و انفعال سریع نه اندیشیدن سر فرصت، نام بازی است. حالا فرض گیرید که شما به خشکی بالا کشیده اید. ناگهان افق حسی شما به شدت وسعت پیدا می کند. محاط شده با هوای صاف شما می توانید تا کیلومترها را ببینید. به مراتب طولانی تر از فاصله‌ای که شما طی چند ثانیه می پیمایید. در ابتدا چیز زیادی برای دیدن نبوده، چون هیچ حیوان دیگری در خشکی با شما نبوده است. اما انواع گوناگونی از غذاها، موانعی از قبیل صخره‌ها و درختان وجود دارند. فوران‌های گاهگاهی زمین‌شناسی هم قابل ذکر هستند و
قبل از اینکه بدانید با سایر انواع مخلوقات راهپیما همراه می‌شوید. بعضی دوستانه، بعضی خوشمزه و بعضی که به سادگی باید از آنها احتراز کنید. حالا فشارهای انتخابی به شدت جابجا شدند. ساده اندیش و فعل و انفعالی بودن ممکن است در بعضی شرایط مقبول باشند، اما در خشکی بهترین استراتژی نیستند. وقتی که شما می توانید چیزی را که به طرفتان می آید مدتها قبل از اینکه مجبور شوید فعل و انفعال نشان دهید، وقت دارید تا به اعمال ممکن مختلفی تعمق کرده و خوبی و بدی هر کدام را بسنجید. شما حتی می توانید خلاق بوده و بخشی از منابع شناختی خودتان را وقف اختراع نقشه‌های رفتاری غیر از آنچه که بلافاصله در دسترس است کنید. در هوای صاف ارزش دارد که تخیلات خودتان را به کار گیرید. مهندس زیست شناسی به نام مالکولم ماکلور پیشنهاد کرده است که بال زدن ماهی به زمین خشک یکی از چندین گذرهای مهم متعددی بود که منجر به رشد چیزی شد که حالا ما آگاهی می‌خوانیم. آگاهی یک عضو مغزی منفرد یا حتی یک فعالیت واحدی نیست، بلکه فعل و انفعال پیچیده چندین فرایند متعدد در سطوح متعددی است. آگاهی شامل بیداری، دریافت و فعل و انفعال به وارده‌های حسی، تخیلات و تصورات، ادراکات درونی و اراده است. عمه اعصاب و روانشناسی مقادیر زیادی درباره این یاد گرفتند که آگاهی چیست و چگونه کار می‌کند. اما ما هنوز هم فاصله زیادی تا فهم کامل آن داریم. علاوه بر این، آگاهی یک مسئولیت منحصر به فرد و سنگین است. با قدرت ارجاع به خویش، گذشته و احتمالاً آیندهمان و وضع جهان و کائنات منافع زیادی می‌آورند. اما دریچه را بر روی ادراک از خود بیگانگی و اضطراب می‌گشایند. انسانشناس فرهنگی آمریکایی به نام ارنست بکر که درباره فیلسوف هلندی سورن کیرکگارد اظهار نظر می‌کرد، یک بار آگاهی را به این طریق مشخص کرد: معنی اینکه حیوانی خود آگاه باشیم چیست؟ ایده مضحکی است اگر اهریمنی نباشد. به این معنی که بدانیم که غذایی برای کرم‌ها هستیم. این وحشتی است. از عدم سر برآوریم. نامی بگیریم. آگاه از خود شویم. ادراکات عمیق درونی و حسرت مشقتباری برای زندگی و تجلی خویشتن داشته باشیم و با همه اینها و با این وجود میمیریم. ویژگی خاص خودآگاهی استعداد داشتن زندگی درونی سرشار و بازتاب بر جایگاه خود در جهان به نظر می رسد. طالب شرح خاصی باشد مقامی منحصر به فرد در تصویر بزرگ. آیا آگاهی صرفاً راهی برای صحبت کردن در مورد انواع خاصی از اتم هاست که از قوانین فیزیک اطاعت می کنند؟ یا اینکه چیز مطمئناً جدیدی درباره آن وجود دارد یا کاملاً نوع عنصر تازه‌ای همانطور که رنه دکارت به آن باور داشت، یا حداقل نوعی خصیصه جداگانه در وراء و روی ماده مطلق؟ اگر هر جنبه واحدی از واقعیت وجود داشته باشد که موجب شود مردم درباره ایده خالص فیزیکی و طبیعتگرایی شک داشته باشند، وجود آگاهی است و مشکل میتوان شک‌گرایان را ترغیب کرد، زیرا حتی خوشبین ترین عالمان علم اعصاب ادعا نمی کنند که تئوری کامل و جامعی از آگاهی داشته باشند، بلکه چیزی که داریم یک چشم داشتی است که وقتی به چنین فهمی دستیابی پیدا کردیم، فهمی خواهد بود که کاملا با اصول تئوری هسته‌ای مطابقت کامل داشته باشد، یعنی بخشی از واقعیت فیزیکی باشد تا جدا از آن. چرا باید چنین استثنایی وجود داشته باشد؟ تا حدی این امر به استدلال بیضینی درباره ضرایب اعتباریمان میرسد. ایده یک دنیای فیزیکی متحد و متشکل از قطعات مرتبط در بسیاری از زمینه‌ها بسیار موفقیت آمیز بوده است و دلایل زیادی وجود دارند تا فکر کنیم که برای شرح آگاهی هم توانایی خواهد داشت.
اما ما می توانیم یک مورد مثبتی را پیش بکشیم که شق دیگر به خوبی کار نمی کند. اگر آسان نیست تا ببینیم که آگاهی چگونه می تواند به آرامی به صورت بخشی از واقعیت فیزیکی ادغام شود، حتی مشکل تر خواهد بود تا تصور کنیم که چگونه می تواند چیز دیگری باشد. هدف اصلی ما در اینجا این نیست که شرح دهیم که آگاهی چگونه کار می کند، بلکه نشان دهیم که می تواند در دنیایی کار کند که توسط قوانین غیر عامل فیزیکی حکم روایی می شود. در این فصل و فصل بعدی ما بعضی از ویژگی‌های آگاهی را برجسته می‌کنیم که آن را استثنایی و خاص می‌کنند. بعد از آن طی چند فصل بعدی بعضی دلایل را مورد آزمایش قرار می‌دهیم که آگاهی هر چه که هست باید بیش از حقیقتاً راهی برای صحبت کردن درباره ماده معمولی در حرکت باشد که از قوانین طبیعت رسمی اطاعت می‌کند. چیزی که در خواهیم یافت این است که هیچ کدام از این بحث‌ها خیلی ترغیب کننده نیستند و ما با اعتبار بیشتری از اعتباری باقی خواهیم ماند که با آن شروع کردیم. باوری که انسان‌ها بخشی از ابزار و آلات دنیای طبیعی، افکار و احساسات و همه چیزهای دیگر هستند. بعضی اوقات وقتی که ما درباره نفس آگاهمان فکر می‌کنیم، نمی‌توانیم جلوی خودمان را گرفته تا یک آدمک کوچکی را درون سرمان تصور نکنیم که تصمیم گیری کرده و طناب‌های خیمه شب بازی را در دست ندارد. حتی اگر ما تا حد باور دکارت به روح غیر مادی پیش نرویم که به گونه‌ای با جسممان فعل و انفعال می‌کند، اغوا می‌شویم تا یک نفس دیکتاتور مابی را در درون مغزمان تصور کنیم که مکان خودآگاهی ماست. دانیل دنت، فیلسوف، اصطلاح تئاتر دکارتی را ابداع کرد تا اتاق کنترل فرضی را شرح دهد که یک آدمکی دارد که تمتمی واردها را از اعضای حسی گردآوری کرده، با انبار حافظه‌ای ما دسترسی پیدا کرده و دستورالعمل‌هایی به بخش‌های گوناگون بدن ما ارسال می‌دارد. به نظر نمی‌رسد که آگاهی چیزی شبیه به این باشد. اذهان ما به مثابه دیکتاتوری بالا پایینی اداره نمی‌شود. پارلمان‌های غیر قابل کنترلی وجود دارد که مملو از جناح‌ها و انجمن‌های حزبی مشاجره کننده است، با اتفاقاتی بسیار زیاد که در زیر سطح باخبری است که آگاهی ما هرگز می‌تواند به آن دستیابی پیدا کند. فیلم خیالی استودیوی پیکسار به نام پشت و رو بازنمود فرایند فکر کردن به مثابه برخاسته از نوعی کار تیمی بین 5 احساس شخصیت داده شده، یعنی خوشی، غم، نفرت، خشم و ترس است. هر یک از این 5 احساس نظر خودشان را درباره راه مناسب برخورد با هر وضع خاصی ارائه می‌دهند و بستگی به شرایط یکی از صداها سلطه پیدا می‌کند. دانشمندان علم اعصاب حرفه‌ای که منقض کننده ایش هستند سریعا اشاره کردند که این واقعا طرزی نیست که ذهن کار می‌کند. اما به مراتب نزدیکتر به روحیه آن چیزی است که واقعا اتفاق می‌افتد تا تصور یک نفس متحده واحد. حقیقتا صداهای متفاوتی وجود دارند که در داستان نهایی باخبری آگاهانه و تصمیم گیری شرکت کرده و سهیم می‌شوند. ما می‌توانیم الگوی پشت و رو را با 2 تعدیل به واقعیت نزدیک کنیم. اول اینکه واحدها یا مدول‌هایی که به فرایند تفکر ما کمک می‌کنند مستقیما در احساسات ما نقشه‌گذاری نمی‌شوند. اینها نه شخصیت‌های جذاب و نه تنهای انسانواری رنگارنگی هم ندارند. اینها فرایندهای ناآگاه با انواع گوناگون هستند. از انواعی از عملکردهای ذهنی که می‌توانند طبیعتاً طی تحول زیستشناسی مدت‌ها قبل از ایجاد صریح آگاهی سر برآورند. دوم، در حالی که هیچ دیکتاتوری در ذهن وجود ندارد، به نظر می‌رسد که نوعی نخست وزیر پارلمان باشد. صندلی معرفتی، جایی که وارده‌های واحدهای متعدد به صورت تسلسلی از آگاهی به هم دوخته می‌شوند.
دانیل کاهنمان، روانشناسی که جایزه نوبل در اقتصاد را برای تحقیقاتش درباره تصمیم گیری برده است، چگونگی تفکر ما را به صورت دو الگوی فکر کردن که ملقب به سیستم 1 و سیستم 2 هستند را مشهور کرده است. سیستم 1 شامل تمامی واحدهای گوناگونی است که در زیر باخبری آگاهانه ما می‌خروشند. این تفکری اتوماتیک، سریع و بینشی است که با فعل و انفعال‌ها و ابتکارات ناآگاه رانش پیدا می‌کند. استراتژی‌های زمخت و آماده‌ای که با تجربیات پیشین شکل می‌گیرند. وقتی که شما ترتیبی می‌دهید تا قهوه صبحانه را ساخته و از منزل تا محل کار رانندگی کنید بدون اینکه واقعاً به کاری که انجام می‌دهید توجه کنید، این سیستم 1 است که عهده‌دار کار است. سیستم 2 روش آگاهانه، آهسته و منطقی تفکر است. این نوع تفکر محتاج توجه است. وقتی که شما در مورد یک مسئله ریاضی مشکل تمرکز می‌کنید، این وظیفه سیستم 2 است. طی روز اکثر کارهایی که در مغزهایمان انجام می‌شوند به سیستم 1 تعلق دارند. علیرغم تمایل طبیعی ما تا اعتبار را به سیستم خودآگاه 2 منتسب کنیم. کهنمان سیستم 2 را با یک شخصیت پشتیبانی کننده مقایسه کرده که باور دارد خودش هنرپیشه اصلی است و اغلب ایده کمی از چیزی دارد که در حال جریان است. یا به گفته دانشمند علم اعصاب به نام دیوید اگلمان، آگاهی شما شبیه یک مسافر قاچاق کوچولو در کشتی بخاری در مسیر اقیانوس اطلس است. اعتبار مسافرت را به خودش منتسب می کند بدون اینکه اقرار به مهندسی هنگفتی کند که زیر پایش قرار دارد. تمایز بین سیستم 1 و سیستم 2 مثالی از آن چیزی است که به عنوان تئوری فرایند دوگانه تفکر شناخته می شود. مثال اولیه چنین تئوری را افلاطون مورد بحث قرار داد، کسی که در دیالوگ خودش به نام فایدروس تمثیل عرابه را معرفی کرد. او روح را مورد بحث داشت، نه ذهن را، اما ایده ها به هم مربوط هستند. در دیالوگ سقراط شرح می دهد که روح یک عرابه ران دارد و با 2 اسب کشیده می شود که یکی نجیب و دیگری مزاحم و درد سرساز است. روانشناسی به نام جاناتان هایت بحث کرده است که افلاطون اعتبار زیادی به عرابه ران داده و اینکه استعاره بهتر یک آدم کوچک سوار بر یک فیل غول پیکر است. سوار نفس آگاه ما کنترلی اعمال می کند، اما اکثر نیرو در فیل زیرین جای گرفته است. نشان اصالت آگاهی یک ادراک درونی است. تعریف فرهنگ لغات، آگاهی ممکن است چیزی شبیه یک باخبری از خود، افکار خود و محیط باشد. کلید واژه باخبری است. شما هستی دارید و صندلی که روی آن نشسته اید وجود دارد. اما شما می‌دانید که وجود دارید، در حالی که فرضاً صندلی از وجود خودش باخبر نیست. چون این ویژگی بازتابی یعنی ذهن درباره خودش فکر می‌کند، هست که آگاهی را این چنین خاص می‌کند. مک آیور پیشنهاد کرده که یکی از مهمترین قطعات این معما یعنی استعداد ساختن وقت تا به گزینه‌های مختلف اندیشید و قطع اتصال بیدرنگ بین محرک و فعل و انفعال به محضی که ما بر روی صخره‌ها خزیدیم توسط تحول شروع به انتخاب شدن کرد. طبیعی است که فرض بگیریم که استعدادهای تخیلی ذهنیمان از فشار تحولی به نفع توسعه توان سنجش گزینه‌های رقیب برای اعمال آیندهمان رشد کرده است. روانشناسی به نام بروس برایدمن تا آنجا که پیش رفته تا آگاهی را به عنوان عمل مکانیزم به اجرا گذاشتن برنامه تعریف می‌کند که رفتار را قادر می‌سازد تا با برنامه‌ها پیش بروند، نه با پیشامدهای بیدرنگ محیطی. آگاهی بیش از این است. ما می توانیم از عاشق بودنمان یا لذت از یک سمفونی آگاه باشیم بدون اینکه الزاماً برنامه‌های مرتبطی را بسازیم. اما استعداد احضار آینده‌های پیش‌فرضی گوناگون مطمئناً بخشی از آگاهی است.
در زیر ایده گولزننده ساده برنامه ریزی اتفاقاتی زیاد در جریان هستند. ما استعداد تصور نه تنها لحظه حاضر بلکه زمانهای آینده را داریم. ما لازم داریم تا بتوانیم هم رفتارهای خودمان و هم بقیه جهان و فعل و انفعالات محتمل به آنها را بازنمود کنیم. ما باید بتوانیم رفتارهای آینده و پاسخها به آنها را پیش بینی کنیم. بالاخره باید بتوانیم این کار را همزمان برای سناریوهای متعدد انجام داده و در نهایت آنها را مقایسه و از بینشان انتخاب کنیم. توان از قبل برنامه‌ریزی کردن به نظر آنقدر اساسی می آید که ما آن را مسلم فرض می کنیم. اما استعداد بسیار شگفت‌انگیز ذهن انسانی است. زمان حال ادراک آگاهانه شما همان لحظه جاری نیست که شما در آن زندگی می کنید. گرچه گاهی ما به آگاهی به مثابه یک جوهر متحد فکر می کنیم که افکار و رفتار ما را هدایت می کند، در حقیقت یک تکه دوزی به هم آمده ای از ورودی ها از بخش‌های متفاوت مغز و همچنین ادراکات حسی است. تکه دوزی وقتگیر است. اگر شما از یکی از دستانتان استفاده کنید تا بینیتان را لمس کنید و از دست دیگر برای لمس یکی از پاهایتان، هر دو را همزمان درک می کنید. گرچه وقت بیشتری لازم است که پیام‌های حسی از پای شما به مغزتان برسند تا از بینی شما به مغزتان. مغز صبر می‌کند تا تمامی واژه‌های با اهمیت مونتاژ شوند و فقط در آن وقت است که آنها را به شما به عنوان ادراکات آگاهانه شما عرضه می‌دارد. معمولاً چیزی که شما به عنوان اکنون درک می‌کنید با چیزی مطابقت دارد که ده‌ها یا صدها هزارم ثانیه در گذشته رخ داده‌اند. روانشناس استونیایی آمریکایی به نام اندل تولوینگ واژه حس زمانی یا نورد زمان ذهنی را پیشنهاد کرده است. یکی از اعانه‌های تولوینگ تمایز دادن بین دو نوع مختلف از حافظه است. حافظه معنایی که به اطلاعات عمومی اشاره دارد و حافظه رخدادی که به خاطر آوردن تجربه‌های شخصی را به دست می‌دهد. من وقتی در دبستان بودم از گتیسبرگ دیدن کردم. تولینگ پیشنهاد کرد که نورد زمان ذهنی مربوط به حافظه رخدادی است. تصور آینده فعالیتی مشابه به خاطر آوردن اتفاقات در گذشته است. تحقیقات جدید در علم اعصاب این ایده را معتبر کرده است. محققان توانستند با استفاده از MRI عملکردی و توموگرافی پرتو افکن پوزیترونی نواحی از مغز را تعیین کنند که وقتی شخص تکالیف ذهنی گوناگونی را انجام می‌دهد به فعالیت درآیند. جالب این که به نظر می‌رسد تکلیف خودت را در یک موقعیت خاص در گذشته به خاطر بیاور و خودت را در موقعیت فرضی در آینده تصور کن، رده بسیار مشابهی از زیرسامانه‌ها را در مغز درگیر می‌کند. حافظه رخدادی و تخیلی همان ماشین آلات عصبی را درگیر می‌کنند. معلوم شده که حافظه‌های تجربیات گذشته شبیه به یک ویدئو یا فیلمی از یک اتفاق نیست که صداها و تصویرات تک تک برای هر لحظه بایگانی شده باشند. چیزی که بایگانی می‌شود بیشتر شبیه یک نمایشنامه است. وقتی که ما گذشته را به خاطر می‌آوریم، مغز نمایشنامه را بیرون کشیده و یک نمایشی از منظره‌ها و اصوات و بوها اجرا می‌کند. بخشی از مغز نمایشنامه را انبار می‌کند، در حالی که بخش‌های دیگر مسئول برقراری صحنه و وسایل صحنه هستند. این امر کمک می‌کند تا شرح داده شود که چرا خاطرات می‌توانند کاملاً کاذب باشند. با این وجود به شدت سرزنده و واقعیت نما به نظر ما بیایند. مغز می‌تواند یک نمایش قانع کننده از یک نمایشنامه غلط را به همان خوبی که یک نمایشنامه صحیح به نمایش بگذارد. این امر به این هم کمک می‌کند که چگونه استعداد حس زمانی برای تصور اتفاقات آینده ممکن است از طریق انتخاب طبیعی تولید شده باشد.
تحول همیشه سعی دارد تا با مواد موجود کار کرده قدرت تصور کردن ما را از استعداد به خاطر آوردن گذشته برپا کند. در حالی که استعداد نورد زمان ذهنی برای بعضی جنبه‌های آگاهی اهمیت دارد، مطمئناً تمامی داستان نیست. کنت کوکرین مبتلا به فراموشی بود که در نوشته‌های روانشناسی به بیماری کیسی معروف است. وقتی که کیسی 30 ساله بود، دچار تصادف موتورسیکلت شدیدی شد. او زنده ماند، اما حین جراحی بخشی از مغزش به این جمله هیپوکامپوس را از دست داد و لوب‌های گیجگاهی میانیش آسیب شدیدی خورده بودند. بعد از آن او حافظه معناییش را حفظ کرده بود، اما کاملا حافظه رخدادی را از دست داده بود. توانش برای تشکیل حافظه‌های تازه تقریباً به طور کامل از بین رفته بود که شبیه به شخصیت لئونارد شلبی در فیلم یادگاری است. کیسی می‌دانست که اتومبیل مشخصی را دارد، اما هیچ خاطره‌ای نداشت که در آن رانندگی کرده باشد. استعدادهای اساسی ذهنی او دست نخورده بودند و او دچار هیچ اشکالی در ادامه مکالمه با دیگران نمی‌شد. او صرفاً نمی‌توانست هیچ چیزی را که دیده یا انجام داده بود را به خاطر بیاورد. سوال ناچیزی که کیسی در بعضی مفهومات آگاه بود. او بیدار و باخبر بود و می‌دانست کیست. اما در مطابقت با پیوستگی بین حافظه و تخیل کردن، کیسی کاملا نمی‌توانست به آینده‌اش بیاندیشد. وقتی از او پرسیده می‌شد که فردا یا حتی وقت دیرتری در همان روز چه اتفاقی خواهد افتاد، او به سادگی گزارش می‌داد که خالی است. بعد از تصادف شخصیتش تغییر مهمی پیدا کرد. در بعضی مفاهیم به شخص دیگری تبدیل شده بود. مدارکی در دست هستند که حافظه رخدادی در کودکی تا سن حدود 4 سالگی تولید نمی شود. حوالی زمانی که کودکان به نظر می رسد استعداد الگو دادن به حالات ذهنی برای افراد دیگر را پیدا می کنند. برای مثال، در سن جوانتر کودکان می توانند چیزهای تازه یاد بگیرند، اما در پیوند دادن دانش تازه با هر اتفاق خاصی دچار مشکل می شود. وقتی که درباره چیزی از آنها سوال می شود که تازه یاد گرفتند، کودکان ادعا می کنند که آن را همیشه می دانستند. تولونگ دلیل آورده که حافظه واقعی رخدادی و استعداد مربوط برای تصور کردن و نورد زمانی ذهن ممکن است منحصر به انسان‌ها باشد. این یک پیش‌فرض جذابی است، اما وضع کنونی دانش ما به ما اجازه مطمئنانه چنین چیزی را نمی‌دهد. برای مثال، ما می‌دانیم که موش‌های صحرایی بعد از سعی و شکست برای رسیدن به بعضی غذاها، حتی بعد از اینکه غذا خارج شده، به فکر کردن برای چگونه رسیدن به آن غذا ادامه می‌دهند که ممکن است به عنوان نوعی برنامه‌ریزی تعبیر شود. استعداد ذهنی آنها شامل هیپوکامپ می‌شود که با حافظه رخدادی در انسان‌ها مرتبط است. استعداد ما برای تصور آینده به طور باور نکردنی پر از جزئیات و غنی است. اما مشکل نخواهد بود که تصور کنیم که چگونه ممکن است تدریجاً و طی چندین نسل تحول یافته است. ما آنقدر درباره پیدایش آگاهی نمی‌دانیم که راحت می‌توان درباره هر تئوری مشکوک بود. آیا خزیدن از داخل آب به خشکی گام محوری طی مسیر بود، آنطور که مالکولم مک‌آیور پیشنهاد کرده، یا اینکه این هم داستان ماهی دیگری است؟ ما باید شک‌گرا باشیم. این شغل ماست. حیوانات آبزی وجود دارند که به نظر می‌رسد به مراتب با ذکاوت‌تر از ماهی طلایی معمولی باشند. البته نهنگ‌ها و دلفین‌ها با ذکاوت‌ترند، اما آنها پستاندارانی هستند که از حیوانات زمینی نزول کردند. لذا ذکاوت آنها مدرکی برای پیش‌فرض است، نه ضد آن. هشت‌پایان با استانداردهای زیادی بسیار با ذکاوتند. آنها بزرگترین مغزهای بی‌مهرگان را دارند، اما هنوز هم مغزشان 1000 نورون‌هایی را دارد که در مغز انسان هست.
هشت‌با ممکن است نتواند جدول کلمات متقاطع را حل کند، اما میتواند از عهده بعضی چالش‌های ساده مانند باز کردن سرپوش یک شیشه برآید تا به غذای داخل عام برسد. مکایور تذکر می‌دهد که هشت‌پایان در حالی که موجودات زیرآبی هستند، به نظر می‌رسد که درجه استعدادهای حسی خود را بهینه کرده باشند. آنها چشمان بسیار درشتی دارند و وقتی تکالیف پیچیده را انجام می‌دهند، تمایل دارند که بی حرکت بمانند. هشت‌پا بودن از نقطه نظر شکارگران ساکن دریا خطرناک است. یک کیسه‌ای از مواد تغذیه‌ای آسیب پذیر. برای اینکه بقا پیدا کند، آنها باید استراتژی‌های خلاقانه دفاعی تولید کنند. وقتی خودشان را با تغییر رنگ پوست و وقتی که مجبور به فرار می‌شوند، با ترشح ابری از مرکب استتار کنند. ذکاوت بخشی از این تسهیلات دفاعی است. هشت‌پا وقتی که می‌خوابد در بین سگ‌ها و جزایر مرجانی پنهان می‌شود. اغلب قطعات را طوری مرتب می‌کند تا برای دیده شدن سپر دفاعی بهتری برای خود بسازد. شاید فشار تحولی که منجر به مغزهای بزرگتری در هشت‌پایان شده نوع کاملا متفاوتی از فشاری بوده که حیوانات خشکیزی را هدایت کرده است. هرچه که اهمیت خزیدن به خشکی ممکن است بوده باشد، بلافاصله منجر به حیواناتی نشده که غزل بسرایند یا قضیه‌های ریاضی را ثابت کنند. 400 میلیون سال زمان درازی است. تحول آگاهی آنطوری که ما آن را می‌شناسیم گام‌های زیادی برداشته است. شامپانزه‌ها می‌توانند فکر کرده و برنامه‌ای مانند برپا کردن ساختاری را به انجام برسانند تا به موزی برسند که در دسترسشان نیست. این نوعی تفکر تخیلی است، اما مطمئناً تمامی داستان نیست. ما می‌توانیم لحظات فراوانی در تاریخ تحول آگاهی را تصور کنیم که در نهایت به پیچیدگی بدیع استعدادهای ذهنی زمان حالمان منجر شدند. همانطور که پیچیدگی تقلیل پذیر تلموش یادآوری می‌کند، ما نباید اجازه دهیم کمال ارعاب کننده محصول نهایی ما را گول بزند تا فکر کنیم که نمی‌توانست از طریق گام‌های کوچک سر برآورد. تصویر بزرگ. نویسنده شان کارول. انتشارات آوای بوف. avayaboof.com. مغز پرحرف. در نمایش‌های درام بیمارستانی در تلویزیون این موضوع تصویری آشناست. بیمار بر پشتش دراز کشیده است. سرش را در داخل دستگاه پزشکی ظاهراً تهدیدآمیزی داخل کرده‌اند با این هدف که به داخل مغزش نگاهی بیاندازند. غالباً این دستگاه یک MRI است که تصویرهای زیبایی از فعالیت‌های مغز با دنبال کردن گردش خون آن ایجاد می‌کند. در مورد من دستگاه MEG یعنی مگنوتونوسفالوگرام مورد استفاده قرار گرفت. با اندازه‌گیری ظاهر میدانهای مغناطیسی درست خارج از جمجمه من، این جانور در صدد بود که امتحان کند که آیا من مغزی دارم یا نه و اینکه آیا واقعاً مغز من میتواند تفکر داشته باشد. من در این امتحان قبول شدم. دلم میخواهد که فکر کنم که واقعاً در نتیجه آزمایش شکی نباشد، اما بهتر است که این وسیله ها علم را محقق کنند. اسکن مغز من توسط دانشمند علم اعصاب به نام دیوید پوپل در آزمایشگاهش در دانشگاه نیویورک انجام شد. برخلاف fMRI که تصاویر زیبایی می‌سازد اما تفکیک و تجزیه زمانی ندارد، MEG در بیان اینکه فرآیندها در کجای مغز قرار دادن خیلی خوب نیست. اما می‌تواند تا حد چند هزارم ثانیه تمیز دهد که این فرآیندها چه وقتی رخ می‌دهند.
این امر مهم است چون که مغزهای ما به طور پیچیده‌ای سیستم‌های متعددی را به هم پیوند می‌دهند که برای انجام کارهایشان وقت صرف می‌کنند. در هر 1,000 ثانیه اتفاقات تک تک عصبی چندین بار رخ می‌دهند. اما 10,000 ثانیه طول می‌کشد تا تعدادی از آنها روی هم با قدرتی کافی انباشته شوند تا مغز بنشیند و بگوید آها، اتفاقی دارد می‌افتد. یعنی یک ادراک آگاهانه ایجاد شود. در مغز اکثر کارهای سنگین تفکری توسط نورون‌ها به انجام می‌رسند. نورون‌ها با سلول‌های گلیال به هم وصل می‌شوند که در پشتیبانی و حفاظت نورون‌ها کمک می‌کنند. ممکن است که سلول‌های گلیال نقشی در صحبت کردن نورون‌ها با هم داشته باشند، اما پیام‌های حامل اطلاعات در مغز را نورون‌ها حمل می‌کنند. یک نورون معمولی با 2 نوع زائده مجهز می‌شود. یک گروه تعداد زیادی دندریت هستند که پیام‌ها را از ایستگاه‌های قبلی دریافت می‌کنند و دیگری یک آکسون است که از طریق آن پیام‌ها به ایستگاه‌های بعدی فرستاده می‌شوند. جسم نورونی کمتر از 0.1 میلیمتر عرض دارد، اما آکسون‌ها می‌توانند از 1 میلیمتر تا 1 متر کامل برسند. وقتی که یک نورون می‌خواهد یک پیامی را بفرستد، این کار را با پمپاژ یک پیام الکتروشیمیایی در مسیر آکسون شلیک می‌کند. نورون‌های دیگر این پیام را در نقاط پیوندی به نام سیناپس دریافت می‌کنند. اکثر سیناپس‌ها شامل یک دندریتی هستند که به یک آکسون پیوند خورده است. اما مغز محل درهم و برهمی است. لذا انواع گوناگونی از اتصالات وجود دارند. در نتیجه نورون‌ها با ترشح مولکول‌های باردار با هم مراوده می‌کنند که از انتهای آکسون آزاد شده و به دندریت نورون بعدی برده می‌شود. همانطور که هر فیزیکدانی به شما خواهد گفت، ذرات باردار در حال حرکت میدان‌های مغناطیسی ایجاد می‌کنند. وقتی که فکری به مغز من خطور می‌کند، این فکر با ذرات بارداری مطابقت دارد که بین نورون‌ها جهیده و یک میدان مغناطیسی ضعیف ایجاد می‌کند که کمی به خارج از جمجمه من کشیده می‌شوند. دستگاه MEG با برداشت این میدان‌های مغناطیسی دقیقاً وقتی را تعیین می‌کند که نورون‌های من شلیک می‌کنند. پوپل و همکارانش از این تکنیک استفاده کردند تا در مغز ادراک، شناخت و عملکرد زبان را مورد مطالعه قرار دهند. من وقتی که در دستگاه MEG نشسته بودم، به تق و توق‌های مختلف بی‌معنی گوش می‌دادم و تکنیسیان می‌توانست پیگیری کند که چه اندازه وقت می‌گیرد تا در آبشاری از فعل و انفعالات قشری مرتبط با هم و طی 10,000 ثانیه قبل از اینکه من آگاهانه پیام‌های شنوایی را به صورت صدا درک کنم. من طی تست با چیز بسیار ملال آورتری بیشتر تحت تاثیر قرار گرفتم. اینکه آیا این سیم‌هایی که به جمجمه من متصل شده بودند می‌توانند حس کنند که من فکر می‌کنم. چیزی که ما یک فکر می‌خوانیم مستقیما و بدون هیچ اشتباهی با حرکت ذرات خاص بارداری درون جمجمه من مطابقت دارد. این یک حقیقت شگفت‌انگیز و متواضعانه درباره چگونگی کار جهان است. دکارت و شاهزاده الیزابت در این مورد چه فکر می‌کردند؟ امروزه افراد بسیار معدودی انکار می‌کنند که تفکر به طریقی مربوط به اتفاقاتی است که در مغز جریان دارند. تفرقه بین آنهایی است که باور دارند که تفکر فقط یک راه صحبت کردن درباره فرآیندهای فیزیکی در داخل مغز، مانند آن چیزی است که دستگاه MEG من برداشت می‌کرد، و کسانی که باور دارند که ما محتاج اضافه کردن اجزای اضافی بر و فراتر از فیزیک هستیم. ارزش دارد که خودمان کمی در این باره فکر کنیم که مغز واقعاً چگونه کار می‌کند تا بفهمیم که تصویر فیزیکی چرا اینقدر مجاب کننده است. مغز شبکه‌ای از نورون‌های به هم متصل شده است. ما
در فصل 28 به طور خلاصه درباره چگونگی سر برآوردن ساختارهای پیچیده با انباشتگی تدریجی واحدهای کوچکتر در ساختارهای همیشه بزرگتر شونده با حفظ ساختار جالب توجه در تمام مقیاسها صحبت کردیم. مغز مثال بزرگی از این امر است. دیدگاه رسمی از چیزی که در مغز اتفاق می‌افتد این است که این خود نورون‌ها نیستند که اطلاعات را رمزگذاری می‌کنند، اما طریقی است که به هم متصل شدند. هر نورونی با نورون‌های خاص دیگری متصل می‌شود و نه با نورون‌های دیگر. این معرف ساختار شبکه مغز است که کانکتوم آن خوانده می‌شود. کانکتوم در حقیقت لیست تک تک نورون‌ها در مغز همراه با تمامی ارتباطات بین آنهاست. مغز سیستمی با پیچیدگی شگفت‌انگیزی است. مغز انسان تخمیناً 85 میلیارد نورون دارد که هر یک از آنها با هزاران نورون دیگر یا بیشتر متصل می‌شود. لذا ما جمعاً درباره 100 تریلیون اتصال یا بیشتر صحبت می‌کنیم. مشکل بتوان به داخل مغز واقعی انسان نگاه کرد و به تمامی این اتصالات پی برد. اما اکنون همین کار دقیقاً هدف چندین پروژه علم اعصاب در جریان است. مشخص کردن کامل کانکتوم مغز انسان محتاج چیزی مانند میلیون گیگابایت اطلاعاتی است. هر نورونی وارده‌ای از نورون‌های دیگر و گاهی از دنیای خارج جمع‌آوری می‌کند. با در دست داشتن این وارده تصمیم می‌گیرد که آیا شلیک کند یا نه. شلیک کردن مسئله آری است یا نه. یعنی یا اتفاق می‌افتد یا نمی‌افتد. اما وارده‌ای که نورون دریافت می‌کند می‌تواند بسیار غنی باشد. با تخمین زیادی یک نورون به وارده خودش حدود 40,000 ثانیه گوش می‌دهد و هر پیام وارد شونده حدود 1,000 ثانیه طول می‌کشد تا منتقل شود. این مقدار بسیار زیادی اطلاعات است. 40 وارده جداگانه از چند هزار سیناپس گوناگون. نتیجهش 40 ضرب در 2000 برابر با 80,000 قطعه اطلاعاتی یا در حدود 2 به توان 80,000 پیام ممکن است که هر نورونی میتواند دریافت کند. قبل از اینکه تصمیم بگیرد که آیا شلیک کند یا نه. موضوع به این سادگی نیست که اگر من بیش از تعداد مناسب پیام‌های وارده دریافت کنم، شلیک خواهم کرد. بعضی پیام‌ها شانس شلیک کردن را افزایش می‌دهند. بعضی کاهش و پیام‌ها به طریق پیچیده با هم فعل و انفعال می‌کنند. دانستن کامل کانکتوم انسان فی نفسه به هیچ وجه به تمامی گفته‌هایی نزدیک نمی‌شود که ما می‌خواهیم درباره چگونگی فکر کردن انسان بدانیم. همه نورون‌ها یکی نیستند. لذا دانستن طرز اتصال آنها همه آن چیزی نیست که باید دانسته شود. دانشمندان کانکتوم کامل یک ارگانیسم چند سلولی را نقشه برداری کردند. نماتود کوچکی به نام سی الگانس کرم پهنی است که شایع‌ترین فرمش دقیقاً 959 سلول دارد که 302 عدد از آنها نورون هستند. ما می‌دانیم که همه این نورون‌ها چگونه به هم مرتبط شدند. حدوداً و جمعاً با 7,000 اتصال، اما این موضوع به ما نمی‌گوید که این کرم مسطح چه فکری می‌کند. مثل این است که ما نقشه بزرگراهی را می‌دانیم اما طرح ترافیک را نمی‌دانیم. شاید یک روزی ما بتوانیم ذهن این نماتود را بخوانیم. انسان‌ها طی زمان تغییر پیدا می‌کنند و کانکتوم‌های آنها همراهشان عوض می‌شوند. نیروی اتصالات تحول پیدا می‌کنند چون که شلیک کردن‌های تکراری بعضی پیام‌ها شانسی را زیاد می‌کنند که سیناپس‌های خاصی در آینده دوباره شلیک کنند. باور بر این است که خاطرات با سیناپس‌های شکل می‌گیرند که در فعل و انفعال به محرکات از نظر نیرو رشد کرده یا پلاسیده می‌شوند. روانشناس عصبی به نام اریک کاندل جایزه نوبل پزشکی سال 2000 را
به خاطر تحقیقات مفصلی شریک شد که درباره چگونگی ایجاد حافظه در یک ارگانیسم خاصی، یعنی حلزون دریایی محقر، انجام داد. حلزون‌ها در یادگیری خیلی خوب نیستن، اما کندل با آنها یاد داد تا بعضی محرکات ساده را یاد بگیرند. او بعداً نشان داد که این حافظه‌های تازه مرتبط با تغییری در سنتز پروتئین‌ها در نورون‌ها هستند که منجر به تغییر در شکل آنها می‌شوند. حافظه کوتاه مدت با تقویت سیناپس‌ها مربوط است، در حالی که حافظه بلند مدت با خلق سیناپس‌های تازه پابرجا می‌شود. اخیراً دانشمندان علم اعصاب توانستند مستقیما نورون‌هایی را در مغز موش نظاره کنند که در حین آنکه آنها تکلیف تازه‌ای را یاد می‌گیرند، در حال رشد کردن و متصل شدن هستند. شگفت‌انگیز این که این دانشمندان توانستند تا با ضعیف کردن سیناپس‌های خاصی خاطرات را از موش‌ها زداییده و حتی به طور مصنوعی با تحریک مستقیم سلول‌های منفرد عصبی توسط الکترودها خاطرات کاذب در آنها ایجاد کنند. لذا خاطرات چیزهای فیزیکی جای گرفته در مغزهایمان هستند. کانیکتوم شبیه به نقشه کشورهای جهان است. به هیچ وجه به ما اجازه نمی‌دهد که سیاست‌های کشورها را بفهمیم. اما دانستن اطلاعات موجود در آن یکی از بخش‌های مهم تکلیف بزرگتر است. داشتن یک نقشه خوب مانع گم شدن شما نمی‌شود، اما ممکن است کمک کند تا منزلتان را پیدا کنید. یکی از مهمترین ویژگی‌های مغز این است که یک به هم ریختگی تمایز نیافته نورون‌های متصل شده به هم نیست. کانیکتوم یک شبکه است، اما یک شبکه سلسله مراتبی است، یعنی گروهی از نورون‌ها به هم می‌پیوندند و در مرحله بعدی این گروه‌های تازه هم به هم پیوسته و به همان منوال تا تمامی مغز به هم متصل می‌شوند. پرحرفی آگاهی بازتاب واحدهای ذهنی متفاوتی از وظایف مغز است که وارده‌های آنها را ارائه می‌دهند که به هم بخیه خورده تا نفس آگاه ما را شکل دهند. بخش‌های متفاوت هر کدام وظایف خودشان را انجام می‌دهند، اما فقط وقتی که همه عملکردها به هم پیوستند، شخص به آگاهی دستیابی پیدا می‌کند. شواهد و مدارک متفاوتی برای این موضوع وجود دارند. بعضی از آنها از مطالعه مواردی به دست آمدند که اشخاص آگاهی را از دست می‌دهند، مانند وقتی که ما به خواب می‌رویم یا تحت هوش‌بری هستیم. برای مثال، طی یکی از مطالعات تحریک مغناطیسی کوچکی به نواحی موضعی از مغزهای بیماران وارد کردند. وقتی که اثرات آن در سرتاسر مغز منتشر شوند، نتایج این پیام اندازه‌گیری می‌شود. وقتی که بیماران آگاه هستند، پیام فعل و انفعال‌هایی در سرتاسر مغز ایجاد می‌کند. در اشخاص بیهوش، فعل و انفعال‌ها منحصراً به ناحیه محدودی نزدیک به تحریک اولیه باقی می‌ماند و منتشر نمی‌شود. چون این نتایجی به مراتب بیش از علاقه‌های آکادمیک هستند. پزشکان مدت هاست به دنبال راهی هستند تا بگویند که آیا یک بیمار تحت هوش‌بری یا مبتلا به ضایعه مغزی حقیقتاً بیهوش است یا نه، یا صرفاً نمیتواند حرکت کرده و با دنیای خارجی رابطه برقرار کند. گفتن این که کانیکتوم یک شبکه سلسله مراتبی است، مثل این است که گفته شود که در وضعی قرار گرفته که بین حد اکثر و حد اقل وضع اتصالی قرار گرفته است. تا آنجا که میتوان گفت اتصالات چیزی هستند که ریاضیدانان آن را شبکه دنیای کوچک میخوانند. این اسم از آزمایش مشهور جدایی 6 درجه‌ای گرفته شده که توسط روانشناسی به نام استنلی میلگرام انجام گرفته است. او پیدا کرد که افراد غیر انتخاب شده در شهر اوماها در ایالت نبراسکا با یک شخص خاصی که در شهر بوستون در ایالت ماساچوست زندگی می کند با میانگین 6 رابطه اسم اولی به هم می پیوندند.
در تئوری شبکه‌ای ما میگوییم که یک شبکه دارای خصیصه‌های دنیای کوچک است وقتی که اکثر گره‌ها مستقیما با همدیگر متصل نیستند. اما می‌توانند با گام‌های معدودی به هر کدام به دیگری برسند. این همان چیزی است که ما در کانکتوم پیدا کرده‌ایم. نورون‌ها تمایل دارند تا به نورون‌های مجاور اتصال پیدا کنند، اما راه‌های ارتباطی نسبتاً دوردست هم وجود دارند. شبکه‌های دنیای کوچک در زمینه‌های زیاد دیگری هم خودشان را نشان می‌دهند. من جمله ارتباط بین وبسایت‌ها، شبکه‌های برق و شبکه‌های دوستی‌های شخصی. این امری تصادفی نیست. به نظر می رسد که این نوع سازمانبندی بازنمود یک کارآمدی بهینه برای بعضی از تکالیف است که موجب می شود که فرآیند به طور محلی به انجام رسیده و نتایج به سرعت در سرتاسر شبکه توزیع شوند. به علاوه این وضع در برابر آسیب‌ها هم مقاومت می کند. از کار انداختن معدودی از اتصالات به طور قابل ملاحظه‌ای ظرفیت سیستم را تغییر نمی‌دهد. این طرح کاملاً در خور واحدهای جر و بسط کننده درون مغزهای ما است. یکی از راه‌های فکر کردن درباره شبکه دنیای کوچک این است که گفته شود که در تمامی مقیاس‌ها ساختاری دارد. یعنی صرفاً اینکه یک مشت نورون نیستند که در یک کلافه‌های جمع شدند و این کلافه‌ها به هم اتصال دارند، بلکه نورون‌های واقع در آنها در گروه‌های کوچکتر و بزرگتر دیگری هم به هم متصل شدند. حتی در گروه‌هایی از این هم بزرگتر و به همین منوال. نشانه‌هایی وجود دارند که این نوع ترتیب بندی نه تنها سازمان بندی کانکتوم بلکه چگونگی رفت و آمد پیام‌ها را هم توصیف می‌کند. پیام‌های کوچک نسبتاً به فراوانی اتفاق می‌افتند. اندازه‌های متوسط کمتر و پیام‌های بسیار بزرگ نسبتاً نادرند. فیزیکدانان می‌گویند که سیستم‌هایی که این گونه رفتار سلسله مراتبی دارند در یک نقطه بحرانی قرار دارند. این یک پدیده همه جا حاضری در مطالعه انتقال فازی است، چون که سیستم‌ها به محض اینکه بخواهند تغییر فاز بدهند این وضع بحرانی شده را به خود می‌گیرند. وقتی آب جوش می‌آید حباب‌های کوچک به فراوانی وجود دارند. بزرگترها معدودترند و به همین منوال. به بحرانی شدن میتوان به مثابه نقطه مطبوعی بین نظم کسل کننده و هرج و مرج بیفایده فکر کرد. همانطور که روانشناس عصبی دانته چیالو موضوع را بیان کرده، مغزی که بحرانی نشده مغزی است که در هر دقیقه صرف نظر از شرایط همان کار را انجام میدهد یا در منتها درجه دیگری که آنقدر هرج و مرجی است که کاملا کارهای اتفاقی و غیر مترقبه انجام می‌دهد. پس مدارکی که تا امروز در دست داریم هم در فضا و هم در زمان نشان می‌دهند که مغزهایمان سیستم‌های پیچیده‌ای هستند و به طریقی سازمان بندی شده‌اند تا استفاده حداکثری از پیچیدگیشان ببرند. با در نظر گرفتن چشمگیری مغزهایمان در به انجام رساندن تکالیف پیچیده، این امر نباید تعجب آور باشد. اگر ما مغز را با جزئیات دقیقی مورد مطالعه قرار داده، هر نورونی را توصیف کرده و هر اتصالی را نقشه برداری کنیم، باز هم نخواهیم توانست خودمان را قانع کنیم که مغز شرح ذهن یعنی تفکر واقعی یک انسان است. در فصل 26 ما درباره اعتراض شاهزاده الیزابت به تصویر دکارت از روحی غیر مادی اشاره کردیم که با جسم فیزیکی شاید از طریق غده صنوبری فعل و انفعال می کند. با وجود جالب توجهی این اعتراضات الزاماً معامله را به هم نمی آورند تا وقتی که آنچه را که در مغز اتفاق می افتد مستقیماً با چیزی مرتبط کنیم که ما به هویت‌هایمان به عنوان یک فرد فکر می کنیم. طی سالها روانشناسی و علم اعصاب گام‌های بزرگی در انجام این کار برداشته شدند. ما قبلا مشاهده کردیم که حافظه‌ها به طور فیزیکی در مغز رمزگذاری می‌شوند. پس
جای تعجب نخواهد بود که ادراکات حسی هم به همین منوال در آنجا رمزگذاری شوند. این امر در طرق خامی آشکارا حقیقت دارد. همانطور که میدانهای مغناطیسی نشان دادند که از سر من بیرون آمدند. اما جدیداً دانشمندان با نگاه کردن به کارهایی که مغز انجام می‌دهد، پیشرفت‌هایی در استخراج تصویرهای به شدت پرجزئیاتی از چیزهایی کرده‌اند که بیماران می‌بینند. با استفاده از تصاویر fMRI برای تعیین اینکه وقتی که بیماران به تصاویری نگاه می‌کنند یا فیلم‌هایی را تماشا می‌کنند، کدام یک از بخش‌های مغزهایشان در حال شکلی کردن هستند، دانشمندان علم اعصاب می‌توانند قالبی از چیزی را بسازند که با آن می‌توانند تصاویر را مستقیماً از اطلاعات fMRI بازسازی کنند. بدون اینکه با دانستن اینکه بیماران چه چیزی را تماشا می‌کردند تقلب کنند. این ذهن‌خوانی نیست. حداقل نه حالا. ما می‌توانیم بازنمودهای خامی از چیزی بسازیم که اشخاص به آنها نگاه می‌کنند، اما نه آن چیزی را که آنها در درون سرهایشان تصور می‌کنند. اما به انجام رساندن این موضوع فقط زمان لازم دارد. یا اینکه الزاماً هیچ یک از اینها دوگانه‌گرای دکارتی را قانع نمی‌کند. کسی که می‌خواهد به روح غیر مادی باور داشته باشد. البته این افراد اقرار می‌کنند که وقتی ما فکر می‌کنیم و دنیا را درک می‌کنیم، در مغز چیزی رخ می‌دهد. اما این همه اتفاقی نیست که رخ می‌دهد، بلکه تجربه کردن، ادراک و روح واقعی یک شخص، اینها کاملاً چیزهای دیگری هستند. شاید مغز مثل یک گیرنده رادیویی است. تغییر دادن یا خراب کردن آن باعث تغییر در طرز کارش می‌شود. اما این امر به این معنی نیست که پیام اولیه در داخل خود رادیو خلق می‌شود. این ایده هم حقیقتاً پایدار نخواهد ماند. آسیب رساندن به رادیو ممکن است به گیرندگی ما ضرر رسانده و گوش دادن به ایستگاه مورد علاقه من را مشکل کند. اما باعث این نمی شود که ایستگاه رادیویی به جای موزیک راک موسیقی جاز آرام بخش پخش کند. اما از طرف دیگر آسیب رساندن به مغز می تواند در سطحی بنیانی باعث تغییر در کسی شود که فرد هست. وضعی را در نظر بگیرید که وهم کپگرس خوانده می شود. بیمارانی که از این سندروم زجر میبرند دچار ضایعه در بخشی از مغز هستند که دو بخش دیگری از آن را به هم وصل میکنند. یعنی قشر لوب گیجگاهی که در ارتباط با شناختن دیگران است و سیستم لیمبولیک که مسئول احساسات است و سیستم لیمبیک که مسئول احساسات است. بیماری که توهم کپگرس پیدا کرده می‌تواند کسانی را تشخیص بدهد که می‌شناسد، اما از آن به بعد هیچ ارتباط احساسی را که زمانی با آنها داشته درک نمی‌کند. می‌توانید چیزی را تصور کنید که جهان بر سر یک فرد می‌آورد. بیماری به نام خانم دی در سن 74 سالگی شروع به ابتلا به سندروم کپگرس کرد. هر وقت شوهرش را می‌دید او را می‌شناخت. من جمله تمامی ارتباطات ذهنی که باعث می شدن تا بگوید این شوهر من است، اما این خانم دیگر هیچ احساسی یا عشقی به شوهرش نداشت و مطلقاً نسبت به او بی تفاوت بود. اما از آنجا که می دانست که باید به همسرش احساسی داشته باشد، مغزش به یک مصالحه برای این تناقضات رسید. او می گفت این مرد واقعاً شوهر من نیست. او یک دغل‌باز است که خیلی شبیه به اوست. خانم دی یک مورد منحصر به فرد نبود. مثالهای زیادی از افرادی وجود دارند که از نوعی آسیب مغزی زجر کشیده و مبتلا به تغییر دراماتیکی در وضع احساسی یا شخصیتی شدند. این امر بدون شک این موضوع را ثابت نمی کند که ذهن چیزی بیش از یک راه صحبت کردن درباره اتفاقاتی نیست که در مغز فیزیکی رخ می دهند. اما باید برای پایین آوردن ضریب اعتباری در حد بسیاری پایینی برای دوگانگی دکارتی سبک قدیمی کار کرد.
این امر ما را یا با فیزیکالیسم یعنی جهان من جمله انسانها منحصراً فیزیکی هستند یا با نوعی از فرم متجدد دوگانگی غیر دکارتی باقی می‌گذارد. برای روشن کردن نهایی مسئله ما باید بیشتر در این باره فکر کنیم که منظور از آگاه بودن و شخص تجربه کننده چیست؟ چه چیزی فکر می کند؟ در رمان ای هایلاین به نام ماه معشوق خشنیست، مستعمره نشینان ماه بر علیه اولیاء ماه در کره زمین شورش می کنند. اگر به خاطر کمک مایک یک کامپیوتر مرکزی نبود که همه عملکردهای اتوماتیک شده را در اکثر شهرهای ماه کنترل می‌کرد، اهداف آنها به طور کلی بی‌ثمر از آب در می‌آمدند. مایک فقط یک تکه ماشین مهم نبود. او بدون اینکه کسی آن را طرح‌ریزی کرده باشد، خودآگاه شده بود. همانطور که داستان سرای رمان می‌گوید، مغز انسان‌ها حدود 10 به قوه 10 نورون دارد. تا سال سوم مایک بیشتر از 1.5 برابر آن نوریستور پیدا کرده بود و بیدار شده بود. داستانسرا به نام مانوئل اوکلی تکنسین کامپیوتری است که وقت زیادی صرف نمی‌کند تا درباره خاستگاه یا معانی عمیق‌تر ظهور آگاهی در مایک متعجب شود. انقلابی در راه است که باید برنده شود و فرض بر این است که خودآگاهی فقط تنها چیزی است که وقتی پیش می آید که ابزارهای متفکر به اندازه کافی بزرگ و پیچیده شوند. احتمالاً واقعیت کمی پیچیده تر از این خواهد بود. مغز انسان تعداد بسیار زیادی نورون دارد. اما این نورون‌ها به طور اتفاقی به هم وصل نشدند. یک ساختار کانکتومی وجود دارد که تدریجاً طی مسیر انتخاب طبیعی توسعه پیدا کرده است. در معماری کامپیوتر هم ساختاری وجود دارد. یعنی هم سخت افزار دارد و هم نرم افزار. اما به نظر نمی رسد که نوع ساختاری که کامپیوتر دارد اساساً به طور تصادفی به خودآگاهی منجر شود. و اگر چنین اتفاقی افتاد چه؟ ما چگونه خواهیم دانست که یک کامپیوتر به جای اینکه بدون فکر کردن اعداد را در اطراف جابجا کند، واقعاً در حال فکر کردن است؟ آیا تفاوتی وجود دارد؟ ریاضیدان و دانشمند علوم کامپیوتری بریتانیایی به نام آلن تورینگ در سال 1950 تا حدی به این موضوعات پرداخت. تورینگ چیزی را پیشنهاد کرد که آن را بازی تقلیدی می‌خواند که امروزه اغلب تست تورینگ شناخته می‌شود. تورینگ با صراحتی قابل تمجید مقاله را با این گفته شروع کرده که من پیشنهاد می‌کنم که این سوال در نظر گرفته شود. آیا ماشین‌ها می‌توانند فکر کنند؟ اما او بلافاصله تصمیم گرفت که چنین سوالاتی در معرض مباحثه درباره تعاریف است. لذا او در بهترین سنت علمی سوال را کنار گذاشت و به جای آن پرسجوی عملی تری را جانشین کرد. آیا یک ماشین می تواند با انسان به روشی مکالمه کند که شخص را به باور برساند که آن ماشین هم یک انسان است؟ بهترین سنت فلسفی با شوق و ذوق وارد جهر و بحث تعریفی می شده است. تورینگ در چنین تستی استعداد قبول شدن به مثابه یک انسان را به عنوان معیار معقولی برای موضوعی پیش کشید که مقصود از فکر کردن چیست. تست تورینگ در قاموس فرهنگی وارد شده و ما مرتباً داستان‌هایی درباره برنامه‌های گوناگونی را می‌خوانیم که بالاخره در این تست قبول شدند. طوری که ما با دستگاه‌هایی احاطه شده ایم که به ما ایمیل می‌فرستند. اتومبیل‌هایمان را می‌رانند و حتی با ما صحبت می‌کنند. ممکن است مشکل نباشد که این موضوع را باور کنیم. اما واقعاً هیچ کامپیوتری به قبول شدن در تست تورینگ نزدیک هم نشده است.
رقابت‌هایی که ما درباره‌شان در گزارشات اخبار می‌خوانیم همواره طوری طرح‌ریزی شده‌اند تا مانع شوند که گفتگو کنندگان واقعاً کامپیوتری را به گونه‌ای به چالش بکشند که تورینگ پیش‌بینی کرده بود. ما به احتمال زیاد یک روزی به آنجا خواهیم رسید. اما در مفهوم تورینگ فعلاً دستگاه‌های معاصر فکر نمی‌کنند. اگر و هنگامی که ما توانستیم دستگاهی بسازیم که در تست تورینگ با رضامندی همه قبول شود، هنوز هم مناظره خواهیم کرد که آیا آن دستگاه واقعاً در مفهومی که انسان فکر می‌کند یا نه. موضوع آگاهی است و موضوع مرتبط نزدیک به آن فهمیدن است. هرچقدر هم که کامپیوترها در برقراری مکالمات زیرک شوند، آیا واقعاً می‌فهمند چی می‌گویند؟ اگر صحبت کردن با آنها به زیباشناسی یا احساسات برسد، آیا یک قطعه نرم افزاری که بر روی یک تراشه سیلیکونی در حال اجراست، می‌تواند آنطور که انسان‌ها زیبایی را تجربه کرده یا اندوه را درک می‌کنند، این کارها را انجام دهد؟ تورینگ چنین چیزی را پیش بینی کرده و در حقیقت آن را دلیل آوری از آگاهی برچسب زده است. او به طور بسیار مناسبی موضوع را به صورت تمایز بین منظر شخص ثالث و منظر شخص اولی شناسایی کرد. به نظر می رسد که برای تورینگ دلیل آوری از آگاهی در نهایت خودمدارانه است. شما هرگز نخواهید دانست که کس دیگری آگاه است مگر واقعاً همان شخص باشید. شما چگونه می دانید که اصلاً هیچ کس دیگری در دنیا واقعاً آگاه است؟ غیر از مشاهده چگونگی رفتار آنها؟ تورینگ ایده یک مرده متحرک، زامبی فلسفی را پیش بینی کرد. کسی که مثل یک فرد معمولی به نظر آمده و رفتار می کند، اما هیچ تجربه درونی یا کوالیایی ندارد. تورینگ فکر می‌کرد که روش پیشرفت ما این است که بر مسائلی تمرکز کنیم که می‌توانند به طور عینی با مشاهده اتفاقاتی جواب داده شوند که در جهان رخ می‌دهند، به جای اینکه به صحبت کردن درباره تجربیاتی پناه ببریم که الزاماً از مشاهدات خارجی پنهان هستند. با کمی خوشبینی فریبنده او نتیجه گرفت که هر کسی که دقیقاً درباره موضوعات فکر می‌کند بالاخره با او موافقت خواهد کرد. اکثر کسانی که پشتیبان دلیل آوری از آگاهی هستند را میتوان ترغیب کرد تا آن را ترک کنند، به جای اینکه مجبور به اخذ موضع خودمداری شوند. اما ممکن است که پافشاری کرد که فکر کردن و آگاهی را نمیتوان از بیرون قضاوت کرد، در حالی که همزمان با آن قبول کرد که شاید افراد دیگر هم آگاه هستند. یک نفر ممکن است فکر کند که من میدانم که آگاهم و سایر افراد هم اساساً مثل من هستند، لذا آنها هم شاید آگاه هستند. اما کامپیوترها مثل من نیستند، لذا من میتوانم در مورد آنها دیرباورتر باشم. من فکر نمی کنم که این نگرش درستی باشد، اما منطقاً نگرش استواری است. پس سوال اینطور می شود: آیا کامپیوترها واقعاً اینقدر متفاوت هستند؟ آیا نوع فکری که در مغز من به انجام می رسد واقعاً از نظر کیفیتی از چیزی متفاوت است که در داخل یک کامپیوتر رخ می دهد؟ شخصیت اول داستان هاینلین اینطور فکر نمی کرد. نمی توانم ببینم که چه اهمیتی دارد که راه‌ها پروتئینی باشند یا پلاتینی. اتاق چینی یک آزمایش فکری است که توسط فیلسوف آمریکایی به نام جان سیرل پیشنهاد شده است که سعی دارد تا طرز قصور تست تورینگ را در به دست آوری چیزی برجسته کند که مقصود واقعی ما از فکر کردن یا فهمیدن است. سیرل از ما می‌خواهد تا شخصی را تصور کنیم که در اتاقی محبوس شده که پر از بسته‌های کاغذ است که هر یک از آنها حاوی نوشته‌های چینی است. یک شکافی هم در دیوار اتاق هست که از داخل آن می‌توان قطعاتی از کاغذها را رد کرد
و یک رده از دستورالعمل‌ها هم وجود دارد که به فرم جدول جستجو است. شخص مورد نظر فقط انگلیسی صحبت می‌کند و می‌خواند و زبان چینی نمی‌فهمد. وقتی که یک تکه کاغذ با مقداری نوشته چینی از راه شکاف به داخل اتاق انداخته می‌شود، شخص داخل اتاق می‌تواند به کتابچه دستورالعمل راهنما مراجعه کند که معرف یکی از قطعات موجود کاغذ است. او بعد از این کار آن کاغذ را از درون شکاف بیرون می‌اندازد. بدون اینکه شخص مورد نظر ما مطلع باشد، قطعات کاغذی که از درون شکاف می‌آیند سوالات کاملا معقولی هستند که به زبان چینی نوشته شده‌اند و قطعات کاغذی که دستورالعمل‌ها را راهنمایی می‌کنند که باید به بیرون فرستاده شوند هم جواب‌های کاملا معقولی به زبان چینی هستند. یعنی جواب‌هایی که ممکن است فقط فردی بدهد که قادر به فکر کردن است. به نظر شخصی که در خارج از اتاق به زبان چینی صحبت می کند، این طور کاملا می آید که گویا او از کسی در داخل اتاق سوال می کند که به زبان چینی صحبت می کند، چون که به نوبه خودش به زبان چینی جواب سوالاتشان را می دهد. سیرل بحث می کند که اما مطمئناً ما موافق هستیم که کسی در اتاق نیست که زبان چینی بفهمد. فقط یک شخص آشنا به زبان انگلیسی، یک دسته بزرگ از کاغذها و یک رد از راهنمایی‌های جامع و فراگیر آنجا هستند. به نظر می رسد که در تست تورینگ به زبان چینی این اتاق قبول شود، اما در اینجا هیچ فهمیدن واقعی وجود ندارد. هدف اصلی سر تحقیق در ذکاوت مصنوعی بود که او احساس می کرد هرگز قادر به رسیدن به سطح انسانی تفکر نخواهد شد. در واژه‌های قیاس او، کامپیوتری که سعی می‌کند تست تورینگ را بگذراند شبیه به شخص داخل اتاق چینی است. او ممکن است بتواند نمادها را در اطراف جابجا کند تا خیال باطلی از فهمیدن بدهد، اما هیچ فهمیدنی در میان نیست. آزمایش فکری سرل باعث مقدار قابل ملاحظه‌ای اظهار نظر شده است که اکثر آنها به هدف رد کردن آنها هستند. ساده ترین استدلال تکذیبی به خوبی موفق می شود. البته که نمی توان گفت که فرد داخل اتاق چینی می فهمد. اما این سیستم ترکیبی یعنی این فرد به اضافه رده راهنمایی هاست که چینی می فهمند. سرل مانند تورینگ در مورد دلیل آوری از آگاهی انتظار چنین بحثی را داشت و در مقاله اصلیش به آن پرداخت. او خیلی تحت تاثیر این انکار قرار نگرفته بود. ایده این است که در حالی که فردی چینی نمیفهمد، به گونه‌ای اتصال آن فرد و تکه‌های کاغذ ممکن است چینی بفهمند. برای من آسان نیست تا تصور کنم که چگونه کسی که در چنگال یک ایدئولوژی گیر افتاده این ایده را اصلاً محتمل می‌یابد. اولین گام اتاق چینی یعنی وجود بعضی قطعات کاغذ و یک کتابچه راهنمایی که می‌تواند گفتگوهای انسانی را تقلید کند، مانند بسیار از این گونه آزمایشات فکری منحصر به فرد و برجسته است. اگر کتابچه راهنما عیناً جواب واحدی برای هر سوالی را نشان دهد که ممکن است از آن پرسیده شود، هرگز در تست تورینگ در مقابله با یک همصحبت انسانی با کمترین تبحری قبول نمی شود. سوالاتی مانند حالت چطوره؟ چرا اینو گفتی؟ یا بگو ببینم را در نظر بگیرید. مکالمات انسان‌های واقعی بر اساس جمله به جمله پیش نمی روند. آنها به زمینه و چیزی وابسته هستند که قبلا در جریان بوده است. حداقل تکه‌های کاغذ باید شامل راهی برای انبار کردن خاطرات باشند و همچنین سیستمی برای پردازش اطلاعاتی تا این خاطرات را در مکالمه در جریان ادغام کنند. غیر ممکن نیست که چنین چیزی را تصور کنیم، اما به شدت پیچیده تر از یک انبوهی از کاغذها و یک کتابچه راهنما خواهد بود. به نظر سرل اهمیتی ندارد که ما کدام یک از بخش‌های مقدمه چینی را در چیزی شامل کنیم که سیستم می‌خوانیم. هیچ کدام از آنها هرگز قادر به فهمیدن در مفهوم واقعی نمی‌شوند.
اما آزمایش اتاق چینی دلیل قانع کننده‌ای برای نتیجه گیری ارائه نمی‌دهد. نظری را به نمایش نمی‌گذارد که فهمیدن مفهومی است که از ربط فیزیکی بین ورودی و خروجی فراتر می‌رود و محتاج چیزی اضافی است. مفهومی که در آن چیزی که در یک سیستم در جریان است واقعاً درباره موضوع سوژه در دست است. برای یک طبیعت‌گرای شاعرانه موضوع درباره یک کیفیت اضافی متافیزیکی نیست که اطلاعات می‌تواند داشته باشند، بلکه حقیقتاً یک راه سهل و آسان برای صحبت کردن درباره رابطه بین بخش‌های مختلف دنیای فیزیکی است. پنداشتن اتاق چینی به عنوان دلیلی که دستگاه‌ها نمی‌توانند فکر کنند سوال برانگیز است تا اینکه بتواند جواب سوال را بدهد. این نسخه ویژه‌ای از ماشینی را برپا می‌کند که مفادی دارد که فکر می‌کند و می‌گوید مسلماً شما فکر نمی‌کنید که در اینجا فهمی واقعی در جریان است. آیا اینطور فکر می‌کنید؟ بهترین جواب این است که چرا که نه؟ اگر جهان صرفاً فیزیکی است، پس مقصود ما از فهمیدن راهی برای صحبت کردن درباره نوعی رابطه بین اطلاعات موجود در یک سیستم و اوضاع دنیای خارجی است. در مثال اتاق چینی هیچ چیزی نشانه این نیست که ما نباید این گونه فکر کنیم، مگر اینکه شما تا حال قانع شده باشید که ما نباید اینطور فکر کنیم. منظور این نیست که مشکل موجود در روشن کردن مقصودمان از فهمیدن را بی اهمیت جلوه دهیم. یک کتاب درسی درباره تئوری میدان کوانتومی حاوی اطلاعاتی درباره تئوری میدان کوانتومی است، اما خود کتاب موضوع را نمی‌فهمد. کتاب به سوالاتی که از آن می‌شود نمی‌تواند پاسخ دهد و همچنین نمی‌تواند با استفاده از تئوری میدانی محاسباتی انجام دهد. فهمیدن الزاماً یک مفهوم پویاتر و متمایل به پردازش بیشتری از حضور محض اطلاعات است و تکلیف مشکل تعریف دقیق آن ارزش دارد. اما همانطور که تورینگ پیشنهاد کرده، هیچ دلیلی در بین نیست که چرا این کار مشکل را نمیتوان در یک سطح عملکردی محض انجام داد. با اشاره به اینکه چیزها واقعاً چگونه رفتار میکنند، به جای اینکه به ویژگی‌های غیر قابل دسترسی، یعنی فهمیدن یا آگاهی متصور شویم که از آغاز برای دیگران غیر قابل رؤیت قلمداد شدند. با این آزمایش فکری هدف اصلی سر مسئله آگاهی نبود، بلکه مسئله شناخت و قصدیت بود. آگاهی یعنی منظور از باخبری و تجربه کردن چیست؟ و شناخت و قصدیت یعنی منظور از فکر کردن و فهمیدن چیست؟ اما این موضوعات به طور تنگاتنگی به هم مربوطند و خود سر بعداً بحث را طوری در نظر گرفت که گویی نشان داده است که یک برنامه کامپیوتری نمیتواند آگاه باشد. بحث موضوع به اندازه کافی سرراست است. اگر شما فکر می‌کنید که سیستم داخل اتاق واقعاً نمی‌فهمد، شاید فکر هم نمی‌کنید که این سیستم باخبر است یا تجربه می‌کند. آزمایش فکری اتاق چینی برخی از ما را که فکر می‌کنیم آگاهی مطلقاً فیزیکی است تحت فشار می‌گذارد تا با ادعای بزرگی مقابله کنیم که ارائه می‌دهیم. حتی اگر ما مدعی این نیستیم که فهم کاملاً وزینی از آگاهی داریم، ولی باید سعی کنیم تا درباره موضوعی روشن باشیم که چه نوع چیزهایی احتمالاً شایستگی آگاهی را دارند. در اتاق چینی این سوال درباره انبوهی از کاغذها و یک کتابچه راهنما پیش کشیده شده، اما اینها واقعاً تنها راه‌های رنگارنگی برای صحبت کردن درباره اطلاعات و پردازش داخل یک کامپیوتر هستند. اگر ما باور داشته باشیم که آگاهی فقط راهی برای صحبت کردن درباره اتفاقات فیزیکی زیربنایی است، این باور ما را به چه مواضع ناراحت کننده‌ای اعزام می‌کند. سیستمی که ما معمولاً موافقت می‌کنیم که آگاه است یک انسان است، غالباً مغز، اما اگر دوست دارید می‌توانیم بقیه بدنش را هم شامل کنیم. می‌توان به انسان به عنوان پیکربندی از چندین تریلیون سلول فکر کرد. اگر دنیای فیزیکی تمامی چیزی است که وجود دارد، ما باید فکر کنیم که آگاهی
ناشی از حرکات خاص و فعل و انفعالات تمامی این سلول‌ها با هم و با دنیای خارجی است. فرض بر این نیست که این حقیقت دارد که سلول‌هایی هستند که اهمیت دارند، بلکه هنگامی که در مسیر زمان حرکت می‌کنند فقط چگونگی فعل و انفعالشان با یکدیگر و طرح‌های پویایی مهم هستند که در فضا حک می‌کنند. این تفسیری از آگاهی در تحقق پذیری متعدد است، چیزی که استقلال زیر لایه‌ای خوانده می‌شود. یعنی عناصر متعدد گوناگونی می‌توانند طرح‌هایی از تفکر آگاه را مجسم کنند و اگر این حقیقت داشته باشد تمامی انواع چیزها می‌توانند آگاه باشند. تصور کنید که ما یکی از نورون‌های مغز شما را برداشته و کار آن را تا حدی مورد مطالعه قرار دهیم تا به طور مطلقی سر درآوریم چه کار می‌کند. ما دقیقاً خواهیم دانست که در فعل و انفعال به هر پیامی قابل تصوری که به آن ممکن است وارد شود چه پیام‌هایی می‌فرستد. بعد بدون اینکه تغییر دیگری در شما ایجاد کنیم ما آن نورون را بیرون آورده و به جای آن یک ماشین مصنوعی قرار می‌دهیم که تا آنجا که ورودی‌ها و خروجی‌ها مد نظر هستند دقیقاً به همان طریق نورون رفتار می‌کند. یک نوریستور مانند نوریستوری که در مایک کامپیوتر خودآگاه هاینلین وجود دارد. اما برخلاف مایک در این وضع به استثناء این یک نوریستور جانشین شده شما تقریباً به طور تام و تمامی از سلول‌های زیست شناسی خودتان ساخته شده اید. آیا شما هنوز هم آگاه هستید؟ اکثر افراد جواب خواهند داد بله. یک شخص با یک نورونی که با یک نوریستوری جایگزین شده که به طور معادلی رفتار می کند هنوز هم آگاه است. اگر ما دو نورون را جایگزین کنیم چه؟ یا چند صد میلیون از آنها را؟ بنا به پیش‌فرض هیچ یک از رفتارهای خارجی شما تغییر پیدا نخواهند کرد. حداقل اگر جهان تماما فیزیکی باشد و مغز شما با فعل و انفعالات با هیچ گونه عنصر روحی غیر مادی هم متأثر نمی شود که با نورون‌های ارگانیک رابطه برقرار می کند اما با نوریستور رابطه برقرار نمی کند. بدون هیچ چون و چرایی شخصی که تک تک نورون‌هایش با ماشین‌های مصنوعی جایگزین شده‌اند که به همان طریق فعل و انفعال می‌کنند در تست تورینگ قبول می‌شود. آیا این شخص واجد شرایط برای آگاه بودن است؟ شما نمی‌توانید ثابت کنید که چنین ماشین متفکر خودکاری آگاه خواهد بود. به طور منطقی ممکن است که وقتی که ما تدریجاً نورون‌ها را یک به یک جایگزین می‌کنیم طی مسیر در جای یک انتقال فازی رخ دهد. حتی اگر نتوانیم پیش بینی کنیم که چه وقت پیش می آید. اما ما نه مدرک و نه دلیلی داریم که باور کنیم که چنین انتقال فازی وجود خواهد داشت. به قول تورینگ اگر یک سایبورگ داخل پرانتز مترجم شخص افسانه‌ای یا فرضی که توانایی‌های فیزیکیش توسط ابزارهایی که در بدنش تعبیه شده‌اند به ورای محدودیت‌های انسانی بست پیدا کرده است. دورگه از نورون‌ها و نوریستورها دقیقاً به همان نحوی رفتار کند که مغز یک انسان معمولی رفتار می‌کند، ما باید به آن آگاهی و تمامی چیزهای دیگری که با آن همراه می‌شوند را نسبت دهیم. حتی قبل از اینکه جان سرل آزمایش اتاق چینی را عرضه کند، فیلسوفی به نام ند بلاک احتمال شبیه سازی یک مغز را با استفاده از همه جمعیت چین مورد بحث قرار داد. چرا همه چین را برای این آزمایشات فکری انتخاب می کنند؟ به صورت تمرین دیگری باقی گذاشته شده است. تعداد نورون‌های مغز بسیار بیشتر از همه جمعیت جهان است، اما با استانداردهای آزمایش فکری این امر مانع چندانی نیست. آیا مجموعه تمامی افرادی که به اطراف دویده و با یکدیگر پیام رد و بدل می‌کنند در تقلیدی کامل از پیام‌های الکتروشیمیایی در کانکتوم انسانی واجد شرایط به مثابه آگاهی می‌شود؟ آیا هیچ مفهومی دارد که بر اساس آن این جمع انسان‌ها به طور اشتراکی نه فردی صاحب یک تجربه درونی و فهمی می‌شوند؟ تصور کنید که کانکتوم یک فردی را نه تنها در یک لحظه در زمان بلکه طی عمر آن فرد و حین رشد و توسعه اش نقشه برداری کنیم. سپس
از آنجا که ما از قبل متعهد به یک آزمایش فکری شده ایم که به طور ناامید کننده غیر عملی است، تصور کنید که ما بدون استثنا طی عمر این شخص هر بار که هر پیامی از مسیر هر سیناپسی عبور می‌کند، آنها را ثبت کنیم. بعداً تمامی آنها را در یک هارد درایو ذخیره کرده یا آنها را روی ورق‌های کاغذی بنویسیم. آیا خود این فرآیندهای ذهنی متعلق به این شخص آگاه خواهند بود؟ آیا ما واقعاً طی زمان احتیاج به پیشروی داریم یا یک بازنمود ساکن از تحولات حالات فیزیکی مغز یک فرد قادر خواهد بود تا ماهیت و جوهر آگاهی او را به دست آورد؟ این مثال‌ها تخیلی اما روشنگر و گویا هستند. بله، بازسازی فرآیندهای مغز توسط نوع کاملا متفاوتی از عناصر باید مطمئناً آگاه به حساب آیند، اما نسخه چاپی یک بازنمود ساکن از این فرآیندها نمیتواند آگاه باشد. در چشمانداز طبیعت‌گرایی شاعرانه، وقتی که ما درباره آگاهی صحبت می‌کنیم، در جایی در جهان بعضی از مواد بنیانی تازه‌ای را کشف نمی‌کنیم. مانند جستجو برای ویروسی نیست که عامل بیماری هاست. جایی که ما به خوبی می‌دانیم که دنبال چه نوع چیزی هستیم و صرفاً می‌خواهیم آن را با ابزارهایمان یافته تا شرح دهیم که چه چیزی است. مفهوم آگاهی و فهمیدن مانند آنتروپی و گرما چیزهایی هستند که ما اختراع می‌کنیم تا به خودمان توصیفات مفیدتر و کارآمدتری از جهان را ارائه دهیم. ما باید قضاوت در این باره که آگاهی واقعاً چیست را بر این اساس قرار دهیم که آیا این قضاوت راه مفیدی برای صحبت کردن درباره جهان است یا نه. قضاوتی که دقیقاً در خور داده‌ها بوده و به اتفاقات در جریان بینشی ارائه می‌دهد. در بعضی سطوح باید فرمی از تحقق پذیری متعدد حقیقت داشته باشد، مثل کشتی تسئوس. هر سال اکثر اتم‌های متعلق به شخص و تعداد زیادی از سلول‌ها در بدن هر انسانی با کپی‌های معادلی جایگزین می‌شوند. نه همه آنها. برای مثال فکر می‌شود که اتم‌های مینای دندان‌های شما اساساً پای بر جا می‌مانند، اما آن کسی که شما هستید را طرحی تعریف می‌کند که اتم‌های شما شکل می‌دهند و اعمالی که آنها انجام می‌دهند نه هویت‌های خاص آنها به عنوان ذرات فردی. منطقی به نظر می‌رسد که آگاهی دارای همین ویژگی باشد. و اگر ما در حال ابداع تعریفی برای آگاهی هستیم، مطمئناً طرز رفتار سیستم طی زمان باید نقش عمده‌ای بازی کند. اگر یک جزئی از آگاهی مطلقاً لازم باشد، باید استعداد داشتن افکار باشد. این امر بی‌تردید شامل تحول طی زمان است. به علاوه حضور آگاهی دلالت بر امری درباره درک دنیای خارجی و فعل و انفعال مناسب با آن دارد. سیستمی که به سادگی ساکت می‌نشیند و همان پیکربندی را در تمامی لحظات زمان به خود می‌گیرد را نمی‌توان به عنوان آگاه فکر کرد. صرف نظر از اینکه تا چه اندازه پیچیده بوده یا چه چیز را ممکن است بازنمود کند. نسخه چاپی کارهایی که مغز انجام می‌دهد واجد شرایط نخواهد شد. تصور کنید که شما سعی دارید بدون هیچ مراجعه‌ای به حالات ذهنی درونی انسان‌ها تئوری کارآمدی را برپا کنید که آنها چگونه رفتار می‌کنند. یعنی شما می‌خواهید نقش یک رفتارگرای قدیمی را بازی کنید. شخص وارده‌ای دریافت و طبق آن رفتار می‌کند، بدون هیچ حرف مهمل غیر قابل مشاهده‌ای درباره زندگی درونی او. اگر شما در نظر دارید که تئوری خوبی بسازید، به این منجر می‌شوید که ایده حالات ذهنی درونی را مجدداً اختراع کنید. بخشی از دلیل این امر سرراست است. وارده‌های حسی ممکن است بشنوند که کسی می‌پرسد حالت چطوره؟ و فعل و انفعال ایجاد شده ممکن است این باشد که حقیقت را بخواهی، من در این لحظه کمی دلم گرفته. آسان‌ترین راه شرح چنین رفتاری تصور کردنی است که یک حالت ذهنی وجود دارد که دلگرفتگی برچسب زده می شود و فرد مورد نظر ما در این لحظه در آن حالت است. اما دلیل دیگری هم وجود دارد. حتی وقتی هم که کسی به طریقی رفتار می کند که آشکارا اشاره به حالت ذهنی درونیش ندارد، باز هم انسان‌های واقعی به شدت پیچیده هستند. انسان مثل این نیست که 2 بیلیون توپ روی میز بیلیارد به هم آمدن. جایی که شما با اطلاعات نسبتاً مختصری
می توانید به طور قابل اعتمادی پیش بینی کنید که چه اتفاقی خواهد افتاد. دو فرد متفاوت یا حتی همان فرد در وضعیت‌های منحصراً متفاوتی می توانند به همان وارده فعل و انفعالات بسیار متفاوتی نشان دهند. بهترین راه شرح این امر این است که متوسل به متغیران داخلی شویم. چیزی درون سر شخص در جریان است و اگر می‌خواهیم به طور صحیحی پیش بینی کنیم که چگونه فعل و انفعال نشان می‌دهند، بهتر است آن را به حساب آوریم. مثلا وقتی کسی که شما به خوبی می‌شناسید عجیب و غریب رفتار می‌کند، ممکن است ربطی به شما نداشته باشد. به عبارت دیگر، اگر ما از قبل با آگاهی آشنایی نداشتیم، باید آن را اختراع می‌کردیم. این حقیقت که مردم علاوه بر حالات درونی، محرک‌های خارجی را هم تجربه می‌کنند، برای آنکه هستند و به گونه‌ای که رفتار می‌کنند اساسی است. زندگی‌های درونی از رفتارهای بیرونی طلاق نگرفتند. دنیل دنت همین نکته را به طور اساسی در موضوعی بیان کرد که آن را موضع قصدی خوانده است. شرایط زیادی وجود دارند که اگر در آنها طوری صحبت کنیم که گویا چیزهای خاصی گرایش یا قصد دارند، مفید واقع خواهند شد. بنابراین ما هم بسیار معقولانه به همین طریق صحبت می‌کنیم. ما قصد داشتن را به همه انواع چیزها نسبت می‌دهیم، چون که آن بخشی از تئوری است که ارائه دهنده شرح خوبی برای رفتار چیزهاست. گفتن مثل این است که یکی از چیزهایی است که ما دائما انجام می‌دهیم، چون که قصد متافیزیکی واضحی وجود ندارد که بخش‌های مختلف دنیای فیزیکی را به هم مرتبط کند، بلکه فقط روابط بین قطعات متفاوت ماده وجود دارند. مانند همان وقتی که ما ظهور هدف را در فصل 35 شرح دادیم، ما می توانیم به مقاصد و گرایش‌ها و حالات آگاهی به صورت مفاهیمی فکر کنیم که نقش اساسی در تئوری ظهوری سطح بالایی دارند که همان واقعیت زیربنایی فیزیکی را شرح می‌دهند. چیزی که تورینگ در بازی ساختگیش سعی در به دست آوری آن داشت، این ایده بود که امری که درباره تفکر اهمیت دارد این است که یک سیستم چگونه به محرکات جواب خواهد داد. برای مثال به سوالاتی که با تایپ کردن در یک پایانه‌ای به آن ارائه می‌شوند. ضبط کامل صدا و سیمای زندگی یک انسان آگاهی نخواهد بود، حتی اگر دقیقاً هر چیزی را که آن شخص تا این لحظه انجام داده به دست آورد، چون که این ضبط کردن قادر نخواهد بود آن رفتار را در آینده قیاس کند. ما نمی‌توانیم از این ضبط سوال کرده یا با آن فعل و انفعال کنیم. تعداد زیادی از برنامه‌های کامپیوتری که سعی کردند تا نسخه‌های نازل‌تر تست تورینگ را قبول شوند، برنامه‌های کامپیوتری قدرتمندتری هستند که مکالمات انسانی را شبیه سازی می‌کنند. سیستم‌های ساده‌ای که می‌توانند جملات از قبل برنامه‌ریزی شده‌ای را به انواع گونه‌ای از سوالات ممکن بیرون دهند. راحت می‌توان آنها را گول زد، نه تنها چون که آنها نوع دانش متنی مشروحی از دنیای بیرونی ندارند که هر شخص طبیعی داراست، بلکه به این علت که آنها هیچ حافظه‌ای حتی از مکالماتی ندارند که انجام می‌دهند، تا چه برسد راه‌هایی که این خاطرات را در بقیه بحث ادغام کنند. برای انجام چنین کاری آنها باید دارای حالات درونی باشند که به کل تاریخشان به طرز یکپارچگی بستگی داشته باشد. علاوه بر این استعداد فراخوانی وضعیت‌های آینده فرضی را داشته و همیشه بتوانند گذشته را از آینده، خودشان را از محیط و واقعیت را از تخیلات تشخیص دهند. همانطور که تورینگ پیشنهاد کرده، برنامه‌ای که به اندازه کافی خوب باشد که به طور قانع کننده‌ای اثرات دو جانبه سطح انسانی را حفظ کنند و باید که واقعاً فکر کنند. سینتیا برایزیل، متخصص روباتیک در انستیتوی تکنولوژی ماساچوست، گروهی را رهبری می‌کند که تعدادی از آزمایشات را در روباتیک اجتماعی ساختند. یکی از دلپذیرترین کوشش‌هایشان یک عروسک رباتی به نام لئوناردو بود که بدنی داشت که آن را استودیوی استن وینستون ابداع کرده بود. یعنی یک تیم اثرات ویژه که در فیلم‌های هالیوودی پردرآمدی از قبیل ترمیناتور و جوراسیک پارک کار کرده بودند.
لئوناردو مجهز به بیش از 60 موتور مینیاتوری بود که او را قادر می‌ساختند تا یک طیف وسیعی از حرکات و بیانات چهره را ایجاد کند و شباهت ظاهری بیشتری به گیزمو در فیلم استیون اسپیلبرگ به نام موجودات وهمی داشته باشد. معلوم شد که داشتن استعداد بیانات چهره فایده‌های بسیار زیادی در صحبت کردن با انسان‌ها دارد. مغزها وقتی که داخل بدنها هستند بهتر کار می‌کنند. لئوناردو با محققان آزمایشگاه بریزل فعل و انفعال کرده، هم قیافه‌های آنها را روخانی می‌کرد و هم قیافه‌هایی از خودش نشان می‌داد. او با نظریه ذهنی هم برنامه‌ریزی شده بود. یعنی نه تنها دانش خودش را بلکه دانش بقیه افراد را پیگیری می‌کرد، ولی همه رفتارهای لئوناردو از پیش برنامه‌ریزی نشده بودند. او با فعل انفعال با انسان‌ها رفتارهای تازه یاد می‌گرفت. ژست‌ها و فعل و انفعال‌هایی را تقلید می‌کرد که در دیگران شاهد بود. هر کسی که رفتار او را می‌دید فقط با نگاه کردن به او بدون اینکه چیزی درباره برنامه‌ریزی‌اش بداند به آسانی می‌توانست بگوید که او دچار خوشحالی، اندوه، ترس یا سردرگمی شده است. یک آزمایش گویا با لئوناردو نوعی تکلیف باور غلط بود. یعنی بررسی اینکه آیا شخص می‌فهمد که کسی دیگر ممکن است باوری داشته باشد حتی اگر آن باور حقیقت نداشته باشد. لئوناردو می‌بیند که کسی عروسک بیگ برد را در یکی از دو جعبه جلوی او پنهان می‌کند. بعد از این آن شخص اتاق را ترک کرده و کسی دیگر وارد اتاق شده و بیگ برد را از جعبه اول بیرون آورده و در جعبه دوم پنهان می‌کند. نفر دوم اتاق را ترک کرده و نفر اول باز می‌گردد. لئوناردو به اندازه کافی با ذکاوت هست که بداند که نه تنها بیگ برد در جعبه دوم است، بلکه می‌داند که نفر اول باور دارد که بیگ برد در جعبه اولی است. محقق مربوط بدن میپرسد: لئو، آیا تو میتوانی بدانی که من فکر میکنم بیگ برد کجاست؟ این پرسجویی درباره ماورای شناخت است، یعنی فکر کردن درباره فکر کردن. لئوناردو به سرعت به جعبه اول اشاره میکند که با الگوی باورهای شخص تحقیق کنندش تطبیق میکند، اما در حالی که به جعبه اولی اشاره میکند، لئوناردو یک نگاه زیرچشمی تندی هم به جعبه دومی میاندازد، جایی که بیگ برد واقعاً در آنجاست. این یک رفتار از قبل برنامه‌ریزی شده ای نبود. این چیزی بود که ربات با فعل و انفعال با انسان‌ها یاد گرفته بود. مترجم: تماشای ویدیوهای این ربات در یوتیوب بسیار جالب هستند. چه شما ماهی باشید که به زمین خشک می‌خزید، یا رباتی که با محققی در آزمایشگاه سر و کار دارید، یا فردی که با دیگر افراد فعل و انفعال می‌کنید، داشتن الگوهای جهان اطرافتان من جمله ارگانیسم‌های دیگر و الگوهای آنها کمک کننده هستند. با خبری از خودمان و دیگران و استعداد مراوده و فعل و انفعال در چندین سطح، حین اینکه ما کوشش می‌کنیم تا به زندگی در دنیای پیچیده ادامه دهیم، استعدادهای مفیدی هستند.